به نام خداوند بخشنده و به نهایت مهربان. اما بعد سلام و درود هموطنان عزیز. با شما هستم عبدالخلیل وصیف در برنامه درخش حق. برادران گرامی، اگر صدای ما باشد در کامنت نوشته کنید که صدای ما خوب است. انشاءالله که شروع میکنیم برنامه را. امروز میخواستم درباره مردم باید فعال باشن صحبت بکنیم. مردم باید چیکار بکنن؟ گذشتگی های ما چیکار کردن که موفق نشدن؟ ما باید چی خطاگی ها را راه نتیم؟ باید ما چیکار بکنیم که به هدف هامون میرسیم؟ باید ما در این مسئله ها بیشتر صحبت بکنیم. برادران گرامی، کسانی که ما را میشنوند میبینند، برادران عزیز، به طرف نباشید. در برنامه های ما آبونه شوید، بمونید، لایکاتون بمونین، فکر نظرهاتون در زیر نوار نوشته کنین. برادران عزیز، من باز یک نوار میخواهم بگذارم برای بینندگان که مردمی که در تاجیکستان بودن 10 سال 12 سال پیش مبارزه میبردن به علیه رژیم رحمانوف، متاسفانه یگان رسانه نداشتند که همین سخنهای همینها را در داخل مردم بفهمه و بگیم که مردم به اونو جلب شوند. این حکومت های دیکتاتوری اینو تنها همیشه ظلم میکنن بالای مردم، فضا را آزاد نمیگذارن که مردم براین صحبت بکنن، فکر نظرهاشون بگن. تنها دیکتاتورهای کارها را میکنن. به همین خاطر ما این رژیم خودکامه ملی رحمانوف دیکتاتور میگیم. خب نگاه کنین که مردم صحبت میکردین، مبارزه میبردین، نه که زیاد مردم نمیده. این چند سال بعد این مثال همین نوارها پیدا میشوند. خب بسم الله الرحمن الرحیم. رئیس محترم، اعضایان محترم ریاست و همکاران گرامی قدر، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. مسئله ای را که امروز برای اطراف او سخنرانی برآمده‌ام برای انتخاب کنندگان من حیاتی می باشد و آن هم مسائل مربوط به محدودیت‌های دینی و اعتقادی برای یک مردمی که زیاده از 97% خود را مسلمان و دیندار می‌دانند، مردمی که ما و شما را انتخاب کردند. قانونی که امروز پیشنهاد مجلس گردیده است و شاید قبول هم شود، ادامه سلسله اقدامات است که برای محدود کردن آزادی‌های دینی مردم مسلمان در تاجیکستان مدت هاست که در کشور ادامه دارد. نخستین این اقدام در این جاده منع نمودن اذان مسلمانان از بلندگوی‌های مساجد بود که خلاف نشانداد کنستیتوسیون، طلبات قانون آزادی وجدان و تشکیلات‌های دینی و خلاف طلبات دین مبین اسلام درباره اذان میباشد. اذان شعار دین اسلام است که برای اعلام مردم جهت شرکت در نماز استفاده می شود تا حد امکان باید به همگان برسد. اقدام دیگری حکومت کشور جهت محدود کردن آزادی‌های دینی، حمایت کردن آن از فتوای شورای علما که مخالف با آزادی‌های کنستیتوسیونی مردم دیندار در منع نمودن زنان مسلمان از شرکت در عبادت‌های دست جمعانه بود. در کنستیتوسیون در ماده 26 آمده است هر کس حق دارد مناسبت خود را به دین مستقلانه معین نماید، علاهده و یا یک جایه به دیگران دین را پیروی نماید و یا پیروی نکند، در مراسم و رسم و آیین‌های دینی اشتراک نماید. خب اینجا پاوزش میدین، کمتر کامنت نکنین، تماشا بکنین که همین نفرها در درون پارلمان گپ میزدن، ضد رحمانوف مبارزه می‌بردن. متاسفانه این نوارها همون شب روزی که این سخنها را گفتگی بودن به مردم دسترس نبود. به همین خاطره که ما امروز ها میبریم در یوتیوب به مردم
صحبت میکنیم، میگیم برادرای عزیز وقت جدا میکنیم، میگیم بیاین صحبت بکنیم، بیا یک کاری بکنیم که این رژیم خودکامه را یک طرفه بکنیم، یک رژیمی، یک حکومتی مردمی خودمون بسازیم. مثال зависими ای روسیه، ازبکستان، ای افغانستان، میدونم ای امریکا، ای یگان دولت خارجی نباشیم، خودمون مستقل باشیم. ما که یگان مشکلی نداریم، نه با قرغیز داریم، نه با ازبک داریم، نه همین چهار همسایمون مشکلی نداریم. ما برای چی 201 دیویزیای روسیه در دری تاجیکستان برای حمایت رحمانوف ایستادگی 201 دیویزیا خلاص، دیگه یگان چیز دیگه نیست. من بدونم که یگان مبلغ میته برای بودجه تاجیکستان درآمد داره، من بگم که بمانشون بیستن $1 در یک سال میته 201 دیویزیا در یک سال $1. در ما چی در کردن؟ ما با یگان کس جنگ کردنیم یا که یگان کس در طور سری ما میوه جنگ میکنه قطعی ما. مثال این مردم بدن مبارزه بردن، این انسان ها قهرمان های واقعی هم. من اگر سری قدرت بیام در سوم های تاجیکی صورت های این مردکا را میزنم، یعنی سید عمر حسینی و محمد علی حیی. اینا نفرهای بدن که میبرامدن آشکارها صحبت میکردن در پارلمان، خیلی در یگان قد کوچه نه، در جایی که تقدیر ما و شما حل میشود. میبرامدن ناراضگی خود را بیان میکردن. امروز اون انسان ها در زندانن، زیادی ما اومدیم در اروپا خاموشیم. خداوند اینا را تیزتر از ظلم این ظالم رهاشون بکنه. من دعاگویم، تنها دعا کرده میتونم. من بازم میگم که با جایی که ما دعا میکنیم نسبت قهرمان همون، باید ما سرجم باشیم، بریم درای زندان بشکنیم، اینا بروریم. اینا نفرای هستن که واقعا میتونن یگان کار بکنن. زید سعید، چند نفرهای هست که ایزد امان، بسیار نفرهای هست که برای این ملت، برای ما و شما شیده برآمدن، گپ زدن، حقیقت گفتن به مردم. حکومت دستگیر کرد، برد زندان کرد. متاسفانه امروز ما خاموشیم. برای چی ما تا کی باید خاموش بستیم؟ تا کی ما همتا خاموش میستیم؟ زیاد انسان ها آمدگیان در اروپا بازی گپ بزنن، بعد خفه میشون که بعد برآمد چیزی گفت. خفه نشین، بیاید یگان کار بکنیم. این مردم ای پشتی ما و شما زندان رفتگیان، ما و شما باید سرجم بشیم، بریم اینا را آزاد بکنیم از زندان. اگر برای خودشان میشید میرفتن ای پس زندگیشون، یگان چی نمیگفتن. نه که دل اینا برای ما سوخته، دل ما برای اینها نسوخته شده. کدومی ما برای همین انسان هایی که واقعا برای همین ملت میخواستن یگان کار بکنن، رحمانوف برد زندان شو کرد، ما کمک کردیم. ما نه کمک کرده میتونیم، نه یگان کار کرده میتونیم. من متاسفم که امروز مردم در اروپا میوه بگیم که زندگیتون خوب میشود، دیگه فراموش میکنی. بیایید میگم چند بار شد دعوت دارم برادران گرامی، بیایید سرجم بشیم، بریم این قهرمانای ملت ما آزاد بکنیم از زندان. ما یک کدر تیار کرده نمیتونیم. این کدرها را ما از دست دادیم. تا ما کدر تیار میکنیم، برای یک کدر تیار کردن 25 سال لازم است. کدرهای زنده، کدرهایی که میتونن یگان کار بکنن، امروز در زندانن. ما اومدگی در اروپا نمیدونم دومی چون چی را گرفتگی.
رحمانов در اوجا موندگی این قض زندانی در اوجا موندگی ما اینجا دست بگیریم با یک بگیم که بچون چی کارو با خدا مشغولیم. برادر عزیز، شما در 24 ساعت 2 ساعت اون برای مبارزه صرف کنه، 2 ساعت با خدا عالم دیگرگون می شود. 5 minut صرف نمیکنن بعضی انسان ها در اروپا اومدگین بگیم که حجتاتون 100% یگان کار نمیکنه. من نمیگم که شما یگان رسانه بکشوی یگان کار بکنی، با دیگر کارها هسته که بغضی رسانه‌ای باید او کار را بکنی. من میدونم که نفرهایی که بگیم که روزنامه نگارن، میدونم که یوریستن، متاسفانه یام باشن یا که گرنی با سوادن اومدگی در اروپا نمیدونم جاب چی میگن جکپوت میکشن یا که دستافکا کار میکنن. بعد وقتی که عالمای ما بیان در اروپا دستافکا کار بکنن و تاجیکستان ما پیش میره. باید ما یک کاری بکنیم که رژیم بشکنیم. این نفرهایی که دانشمندن ما لااقل نتونستیم کادر تیار کرده، همین کادرهای تیار ای دست نتیم. میمونیم این برادر گوش میکنیم تا آخر، پسان با صحبت میکنیم. مرد و زن همه برابر بودند. در قانون آزادی وجدان و تشکیلات‌های دینی در ماده 4 آمده است در جمهوری تاجیکستان آزادی وجدان و آزادی پیروی بدین از جمله حقوقی به تنهایی و یا همراه دیگران پیروی کردن به هر گونه دین کفالت داده می شود. و حکومت را میبایست که در مقابل این فتوا مخالفت نموده در کشور دموکراسی و حقوق بنیاد غیر قابل اجرا بودن آن را اعلام می داشت، اما نشد. گرفتن حجاب اسلامی از سر دختران دانشجوی تاجیک، از کورس 5 خارج کردن آنها، بیرون کردن هزاران طلبه های روی مالدار از درس در مکتب‌های شهر و دهات، ولی آزاد گذاشتن پوشندگان لباس‌های نیم برهنه اروپایی چی در مکتب و چی در دانشگاه، اعلام جنگ به حجاب اسلامی که پوشش نیاکان ما هم هست چی در خانه‌ها، بازارها و حتی در راه‌ها، و از جانب مقامات خیلی عالی کشور تحقیر شدن زنان محجبه و پاکدامن تاجیک به خاطر داشتن لباس اجدادانشان و جوابگری‌های گوناگون کشیدن صدها عالمان دینی به خاطر تعلیم دادن فرزندان مسلمان تاجیکی از تعلیم خارجه محروم شدند تا در داخل تعلیم بگیرند. همچنین جریمه نمودن صدها امامان مساجد، منع کردن کارمندان نمازگزار از ادای نمازهایشان چی در جای کار و چی در مساجد، در راه و کوچه ها بازداشتن و تراشیدن ریش‌های مردم دیندار، بستن نمازخانه‌ها در فرودگاه‌ها و وکزل‌ها، شفاخانه‌ها، استراحتگاه‌ها، حتی در فیلمنامه‌ها و نمایشنامه‌ها در نقش منفی گذاشتن بازیگران با ظاهر اسلامی را و غیر از محدود کردن آزادی دینی چی تعبیل میتوان کرد؟ اقدام دیگر در این محدودسازی آزادی دینداران قبول قانون جدید آزادی وجدان و تشکیلات‌های دینی از جانب مجلس عالی کشور در سال 2009 بود در مخالفت تمام اون چیزهایی که فکر و عقیده‌هایی که در شما هست اونها امکانیتی البته گفتم ضرور است، ممکن است در باز دیگر در همون حالت‌ها وابسته به قانونی که ما امروز محاکمه میکنیم، چون که همگی 1 دقیقه وقت شما مون و به این قانون اگر خب در ماده در همون قانون آزادی وجدان آمده است جلب کردن نابالغان به فعالیت اتحاد دینی و به نابالغان دادن تعلیم دینی به اجازت خطیب، پدر و مادر یا شخصان آنها را عوض کننده منع است. این طلبات قانونی آزادی وجدان، یعنی این قانون دیگران را از جلب نابالغان به تعلیم دینی و نمازهای جماعت در مساجد منع نموده این حق را به پدر و مادر داده بود، اما حالا این قانون مسئولیت نه تنها این حق را از پدر و مادران نیز گرفته است، بلکه آنها را عهده‌دار می‌نماید که فرزندان خود را از شرکت در نمازهای جماعت باز دارند. خب این طلبات میتوان گفت که به آزادی دینی مسلمانان و به خصوص به همون قانون آزادی وجدان و تشکیلات‌های دینی یک مخالفت دارد. خب دیگر مختصر می‌کنیم میریم به آخر. اگر این قانون به مقصد تعلیم و تربیت فرزندان پیشنهاد شده است خیلی مقصد نجیب است. تعلیم و تربیت درست وظیفه اساسی پیامبران الهی نیز بود. در قرآن کریم نیز در صدها جای از
تربیه مردم سخن می رود و برنامه‌اش را نیز ارائه کرده است که پایدیوار تربیه از ایمان و اعتقاد کامل به آفرینده سر می شود. همین طریق دور شدن از ایمان و عقیده یعنی دور شدن از اصل تربیه می باشد. همگان می‌دانیم که سال‌هاست تعلیم و تربیت در وزارت معارف کشور در اساس پرینسیپ دنیویت یعنی بیدینی ادامه دارد. هیچ نشانه از دین و دینداری به خصوص از دین مبین اسلام در مکتب‌ها و دانشگاه‌ها دیده نمی‌شود، ولی با گذشت سال‌ها امید از پیشرفت نیست. خود وزارت باشد درجه فساد زدگیش بالاتر می‌رود که در این جاده سزاوار جای اول گردیده است و متناسباً درجه تعلیم و تربیت جوانان پس می‌رود که خوف ایجاد بحران کدری در کشور را در پی دارد. و پرزیدنت کشور نیز در پیامش از نرسیدن 10,000 طبیب در کشور خبر داده بود. و نظام دنیوی فعالیت کردن وزارت معارف کار را تا آنجا رسانید که حکومت کشور خطر را در نسل نورس احساس نموده مجبور شد تا این لایحه قانون را پیشنهاد نماید و مسئولیت تعلیم و تربیت را که وزارت معارف به تنهایی از عهده‌اش نبرآمد به دیگران نیز واگذارد. حالا ما و شما نمایندگان مردمی در روبروی قبول این قانون ایستاده ایم. قانونی که هدفی عالی دارد اما راه رسیدن به آن هدف نادرست بیان شده است. ما در خلاصه که به این لایحه نوشته بودیم نقطه تشکیل آور آن را نشان داده بودیم، ولی متاسفانه به اینابت گرفته نشد. و به هر صورت ما با قبول کردن این یک مشکلات زیادی را به کشور و مردممان میاریم که من حضور شما عرض می‌دارم. کشور، حکومت و ملت خویش را در معرض غضب خدا قرار داده خاری دنیا و عذاب آخرت را برایش سبب می‌شویم، چون که خداوند در قرآن در سوره بقره آیه 114 آورده است و من اضل ممن منع مساجد الله ان یذکر فیها اسمه. تاجیکیش میگویند کی ظالمتر از آن کسی هست که نماز نمیگذارد تا مردم در مساجد خدا او را یاد کنند و بعد این وسیله مساجد خدا را خراب مینماید. آنها میبایست به مساجد تنها به خاطر ترس خدا می‌درآمدند. برای چنین اشخاص در دنیا خاری خواهم آورد و در آخرت عذاب سنگینی برایشان در نظر است. اصلا این آگاهی است که خداوند آفرینده عالم در قرآنش به ما فرستاده است و من به شما اون را رساندم. و در آخر امیدوار هستم که یک مراتب ما و شما نمایندگان مردم نه به خاطر وظیفه و منصبمان تنها به خاطر خدا و خلق خدا آواز بدهیم و اون قید ناچیزی را که حزب نهضت اسلامی تاجیکستان و دومین حزب قدرتمند کشور پیشنهاد کرده است که قید ساعت‌های درسی را در این لایحه جای بگیرد. و السلام علیکم و رحمت الله. بسیار می‌باشید مرحمت شنید. خب برادران گرامی قدر، شما دیده که نمیمونن که در همون پارلمان 3 دقیقه وقتشون میتین. همون هم این ویدیو چند قپس پهن شدگیه. این 2012 میخیلکی نشر شدگیه. این ویدیو 2011 و 2012 هم سالا این ویدیوها در پارلمان ثبت شدگیه. یکی این ویدیو بعداً برآمدن. اگر همین ویدیوها را مردم همین در تلویزیون تاجیکستان نشون میدادن، مردم اینا دستگیری میکرد 100,000. اینا دیم بگیم حزب بودن که در تاجیکستان نفوذ داشتن. وقتی که رسانه نیست، وقتی که یگان نفر نمیبروه گپ نمیزنه نسبت ظالم، مردم فکر میکنه که رحمانوف به حد آدم زوره یا که آدم خوبه. همین اگر این نباشه تاجیکستان زمین میکشه میبره. نه برادرای عزیز، رحمانوف میروه همون که همون آب همه چیز میمونه. رحمانوف میروه تنها قرضش میمونه. ولی روز ساعتش میاد میگه که یک برادر بود میبرامد همجا صحبت میکرد. رحمانوف میروه تنها قرضای رحمانوف میمونه. ما باید انتظار نباشیم که رحمانوف به مرگ الهی میروه یا که همین خودش میروه فرزند چه میوره. باید ما اینا سرنگون بکنیم. او سومایی که دزدیده است از بودجه دولت اونا برقرار کرده شوند به این ملت. هدف ما نه این چیزه. بیا یک کاری بکنیم که همه کسا بشیم. برادران عزیز یک کاری بکنیم. خب اینجا در استودیو چند نفری هست انشالله که قبول میکنیم. برادران گرامی قدر، کسانی که وارد میشه در استودیو اجازت بدین پس اون وارد شیم. برادران گرامی، برای که شما را ما قبول کردن نمیتونیم وقتی که اگر اجازت نمیتید. خب
من با جناب عالی با فکرم. خب سلام علیکم. سلام علیکم. ما با جناب عالی همین خلکی یه نام دراز نویسگی من نمیبینم چی نویسگی. سلام علیکم بفرمایید. خب و جناب عالی بودگیش نتونیش گپ زدم. خب نگاه کنه که مردم ها بدن پیش ایمه ها ایخنه که مویم گرینی اکنه ما برامدگیم گپ میزنیم خلاص. مردم ای دور پیامبر مبارزه برده است زید زولی. ما نه پرویم نه پسلید نی ولی با بعد ما همه برای مبارزه. با همین خاطر نگاه کنه که باید ما گذشته اونا بدونیم که گذشته وقتی آدم تاریخش نمیدونه او پیش رفته نمیتونه. ما که تاجیکای مسلمانیم ما میخوایم که یک ما نمیگیم که اسلامی باشه تاجیکستان 100 در 1000 همین دموکراتیت رو بمونین. همین مرد چون ما در اروپا آزاد نمیدونه یک از ریش میمونه یک از سطر مینه یک از کنیلیج میگرده یک از بنگ میزنه یک از عرق میخوره یعنی مشکلی نیست. هر کس برای خودش رفته شده تنها قانون ویران نکنی خلاص. برای نماز تا بخون گودک تبر گودک نو تولد چیدگی تبر بیارن همچه طرفدارای حکومت بگن که در تاجیکستان امروز در همین نمازهای 5 وقته نه در نمازهای جمعه بگن که قرآن درس داده میشه بر نوبالی ها. در یک مسجد بیارن بگن نیستی خیلی چیز. وقتی که ما فرزندای ما تا 18 ساله قرآن نخون حدیث نخون درباره دینش نخون پدرسگ میشه و میروه. من چیزی که خوندگیم تا 18 سالگی من همونو در یاد من دیگه زیاد من از یاد کردن نتونستم تا امروز. چیزی کردم در 10 سالگی 12 سالگی تا همون 18 سالگی من چیزی که خوندم همونو در سر موندگی خلاص. دیگه حاضر میخونم دیگه در سرم یگان چی نمیدروه. اگر ما تا 18 سالگی فرزندها برای راست تربیت نکنیم قرآن و روزه و نماز و نمیدونم دزدی نکه بچم زینا نکه بچم این همی گپا را نگیم نصیحت نکنیم باور کنه 5-10 سال بعد دیگه مردمی تاجیکستان اوجه که در تاجیکستان شروع شدگی دیگه دختر نمیوه که بگیره یا ای دیم دست میگیره یا ای سیم دست. یگان کسا نمیخواه که فرزندش بیرها باشه. من میدونم که همون طرفدارای رحمان فهمدش نمیخوان که دختراشون مثال بانگی و عرقخر دیسکاتیکره و نمیدونم 3 دست گذشتگی باشن و بشو بکنن. همونا هم میخوان که هم دختراشون با یک فخر شو بکنن دختر باشن شو بکنن. و همین خاطر باید ما کار بکنیم که سری رهی همین رژیم بگیریم که این رژیم ما را مردم ما را بی‌سواد کرد. واقعا مکتب درست نکرد مدیسین درست نیست نمیدونم یگان کدوم ساحه را بگیم در اون ساحه کمبودی وجود داره نه پول فساد زده کمبودی در همه روی دنیا هست نه که در ما تا یک درجه که 101 درجه ممکن که ساز باشه. به همین خاطر برادرای عزیز به طرف نباشه برنامه ما را دستگیری بکنید بمونین لایکاتون کسانی که میخواه وارد استودیو بشه برادرای عزیز در زیر نوارم لینک گذاشتگی هم در کامنت وقتی شما میدروه من ذکر ریپیت کردگیم شما میتونی که همون وقتی کامنتری میدروه ضرب نویستگی همون همه که شما وارد استودیو میشه بیای فکر نظرهاتون رو بگید. من خواهش میکنم که حکمت دارا برای صحبت بکنیم تا که ما غریب شما در اونجا بگیم که زندگی خوب نداره زندگی خوب واقعا هم نداره
این رحمانوف میروه، من میگم این همینجا نمیگم، یگان آدمای مخالفا میگن نمیگن، این رحمانوف وقت ساعت داره میروه. باید ما یک کاری بکنیم که برادر باشیم، باید ما یک کاری بکنیم که این مو وای مو دشنام نتیم. دشنام خواهش میکنم که نه طرف حکومت دار شوه، تنها ما را فکرمون یک نیست، خلاص دیگه ما برادریم. برادر عزیز، ما یگان مشکلی با یگان انسان نداریم. من با رحمانوف لیشنه یگان بگیم که خلاکی شخصی ندارم. من میخوام که همین آدم استعفا بتیه بروه، خلاص یگان چیز دیگر نه. برای که این انسان فونکسیونش تمام شدگیه، این انسان دیگه نمیتوانه که یگان کار بکنه. بیاره که در 30 و چند سال سبب در چیه که فضای انرژیتیکی بگیم که درست نکرد، فضای مدیسین را درست نکرد، فضای معارف را درست نکرد. تا این روزه کمبودی نه، 100,000 کمبودی هست. در دیگه دولت ها کمبودی هست، ما یگان چی نمیگیم. نه که سبب در چیه که کدر نداره. این آدم ها خواندگیان، دیپلم ها بگیم که یا که در صندوق در بلای شکف چنگ گرفتگیان، خودشون در روسیه یا که در یگان جای دیگه. وقتی که بسوادهای این ملت مهاجر میشوند، دیگه برادران عزیز، کسانی که ما را تماشا میکنه، شما منتظر نباشه که یک حکومتی خوب مثال رحمانوف سازدواد میکنه که با چشم میویه نگان کاری خوب میکنه. نه، رستم امامعلی روزی تویش ای دانشگاه ملی دیپلم آوردن پدرکش کردگیان. برایم بگن که دروغ میگم. من در روسیه رفت حیش کردن، در اروپا هم اومد حیش کردن. سواد نداره. شما گبزنی اون بینید. روی خب من در حیاتم روی کاغذ خوندگی نیستم. چیزی میگم ای تحت دل میگم، چیزی که در سر من همون میگم. نه خود 4 جمله را درباره تبریک کردنی نمیدونم نوروز یا که عید رمضان یا قربان شما نمیدونم روی یک گازیت یا کاغذ بخونید. حتی با همون لهجه دنغرگی گپ بزن. ما تو را مجبور نمیکنیم که گفتی همون غریب شو که ابدی گپ بزن. ادبی اوخی همون ابدی میگه. با همون لهجه خودت یگان پرابلم نداری. نه که با همون لهجه ختم درست گپ زده نمیتونی. شما چقدر دولت اداره میکنی؟ شما در 30 و چند سال پدرت فساد ایبان برده نتونیست. تا که میتونی که بگیری فساد رو ببری ایبان. به همین خاطر به عمدی اینها نشوه که اینها یگان کاری خوب میکنن. بیای برادرای عزیز، مخالف، مهاجر، نمیدونم نفرهایی که پشتی پرده هستین بجاین خیلت می نویسین که میگین که یا یگان کار میکنین، میگین من آماده هم که قطعی شما باشم یا که شما بیای یک جای بشیم، قطعی ما یک کاری بکنیم. هدف هممون یکه. این هم جره لوبای مخالف بیاره، لوبایش بیاره. میگه که ما نمیخوایم رحمانوف، یک نظام مردمی میخوایم. وقتی که ما همین گپ هم میگیم باید ما همه مخالفین یک جا باشیم. هر کسی حزب حرکت خودش قطعی باشه، یگان مشکلی نداره. برایم در برنامه‌های هم دیگه صحبت بکنیم، بیایم بگیم لقمه بتیم، یک برنامه بکشیم، یک کار بکنیم، مردم ببینه که ما واقعا هم یک جاییم، یک کار میکنیم. بعد این مردم ما را دستگیری میکنن. من عدل بایرقه که عدل خود بایرقه که عدل یک کسی دیگه، یک حزب حرکت و یک گروه دیگه، مردم گرنگ شدگیه، نمیدونن که دیگه کی را گوش بکنن. من آماده هم که قتل لوبای انسان خوش بشم. خیلی نیست که من گرنیم، نه.
منم نمیخوام رنگ شما وره رحمانوفا، منم در همین اروپا هم رنگ شما. من یگان شاخ دمی زیادی ندارم از شما یا که کمی ندارم. با من زندانی دارم، بعضی ها در همیشه زندانی نداره. چند که من با میخوام که انقلاب تیزتر شود در تاجیکستان، بعضی ها در فکر انقلاب هم نیسته. به همین خاطر دعوتی من همین است که بیای یک جا بشیم، بیای در برنامه همدیگر برایم صحبت بکنیم، برادری باشه بین ما. من دعوت میکنم چندین نفرها را که بیای صحبت بکنیم. متاسفانه وقت ندارن یا که وقتای کار دارن، وقتا مناسب نیست که در وقتای برنامه من اشتراک کردن نمیتونن. من همه روز اول یگان نفر مرا دعوت کردگی نبود در یگان برنامه یگان انسان من برام گپ بزنم. من خودم رهش پیدا میکردم، برآمدم فکر نظر ما 2-3 دقیقه 5 دقیقه میگفتم، خداحافظی میکردم میرفتم. امروز من دعوت میکنم ای برادر عزیز بیای صحبت بکنیم، متاسفانه نمیاد. این مردم باید خودش قضاوت کنه که کی حق است کی ناحق است، کی چه کار میکنه کی نمیکنه. این چیزا باید مردم بها بده. من آماده ام که به همه برم برادر باشم، یک سر یک میز بیایم بشینیم، یک برنامه بکشیم، یک کاری بکنیم که یک قدم پیش بریم. با خدا ما این اروپا در 10 سال 100 سال 1000 سال میزنیم، باید میخوای برنامه کردن یگان کار کردن نمیشود. باید ما عمل بکنیم، باید ما 3-4 تا ما اروپا بریم، یک قدم پیش بریم، ما تاجیکستان بریم، نمیدونم یگان آسیا باید بریم، سنترال آسیا باید ما بریم بدرویم. من نمیگم که شما همتون کلان کسی که اومدگی قطعی بالا و چقدر خیزی بریم. نه، شما بسته اینجا. نکی باید این قوادم ای اروپا بروه. اگر من آماده هم که برم، ولی بعضی میبره نمیدونم میگن که تو نمیره، دروغ میگوی. والله قسمه من گفتگیم که اگر همین اروپا حاضی من جمع شوم بگن که بیا میریم تاجیکستان، یکم آدمی که میره و آدم منم. بیاره اینجا، من اگه یکان چیز دیگه نمیخوام بگم، اینجا تاجیک برادر عزیز شما اجازت دادگی نیسته. اجازت بتین وقتی که همین استودیو مدروی خواهش میکنم که اجازت بتین پسان وارد بشین، برای که در استودیو مدروی شما فکر میکنین که من شما را قبول نمیکنم. اگر اصلا من میخوام که شما قبول بکنم، که اجازت دادگی نیسته، من شما را قبول کردن نمیتونم. به همین خاطر برادر عزیز پیش در اومدن تو همه شاید چیزا را از رشید بکنین که پسان کامیراتون رو بکشین. من یگان نفر نمیگم که بیای چهره‌تان نشون بده. نه برادر عزیز، ما باید کار بکنیم. نه من با چهره برآمدگیم یگان فایده نآوردم به جامعه. به همین خاطر چهره قطعی برآمدن حاضر وقتی چهره نیست که تو ببرای. ما نالیم با میلیون زده ساده مردم. شما اجازه دانسته بگیره که دستی حکومت درازه. وقتی شما با چهره میبرای میقپتون میبره زندانتون میکنه. خلاص هم 4 نفره که میخواه یگان کار بکنه، خنده جوشه میخواه بره با چهره صحبت کنه، بعد دیگه هموناش هم میبرن، بعد با 100 سال دیگر همین جواد میمونه. من میدونم که برای یک خیلی نفرها همین مردم از زندان کردن ویگت نه، خالی سیاسی میبرن. من این چیزا یکم درک نمیکردم، نه که امروزها من زیاد چیزا را دیدم که به منفیت پراست خچان بسیار نفرها کار میکنن. به همین خاطر برادر عزیز من نمیخوام که در پای یگان تحت خار بزنم. من میخوام که ما سرجم بشیم، یک کاری بکنیم که رحمان فیا طرفا بکنیم. این نه که شما قطعی من صحبت کنیم شما را برن زندانی بکنن. خب علی بدک، سلام علیکم.
برادر عزیز میکروفون شما کشتگیه، میکروفونتون رو گیرون کنید، بفرمایید. سلام علیکم. و علیکم السلام. بله ما دام گپو خود 100% ما روزی انا مسئولیت ایامی بوار که 2019 ما گوش میکنم همه آدمایی که مقصد کسی که با مخالف هستن یک کنکریت وای پلان ندارن که ما نود ما بریم چیکار میکنیم خیلی تیم کم بغل چی میگه مثلا یک کنکریت نه پلان کنی وای کنی بخیزه بریم ما بزرگ نماید نه تو دا 50 سال باشه من уже 20 سال زیاد شده در شهر ایرس میگردم بزرگ شدگی من باور کنم زن گرفتگیم همین نیمی عمر و قطعه نگذاروندم دارم شهر ایرس فقط غلام زندگی. بله ما هم انشاءالله که دعوت داریم، متاسفانه ما نمیبینیم، نه در پشتی پرده قطعیمان صحبت میکنن نه در آشکارا در برنامه ها میان صحبت میکنن. نمیدونم، من گفته هستم که اگر شما دعوت کنیم من آمادم که بیام قد شما یک جای شوم بریم رحمانوف چپا بکنیم. اگر میخوایم که مردمی بکنیم، هر کس بگیره نامزدی شب مونه برنامه‌ش پیشنهاد کنه با مردم بگه که چی کار میکنه، مردم بگذار انتخاب بکنه. یگان مشکلی نیست، بگذار که ما اینجا 10 سال گپ میزنیم یک نفر دیگر انتخاب بکنن. اینا مردم باید انتخاب بکنن. مردم چی میخواه؟ مردم نمیدونم دموکراتی میخواه، مردم اتئیستی میخواه، مردم اسلامی میخواه. مرحمت میدان ایدلی رای برو پروپاگاندتون ببرین، مردم بختون جلب بکنین، وقت ساعتش اومد برین نامزدیتون بمونین، بگذار که شما انتخاب شوید. این مردم برادر مردم کو میدونی چی میخواد؟ زندگی آزاد تمام و برای یک آدم پیشرو باید باشه، یک آدمی که با علم باشه، مثلا استراتژی داشته باشه. باور نمیکنه 25 ساله уже من 6-7 سال گوش میکنم. برادر عزیز نگاه کنه، از همینجا یک چیز گفتی که کسی باشه که برنامه داشته باشه، استراتژی. شما در بین این مخالفین کی را میبینه؟ همو زور کی را میبینه که من همو انسان پیش کنم بریم؟ خیلی باور که شما شبیه اشروف هم میبینی، محمد اقبال هم میبینی، کبیری هم میبینی، نمیدونم برادر سلمان هم میبینی، پارتیزان هم میبینی، استانایف هم میبینی. کی را میبینی که من همو آدم پیش کنم بریم بگیم که یک کار بکنیم؟ شما یا من این مردم هم میخوام بفهمم که شما کیا میخوای لیدر کن ببینی. لیدر همون انسانه که مثلا همش باور که همش با انسانه با علم همش دوری گام میزنه. یا خیلی باینش رگون بریده شوه و زمان نیستونه که همشون علم دارن. من ما در تو یک تاکید باشه همش من روزیم قدمش پیش بره، من همش روزیم خیلی تام باشه من روزیم برایش که شما حرکت داره که مردم توجیه آزاد شوه. یا امر غلام نبوار که من میدهک بودم، میدهک پدر میگو سوالی که انسان عباد میشوه، من عباد میشوه، من مثلا میریم دارم تجیستان خودم کار میکنم. از من اونجا 46 دومدم، من با فکر دارم که فرزندی من میاد اینجا، اگر همین خیال برای فرزندی من اینجا میاد، من همین فکر دارم. ما سه پکلینی اومدگی روسیه، ما را بابیامون روسیه اومدن، پدرامون اومدن، خدامون اومدگی با فرزندای ما را موزیک باید که روسیه تیاری دستیم تیاری دستیم دعوت من امین است که باید ما یک جا باشیم، مخالف مهاجر همه کسا، همه مردم داخل هم باید ما یک کار بکنیم. اگر خاموش میستیم، اگر یکان کار نمیکنیم، این رحمان بدگی انسان هایی که هست اونا را میبره زندان میکنه. بازم نمیدونم دیگه همین خیلی میریم دیگه. اگر من یک برنامه گفتگی بودم که یک 2-3 سال بعد دیگه آدم پیدا نمیشه که یکان چی بگه اگر خاموش باشه امروز. دیگه دعوتگر نمیاوی، اما آدمایی که به عقلی که امروز میخواهن یگان دیگرگونی بکنن
همونوران بس میکنن میروان دیگه قفا زندگیشون دیگه باور کنه آدم نمیوه که بگه که مردم تاجیک بخزی یگان کار بکنی باور کنه این چیزا 100% باور میکنم برادر ما همین باور که بزرگ شدگی زندگی هم زندگی در تاجیکستان هر تاجیکستانی نر بود همه را بردن بگیم یک کلش ایزار بشوندن یک کلش بردن کشتن. بله برادر عزیز یک جهان تشکر. اینجا در استودیو چند نفر دیگه است اونا را فکر نظرهاشون رو بگیریم انشالله که فعال باشه در برنامه دستگیری ما بکنیم برادر عزیز. ما شما را یگان چیز دیگر نمیخواهیم آبونه شوه برادر عزیز بمونه لایکاتون دستگیری همینه دیگر ای قضیات نه برادر عزیز. سلامت باشید. خب خدا نگهبان. خب خالد میکروفون تا گیرون که بفرما. سلام علیکم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. برادر عبدالخلیل انا کلی ما برنامه را گوش کردیم تا حاضر بسیار گپ‌های خوب زده در همه مسئله. آواز اومده است نکا؟ بله بله بفرمایید خوب است. صدای من هست یا که برنامه را گوش کردیم بسیار گپ‌های خوب زده. این گپ‌ها را هم همین مخالفای ما هم همین مخالفایی که برنامه کرده ایستند نمش و یک تا یک نگیریم همین گپ‌ها را همش میبرند چند ساله ما هم گوش کرده ایستیم همین گپ‌ها را زده ایست نه که حاصل شه یگان چی ندیده ایستیم. این مسئله دعوت انا روح دعوت خیلی هست همیشه هم الحمدلله هست سوزای نه که یگان روح دیگه شایفتن در کار گفتی شما هم ای کادروی ما را بردگی محکم کردگیم تا 25 سال دیگه اگر ما گفتی خودت تو کادر تیار میکنیم خیلی میکنیم انا این مسئله را سریوز دیدن در کار رای مبارزه را و دیگه راهو بخان گفتن البته دهان شری نمیشه همینجا 50 سال دیگه اگر اکه محمد نور خاطی شما ببرویان نمیشه دعوت کنه مردم بخیزه اگر 100% مردم تاجیکستان اگر یا شما انتظار شیده باشی همین مبارزه انتظاری 100% مردم تاجیکستان مبارز میشوند گفته بر ضد حکومت ظالم برمیخیزند انتظار ایرا شیده باشی اگر این کار البته هم امید نکن نامشیدنی هم در لوبای دولتی که انقلاب میشه که یگان بر ضد همین ظلم در لوبای جو یگان پیشگیری میشه هم چند پویزی مردم چند پویزی جوانای آماده این کارا میکنن همه مردم نمیکنن البته محمد اقبال او یک سال پیش پشتی سالی که همو وقتی اکه ایزاد همون خبیدن بودن همو وقتا همو رمای افیرو دا 10-15 هزار آدم چی در گروه 24 چی در اصلاح 10-15 هزار آدم رمای افیر میشید 10-15 هزار لایک میموندن مردم آماده بسیار بودن که یگان راهی را نیافتند یگان کاری نکردن که مردم مبارزه سرجم کنند در جو یگان راهش بیاوند مبارزه حقیقی را برند اساسا مردم هم خسته شدن باور که مردم آماده هم همی بسیاری بعد مخالفای ما وجه گپ زدگیان لوبای کسی هم پیش وقتا میدیدی میگفتن تمام یما مبارزه ما آماده ما هم لوبای کسی اینا پیش بدرویم ما رفتیم خفوش باز هم را میبینی میگن این مبارزه ما فقط همی گپ میزنن یگان کار عملی ندونه یگان عمل نمیکنن ما بعد هم برای خاطر برادر عزیز برای همین خاطر من نمیگم که همه مخالفین بروند 100 نفر جدا بکنین بیا یه قمو بره مخری یه قمو بست اینجا مخالفین بیا بریم مبارزه کنیم مردم چه ما را دستگیری میکنن مخالفین در روی تاجیکستان با ما را در کار نیستن که وایو باز یعنی انا وضعیت تمام دولت و تمام دنیا در همه جا معلومه که هم بدبختا هم را دستور نیست که زاگان در لوبای جو میخفن لوبای مبارزه
мубориза кора ташкил кунанд, мардум ба ёда бовар кардагиянд. ана устод Муҳиддин Кабирӣ чӣ кор кардаистадам, ҳамон барномаҳои урусӣ ҳар рӯз мебиниш меброяд, гап заистад дар масъалаи Тоҷикистон саволаш метӣ, мега ҳоли мо омода нестем, ҳоли мо тайёр нестем, ҳоли мо надорем кадр гуфти худат. ана чун чӣ кор кардаистанд кадрои мо? мардуми мухолифои мо ба Тоҷикистон рафтан ягон дар кор нестанд вай рафтани ва ё Тоҷикистон. мардуме ки ва ёда бовар мекунанд, ҷавоное ки омодаанд, ана ёра ҷамъ гирӣ кунанд, ягон раҳша биёванд, ана ягон хай лидерора мардуме ки бовар мекунанд интихоб кунанд, мардума биспоранд, ягон раҳша биёванд, бирем онашо бараи нақш даъват кардаистанд, онлайниву амал нашидаист. ҳай ака ҳосил нест. ҳай бовар кун برای همین دعوت من که باید ما در یک نم برادر عزیز، دعوت من هم همین است که باید ما در یک تاکتیکای دیگری مبارزه بدرویم. روی دنیا دیگه انقلاب ها کرده شده. اگر با یوتیوب و با فیسبوک نمیدونم با اینستاگرام اگر انقلاب کرده میشید، ولی عبدالرزاق 10 بار انقلاب کردگی بود. بله اکا بله. این یا تا دیگهش نه برنده. شهرامک امریکا. اونم یوتیوب های میکنید چی گفته شهرامک امریکا هم یک شیطانگری و یک میمونگری باشه در تمامی همه مردم توجیکان میگن وای استرا دستگیری کن اونا شو برای وای همه در روز شناختش یک کاری که برایش فایده یک کاری برای دوست یکی محمد اقبال خواهر زن مادر خودش ایامو بدبختی و نجات دادن وای این مردم چقدرش دیگه دستگیری نکردن همه یعنی که همه مردم ما مبارز نمیشوه اما چند فایز چند هم جوانای آماده با ایمان هستن که به خاطر ما 5% مردم تاجیک اگر بیدار باشه 5%ش ما با 5% انقلاب میکنیم 100% نه. این مردم پیر داره جوان داره اونا نمیتونن در میدانهای بگیم انقلابی اشتراک بکنن یا که زنک ها دما تعنی که زنک ها برایند نمیدونم میدان ریزی بکنن ما جوان ها نمیدونم 40 ساله را باید ما که یگان کار بکنیم. دعوتی من برای نمینا برای 18 پایان و 45 بالا نیست. نه که مردکای هست که 50 60 سالن اونا هم میخوان یگان کار بکنن اونا اختیاری هستند دیگه که شما برای در میدان یگان چی کار بکنید. ما باید اکا مبارزه باید که یک جویا شوند. کدومش که گفتی خود دستف که کار میکنه چیکار میکنه نمیکنه دوم دنیا را گرفته یا مبارزه نموش مبارزه را یک طرف مونده آیا اهمیت دادن در کار نیست. همین مثال شما مردم شما را میشناسن باور کردگیان مثال لیدرهای مردمی دیگه شما باید هم مبارزه سریوز حقیقی را دعوت کنید یک جویا شیدن در کار. مثال ما اکای این یکی محمد تقوی یک طرف میبره گپ میزنه اکای محمد اقبال یک طرف برنامه کیسه مثال اینا شما یک طرف برنامه کیسین همین مردم ما باید همه یک جویا جمع شوند همین مبارزه ما اول که مردم بینن هم اوایو یک جویان هم کدومش چند نفر سریوز جوانای دارن انا پیرواشو جمع میگیرن آخه یگان راه شبیان اکای شرفدین گدایف او یا چند خبیش گفتی من خودم میون میبندم پیش میدرم کارا سریوز نمیبینم همین خطی وای هم نابود شید یا بله ان شاء الله یعنی که برای گپ زدن و برای پورا هر طرف دنیا دا یگان جورمون نمیگیریم بو وقتی همین حال مردم اوزی در راستی هم میبینی باور که اکا حال مردم ما حال استاگای چی زنکون باشن چی مردکون بله درسته. من یک چی میخواهم همجا بمونم با مردم نشون بدیم که مردم شما ببینه که چینوم داره یک کمیته امنیت ملی در تاجیکستانی بدبختا باور که همین
او ای نگذره اگر میرمان یا دادی ماتیشا میبندن یا کی چشا فقط در ریشه ایمان مسلمان ها ویرکانی مسلمان های ما ایجورا نگه دارن در چکار بار باندن در یکان قانون دوری نمیگیره. خب گیجوشید یک صورت بود اموالی رحمانوف در بگیم که ازبکستان سمرقند رفته است بازم نیافتمش در سری راه بود با گم شد. خب اموالی رحمانوف در وقتی که در خوجند میرزیایف میاد خودش بگیم که استریچتش میکنه قایش سلام علیک میکنه بگیم پیشوازش میگیره. وقتی رحمانوف نو روزی سیم بود سمرقند رفت بگیم که یک میری شهری همون سمرقند اومد پیشوازش گرفت. باید رئیس جمهور پیشواز بگیره، وزیر سروزیر. کسی بیایه رحمانوف پیشوازش میگیره ای رئیس جمهور رو رحمانوف کی جای بروه یگان کسی دیگه قبولش میکنه. من شرم میدارم که رئیس جمهوری غیر قانونی ما همین خیلی پستوبکا میکنه که میره دیگه آدمات را قبول میکنن. برای ما را داشت من مخالفتم من همچه عیب میدانم. تو خودت خید کرده سودی اموالی رحمانوف که قدر نداری در یگان جا. سبب در چیه که تو همون انسان ها را نمیدونم گل دسته قطعی پیشواز میگیری و میره تره یک اگر نخواستم یکان چیزی دیگر بگم مثال قدر تا نمیدونن مثال باید تره میرزیایف میومد قبولت میکرد یک بگیم که یک میری شهر یا که رئیس یک شهر میاد تره قبول میکنه. به همین خاطر رحمانوف این فقط برای فرزندای خود چه پیشوای ملت های برای اونم 4 تا چاپلوسه که میلسنش ای طرف او طرف برای اون هوایا های. اموالی رحمانوف برای من یک وطن فروشه یک خائن یک دیکتاتور من نمیخواهمش قبولش ندارم. ولی انسان ها زیاد ها میگن که خیلی گپا نگو که میبرند چیکارت میکنن. من نمیترسم یگون چی من اگر میترسیدم برنامه نمیکردم. من اگر نمیترسیدم ضد رحمانوف در یگان برنامه های مخالفین گپ نمیزدم. من ناعدالتی ها را میبینم. وقتی میبینی گپ نمیزنی گناه های باور کنی همین خاموش ایستادن بعضی انسان ها شما گناهگار میشین. شما دیده است که ظلم است بالاتون ظلمتون دارن بازم خاموشه. خاموشی را اختیار نکنه برادر عزیز. این تقتی وضعیت شما خوب یا بد نمیشه. خداوند جان داده خداوند یک روز میگیرش. نه که باید یک خیلی بگیرش که با شرف برایده همین دنیا یک کاری بکنی که نامت بمانه در تاریخ بگن که یک نفر بود اینجا در مبارزه ضد یک دیکتاتوری خونخواری وطن فروش خیست مبارزه بود نمیدونم یا کشته شد. خدا رحمت کنه اینا عمر علی قوتفه اینا ما یادش میکنیم. چندین برادرهایی که امروز در زندانند به مثل زید سعید محمد علی حید اینا همین برادرهایی که امروز در زندانند مثال اینا ایزد امان دلیر امام علی عبدالله غربتی اینا یاد کرده میشوند برای که اینا کاری بگیم که خوب میکردن میخواستن که برای مردم یگان کار بکنن. امروز ما اونا را یاد میکنیم. منم میخوام که فردا
یک نفر نام من را بگیره بگه که همون انسان مبارزه برده. این همیقه یگان چیز دیگر نه، یگان چیز دیگر نمیخوام. فراسته در طرفدار بدن یا که برآمدن مخالفت کردن برادرای عزیز خیلی فرق داره. کیفیتی او انسانایی که میبروین گپ میزنن کیفیتش دیگره. باور کنید من فقط دعا میکنم که خدای خداوندان کریم من نصرت بده، خدمه یگان کسی دیگر نه، خدمه بده که من به دست خودم رحمان سرنگون بکنم. این برادرایی که امروز بیگناه زندانن اونا برام در زندان بشکنم و بگم که بروی برادرای عزیز. امروز لااقل مردم ما دعا کردن نمیتونن، دعای درست کردن نمیتونن. برادرای عزیز دعاگو باشه در حق آدمایی که آزادی میخوان. اگر من برای منفعت خودم باشه، منفعت شخصی باشه، خداوند جان نبگیره. والله من برای دیلم برای همون نفرای میسوزه که بیگناه زندانن. دیل من برای اونهای میسوزه که میرن 8 ساعت 10 ساعت در تاجیکستان کار میکنن، معاششون نمیرسش. من میدونم نفرهایی را که کار میکنن لباسهاشون از روسیه میارن، ماشینشون اکاود و دراشون میخرن میتین کار میکنن. والله سومه که معاش میگیره با پامپرس کودکش نمیرسه. من خیلی نفرها زیادن. ما مردم تاجیک سه فرزنده، ما یگان تا دو تا کودک نداریم، هممون 4 تا 5 تا 6 تا. بعد هم یک تمونه هیلا میکنیم میخونونیم، با میخونونیمش جای میریم میخریم همون وظیفه را میخریم میتیمش کار میکنه، سومش در لباسی خودش نمیرسه. این خیلی حکمت هایی که مردم کار میکنن در حکمت با بگیم که با همون لباساشو بر پاپوشیش با خوردنش با بنزین پلیش این چیزا نمیرسه. با 200-300 دلار دیگه بگیم ما با اون روی میکنیم ای روسیه که زندگی بکنم. چیکار میکنه اگر 10 سال میخوای کار بکنم؟ 10 سال برادرای عزیز شما 300 دلاری در جواب پرتوی، بعد 10 سال واپس کار نکنم پلوت بخواد تا مردن تا میرسد. استاج میگیری، استاج چیکارش میکنی که وقتی که تو به پل کار کرده سودی میون تمش کنی استاج چی در کنه؟ تو خونده ترت بگیم که دیپلم سرخ دادن که جو تو دیگه استاج میگیری. تو باید بیای. من میدونم نفره که بگیم که خون تمام کردم نچلم کردم اون روز که قبادیون شد. خون تمام کرد اومد نچلم اوگالونی روز شد. نه участковой بود یگان چی سرازه اومد چی میشیده کو آن نفرای ما فقط میخونن میان ای участковой نمیدونم ای بگیم که در پژر فقط ندارن کار میکنن خلاص. هر دو ورودی در یک مکتب خونده یا که من نمیفهمم. و همین خاطر این حکومت او خماوشتون نمیتیه که شما زندگی خوب بکنید. ما میخوایم یک حکومت بسازیم که مردم کار بکنه بعد 5-10 سال بعدش پسنداز داشته باشه که لااقل یگان خانه خریده بتونه، یگان ماشین خریده بتونه، در یک سال یک بار یگان دولت خارجه دمگیری بروه. شما بیاره به من یک تاجیکی که میروه نمیدونم در دبی دم میگیره یا که در انتالیا یا که در استانبول. من در جای تاجیک دیدم فقط رباچی ویزا قدی رفتگیه یا که غیر قانونی اومدگیه کار میکنن. ما فقط در فکر چی هن مردم ما؟ در فکر شکم های فرزند هاشون. یگان چیز دیگر نه. بگذار رحمانوف باشه. ما همه یک کار بکنیم گودکامون گشنه نمونه. به همین خاطر برادرای عزیز ما اگر رحمانوف بشکنیم سرجم بشیم یگان کار بکنیم یک فضای میگذاریم، یک
маоши муайян мегзорем ки мардум зиндагии хуб дошта бошад. просто мо инҷа вақт ҷудо мекунем, меброем мардума, мегем ки мардум тарафдори ҳукумати бетарафи ватандӯсти мухолифи ба гуфти хитон чизе ҳастем, биёем суҳбат кунем, фикр назарҳотона бигем, чӣ кор бикунем ки як қадам пеш бирем. кия шумо лидер мебине ки ман омодаам ки ҳамун одама бигирам пеш бикунам, бигӯм ки тара мардум қабул доранд, ман ҳамун одама бигирам бо як дига одами дигаву بریم رحمان فا چپکنی و با اوسو شما ما را کمک بکنیم مردم. متاسفانه ما را 400-500 نفر تماشا داره، یک نفر نمیخواه که برای فکر نظر شه بگه. یا که در کامنت ها من خواهش میکنم که فکر نظرهاتون را لااقل بنویسین برادر عزیز، به طرف نباشین. من راستش همین چیزا خب پایین است. این همین صورت های اینا که شما ببینه که امامعلی رحمان فاینا در بالاش تاجیکستان فرودگاه شهر خوجند. این پایونگیشته خیلی نویسنجاتش معلوم نیست. احترام چاپلوسی بین المللی بیاویل نگیری. انا اینا چاپلوس میگن. انا اینا یک نفر میگن که کروگی خودش حرمتش نداره. انا اینا یک واقعا هم همین نویسنجات به همین هم توغوری گرفتگی که میگوی که همین تهمت نیست دیگه. احترام چاپلوسی بین المللی این عمیقه. این همین صورت بود. نگاه کنه که رحمانوف میروه مثال دیگه انسان ها قبولش میکنن. باید رئیس جمهور قبول بکنه، باید سروزیر نمیدونم مهاجرش یک آدم عادی. هیچ که قدر اینو نمیدونه. این پروسه 4 آدم میبرن تعریف میکنن رسانه ها در دستی همین ها هم. باز اگر همین رسانه های تاجیکستان در دست دل خواه اونمو حزبای کیسگی باشن، باور کنه ایمو سختتر مبارزه میبرن. باور کنه در اون دری تاجیکستان چخیر رحمانوفا گپ میزنن. پروسه مردم نمیمونن گپ بزنن. اونمو حزبای کیسگی داره گپ زده نمیتونن. مردم نمیتونه گپ زده. مردم اگر آزاد بمونن شما تماشا بکنید که چیکارها میکنن. با خدای مردم مولی رحمانوف میبره بعد در روی دنیا ما را میگه که تاجیکا نمیدونم اکستریمیستن، تروریستن، بدبخت ما را بدنام کرده در روی دنیا. والله میگم ما مردم تاجیک اکستریمیست نیستیم رحمانوف. ما تروریست نیستیم. ما اگر اکستریمیست میبودیم یا که تروریست میبودیم کو ما 10 بار خلکی ترا ایواز کردگی بودیم. ما نمیخوایم که در فرهنگ سیاسی ملت تاجیک بگیم که خلکی با قتل کشتار بیاید. هستن نفرهایی که میخوان که بروان وابشه پای پوتا بروان. نه که این کار درست نیست. این کار باید صورت نگیره. ما ترا مثال بگذار یک چند نفر میرواند پای پوتا. و چی میشود؟ پگه اگر منم بیام بگیم که مثال یک کار من نمیتونم کرده و وعدهایی که امروز دارم میتیم مردم 500 سونی و سویت نمیدونم معاشی خوب و همین چیزا را که من کرده نمیتونم مردم منم میگیرن ایلینگم کشالو میکنن. و همین خاطر کشال کننش بخیره. پروسته میکشند. من نمیخوام که بمرم. وقتی که یگان وعده میتیم نمیتونم بعد مردم منو بکشنه.
وقتی نمیتونم مردم میخواد اعتراض میکنه میگه که نتونستی وعده دادی استعفا باید من برم تمام. برای که من وعده دادم اومدم نتونستم برم با یک مسلمان یک کافر نمیدونم یک اتئیست بیا با یک کاری بکنه که برای این ملت این سرزمین یگان کار بکنه. متاسفانه همه کرسی را قپیدگی که باور کنم نمیدونم سوپر کلی کردگی چخیلی است که ولی او روز یک جدا صحبت داشتیم یک دو نفر اومدن گناهگار کردن بگیم حزب نهضت فهمیده میشه اون انسان ها را من لیش نمیفهمم نهضت برای که اینا را گرفتن فن کردن واقعا هم دلشون نیفتن. ما مردم دلسوزیم اصلا ما را به خدا کو در بالای تنگه پنجتینه فن میکنن دسته خوبی مونه این ای چیز باید گفته شود. ما ای خوبی مونه و همین روزها میزنیم کم ترک جوسکی بدن در کره کم ترک بیرحم بدن در کره کم ترک جدی شدن در کره. ما دیدیم که رحمانوف چخیل کرد اومد صلح کرد با اومد نمیدونم اکستریمیست یا که تروریستی در روسیه قزاقستان همین سرد ازیا در همه جوش کیف کنه یک نفره که یک حزبی که 50 سال تاریخ داره آوردن تروریستیش برو آوردن. قطعی شون بود رحمانوف قطعی کبیری بود. من نمیفهمم پروسته ای میدان سیاست مردم دور کردن ای مردمی که آزادی میخواهند مردمی که میخواهند یگان کار بکنن عدالت میخواهند بیارن برقرار بکنن برای ملت. رحمانوف یک طرفه شو داره. رحمانوف ولی اوجه بگم که در میدان سیاست تاجیکستان هم دیگر کس باقی نمونده است. خب یک حزبی که 10,000 طرفدار داره ندارن 10,000 طرفدار یگان حزبی نم تاجیکستان نداره. این مردکا 45-50 هزار افیتسال نبود. همه مردمی تاجیک نهضت بد گفتگی نیست در تاریخ برنامه‌اش قبول داشت. یکی امروز مردم ما نمیدونم رحمانوف نمیتونه همه این ملت بر زندان بکنه. هم 4 نفر بگیم که لیدرایی که بدن گرفتن بردن زندان کردن پاژیس نشون دادن. امروز ما خاموشیم هممون طرفداراش هم اعضاش هم همه چیا خاموشیم. ای برادر عزیز به خدا قسم ایکو ضمانتی این همون نفرایی که این مثال ایزای سعید ایسن شمیگیریم به خدا قسم ما ضمانتی فرزنده ها و نبیره های اونها را کو دگردنمون میگیریم روز قیامت. به خدا این گنده ما جواب میتیم برای کارو. این مردم برای ما خستند که ما امروز در بدر نباشیم. این مردم برای اون خستند که در تاجیکستان عدالت باشه. سبب در چیه که ما نمیتونیم سرجم شده بریم دروازه های زندان بکنیم بپرتویم بگیم مرحمت برادرو. برای چی؟ نمیتونم من بسیار به خدای نم چیزا در فیسبوک میبینم نمیدونم در بین مردم گپای پوچی به معنی. واقعا رحمانوف تو نیست. من این چیزا که هر دی دستام اوچ کردگیم رحمانوف تو نیست. در بین مخالفین اومد پروپاگاندا خود چبور جدو کرد مردم اینش وایش قدی خوکشم میبینه. این چیزا باید گفته شود. نیست آدمی که بگه که ما برادریم دوستیم گرینیم که یه دروغه. اومد کرد واقعا هم اگر یگان مشکلی نیست والله قسم من همه همین برادرایی که زیدی رحمانوف گپ میزنن به خدا یگان مشکلی ندارم. من با اینو دوستشون ندارم. برادری یگان پرابلم ندارم.
نه که پروستا پروپاگاندا رو آوردن الماز خیلیه نمیدونم محمد اقبال خیلیه کبیریشو خیلیه برادر عزیز یگان خیلی نیستن والله یگان خیلی نیستن ولی میزنن قسمه که محمد اقبال امنیتیه یا که نمیدونم اشور و فهمه برو حدس دیگه برادر عزیز این همه مغزی سری مردم دارن اینا میشوان که همه انسان ها را احتقاد مردم اینا بگرده امروز محمد اقبال قریب 250,000 بیننده داره یکی ای پیشرفت‌ترین مخالفای تاجیکه اینا میخوان که همه انسان ها بگن که حکومتی مردم این رو بگردونه خداوند عزت همیتیه خداوند عزت میگیره این گپا که میروان این گپا رو اینا میگن این کاری حکومت فلانیشی خیلیه بیسمدانیشی خیلیه به خدا یگان چی نیست پروساکو من چند قپش گفتگی بودم که بیایم 3-4 نفره هستن برویم همینا را شما تماشا بکنید که چی گپ میشود بین مخالفا یگان کس به درد من نخورد به خدا اون که عالی نتیجهش میبینی به خدا نخواد که مخالف یک کارای به خدا شیده سوده کو من نمیخوام که در برنامه ها این چیزا گفته شوند به خدا ما توبه کنم خدا نمیدونم دیگه به همه جا رفتیم به خدا قریب ای رحمانوف کو هیچی فرق نداره این همه خیلی اومده شیده سودیم به همین خاطر برادر عزیز باید ما یک کاری بکنیم که کار باشه این خیلی نه که بیایم وقت مونه بگذرونیم و همین قطعی بریم 2-3 ساعت برنامه بکنیم چیزی بخواهیم بگیم نکنیم مثال ده اینجا من بشینم همین مردم من میخوام که تاجیکستان بریم رحمانوف چپا بکنیم اینه که نرم دروغ بگم اینجا مردم به همین خاطر مردم من خواهش میکنم که دستگیری بکنین من سومم نتیه دستگیری بکنین او آدمایی که سوم میتن او آدما چون پیدا میشون شما تنها آبونه شوین برادرای عزیز ما اینجا برنامه میکنیم نمیدونم 300 400 500 نفر ما را تماشا میکنن بمونه برادرای عزیز لایکاتون بمونین پدیلیت بکنین ویدیو با یار دوستاتون نه ترسین برادرای عزیز رحمانو به زبان خودش گفت که برای لایک ماندن مردم نه برای زندانی نکنی کو ای سپس ما ببینیم که یک نفر برای لایک میره زندان میشوه با رحمانوف لایک میگذرونه به همین خاطر برادرای عزیز به طرف نباشه دستگیری شما پیشروی ما شما اگر لایک میمونین نمیدونم پدیلیت میکنین در زیر نوارها فکر نظرهاتون نمینویسین یا که وارد استودیو میشین یگان برنامه پیشنهاد میکنین به ما یک لقمه پیشنهاد میکنین میگن که این کارا بکنیم و کارا بکنیم خوبتره همین روسا میگن که از این گلوه خرشو دو لوچی و همین خاطر باید ما همدیگر را دستگیری بکنیم من چند بار در برنامه ها میگم که من آمادم قطعی قدم حزب حرکت های نباشه برم یک جا باشم بریم یگان کار بکنیم یا که من دعوت میکنم که بیای برنامه من گوش بکنی من میگم قبولش میکنی بکن نمیکنی دموکراتیه این خیلی نیست که من علنه و بلنه گپی من متاسفانه امروز مردم نمیاد صحبت بکنن من میگم که ولی 1 سال نیم سال بعد دیگه اگر همین رفتم بگیرم دیگه احتیاج به همون نفرهای میکنیم که یک نفر بروی لااقل یک چی بگه دیگه همون آدم هم به قبل نمیکنیم باور کنیم خدا رحمت کنه عمر علی قوتفا چند سال پیش تقریبا 12 سال 13 سال پیش گفتگی بود که شیطانی واقعی در دره تاجیکستان شما مکه و مدینه نره سنگ نزنی رحمانوف گفت واقعا هم گفت روزش میاد که بیخزه ما را دستگیری بکنه که روزش میاد که
دوبین کشفتون میبرن زندانتون میکنن، همون گپاشی. ولی بابا امروز میگن که مردم بیاید دستگیری بکنین، ما را یک کاری بکنیم که رحمان فیا طرفه بکنیم، بازم خاموشه کو. دیگه روزش میشه که نیاز پیدا میکنه، خطان کو جرأت پیدا نمیکنه رنگی ما وره برنامه بسازین، بیاین مردم دعوت بکنین، یگان کار بکنین، دیگه بگیم که همه چی دست میروه. به همین خاطر باید ما نفرهایی که میخواهند یگان کار بکنن در بری اونها باشیم. باید ما اونها را کمک بکنیم. کمک نمیدونم لایک بمونه، پدیلیت بکنه برادرای عزیز، همین نوار ببره، همین اجازت ها، همین نوارهای من ببره کرات کی در تیک تاک بپرتوش، نمیدونم در اینستاگرام بپرتوش، در لبوی جای میتونی کدمی در لبوی اجازت های گپایی که همون کنکرت دیان ببره بپرتوی، بگذار مردم بفهمن، مردم ببینه که همه خیلی نفرها برآمدگان میخوان که یگان کار بکنن، بیان مردم دستگیری ما بکنن. همین خیلی گفتنی بدم برادران گرامی. خب اینجا یگان نفر هم نیست که بیایم صحبت کنیم. خب اینجا چی بود؟ این برادر دیدگی بودن که چی گفت. خب اینوش خب دیگر یگان چیز نمیخوام اینجا بمونم یا که درباره یگان نفر برایم صحبت بکنیم. نگاه کنیم که برادرای گرامی یک نفر بود که برآمد یا شاعره که کوچه درباره محمد اقبال گفت زد، گفت اینا گوش نکنه، این دشمنی ملت خیلی و خیلی. یک نفر همین همسایه همه آدم، نمی همسایه در بدیوالش، گفت که همین برآمد هم رقاصه همون دختری که برآمد گفت که همین آدمایی که به ترتیبی میکنن دهاتن، این برآمد زدی و گپ زد، بعد یک فیرادش میکنن میبرنش تو قشلاقی تر چی و گپ چی گفته تای شتش میکشن، میگن که میبرای زدی محمد اقبال کرو چی گپ میزنی، میبرای گپ میزنن. تمام. من یک چی میگم با همون نفرهایی که شما یکمش که اشیبکه نکنی، نه برای یگان آدم، برای که تاجیکستان دموکراتیا نیست که شما ببرای بگیم که اعتراض بکنی، این چیزا غیر امکانه. شما را میگن که نکنی همین کارا را. این همین ادیبه که جوشید، ادیبه که باختری نخیر میلسید که بوار که به خدای نمی حکمت دارو ریا نمود میلسید که هوایات با فکرم که ایدستوی همین لسیدن دیگه یگان جو اپیلاتی هم نمی رفتن. باور کنیده گیجاشید بردن زندانش کردن. اینا رحم به یگان نفر ندارن. اینا همی کم ترک، این همی اولی ایوب بایکو، این همی ایوب همین همی برن زندان میکنن. یعنی گپ من گفتم ولی روز ساعتش میایه او قدور نه، این همی سال میبرن زندانش میکنن، 7 سال یا 9 سالش میتین. شما تماشا بکنید که نمی ایوب نمی قمه برای زیدی همه مخالفین میزنن. حکومت بجایی که یک همی خیلی نفر با مثل ایوب و مثل بگیم که همو باختری باید دستگیری میکرد واقعا هم که لااقل خودشون میتونن مبارزه برن زیدی مخالفین، همون سگ بچه هاشون برای چی بگن، همونها رو میبرن زندان میکنن.
اینو خیلی رژیم دیکتاتوری در دنیا نیست. باور کنید یگان نفر نمیتونه گپی سخنی آزاد گفته. بیاره مردم هم خیلی میکروفونی آزاد چون بتیه بگذار رادیو آزادی برای امسال اینترویو بگیره مردم در پوت خور نمیزنم خیلی گارانتی خطی درد دل تبو گوینمی خوش انت امامعلی رحمانوف دیده سودی و تو باید همین چی گفتنی با امامعلی رحمانوف هم خیلی میکروفون آبتشه گپ بزنم انا بعد تماشا کرد. پروسته این مردم میدونه که اگر من حاضر بگم که امامعلی رحمانوف تو یک وطن فروشی، تو یک خائنی، تو دشمنی ملت تاجیکی، میبرن 50 سال زندانت میدن. از 30 سال بالا زندان کردن بچه‌ها را. پاژیزنی دادن 30 سالی، از 20 سال بالا. این چه خیلی قانونای در کدام قانون اومدگیه که یک آدم برای 20 سال 30 سال ترمه کنی. یگان استاتیه نیست در روی دنیا که یک استاتیه قطعی آدم 20 سال ترمه شود یا که 30 سال ترمه شود. اینو یک آدم 6 7 استاتیه میزنن 7 سالی 5 سالی 9 سالی بعد میارن خیلی میگه قشه بخشیدیم 30 سالش کردیم. اگه تیپا اینا دلشو سوخته به همون آدم. اگر نه همون آدمو همون استاتیه و پیش به نزدیکی همون استاتیه نرفتن. همین برادر من لیشنا اثر سوتش من بدم گفت که همین استاتیه من حامله دار بود وقتی که من بگم که آوردم از روسیه و تاجیکستان. فقط میگفته که 307 قسم یک دش خیلی بگذار. همه بندی 307 ای 5 سال تا 9 سال. چخه شما یک نفر 23 سال میتیه با اینا چند قایبه نگذشت با 7 سال دیگه. شما پراستکو میدونه که کیو ایدشون یگان کار میوه یکو تو شما همون انسان ها رو زیاد کرده سوده. نه که شما مطمئن باشین که همین نفرایی که شما داره زندان کردگی یکو که ما داره اینو همش نمیمرن. انشاءالله اینو نمیمرن همش که اینو همش بمرن ما یگان چی نگیریم. یا تنیم تاش زنده میمونه میگه که فلان انسان ها همجا می اومدن ظلم میکردن. بشار اسد شما تماشا کرده که در زندان مردم را دیم سهیم پدوال دیم سهیم تاج پدوال رس کردگی بودن او عذابو میدادن و در دست مردم خوردن. شما هم ویدیو را دیده که نچلنیک ترمه چه کردن قراول ترمه را چه کردن. با خدا کو وقتی که انقلاب میشه کو تا یک بگی میشه کو تا میگن که مردم یک نظام برقرار میکنیم کو با خدا قسم الک میگذرونن تو ملت. به همین خاطر کو ظلم نکنه. رحمانوف میره و آخران ها نفس رحمانوف میره کو گنده پشیمان میشه. رحمانوف میره کو شما را رنگی اونو افغان وره نمیگیره ببره در قنات سمالیاتش میبروه کو رحمانوف میپره میره و گندش وره. باور کنه شما میمونه به این ملت، شما میمونه به این سرزمین. بعد شما فکر نمیکنه که این قضا ظلم کرده با من میام ترد بگم که قندت میتیم. نه ما مسلمانیم. من لیشنا مسلمانم. چیزی که قرآن سنت است کسی من خیلی ظلم میکرده که من همون خیلی من زیاد نمیکنم. یگان که زده میزنم دشنام کرده میام ای پیش دشنام رو میدم. کدم من از زدگیه انتظار باشه شما. کسی یگان چیز گفتگیه کو کسی که مادری مرا اومده ویدیو کرده کو پروتشی من او انسان ها شما فراموش نشونده. شما باور کنیده. خب برادران گرامی قدر در گروپ زنگ نزنه خواهش میکنم. وقتی برنامه کسانی که ما را میبینن یا که اگر شما زنگ زدنه التماس من قوش نکنه ولی من در وقتی برنامه هم در یوتیوب مثال زلال میتیم. خب
مثال برای همون نفرهایی که اومدن مادر مرا برآوردن ویدیو کردن یا که این ایوب رفت، شما کی اصلا کی میری خونه یک مخالف نمیدونم بگیم که نوار میگیره نه میبره نشر میکنه نه تیپا. من یگان گرنی نیستم، من یک شهروند تاجیکستانم. ما یگان میلیاردر نبودیم در خونه های تیلایی زندگی که اگه نبودیم، اما ابیچنی خونه های مردم چه خیلی که مردم زندگی میکنن که ما زندگی میکنیم. همین قایی که ما گفتیم بچه چینم داشت عبدالرازق که گدا نبوده، ما پیش یکم کس نرفتیم نگفتیم که ما را یگان چی کمک بکنیم. ما الحمدلله دست به خیره، ما ای وقتش خیر کردگی اومدگی، ما چیز میکنیم ما برای خودمون میکنیم. ما دقیقی نیسته که چیزی که در من باشه و یک کس مرا بگم من هم چیزا بگم که نیسته. من برزیات همو آدم بگیم که هم کارش بد میکنم. ما همی خیلکی پروسته میبروین کینا میکنن الماس خانویتی خیلی های خانویتی او خیلی های خیلی بعد چی خانه من هم خیلی های نگذاش رحمانوف که ما 5 اتاژه بسازیم یا که قصر میلاد بسازیم. یک زمین داشتیم اونجا زندگی میکردیم، اومدن زدن گرفتن شو بدبختو. بعدی برادری من برآمد طرفداری عزیز سعید کرد. اینا 2013 уже مورد 12 بود به فکرم چپ уже گرفتگی بودن. چه بعد من علیش نه پاسپورت من ندادن، ولی گپ میزنن مردم که ای خیلی و خیلی. برادرای عزیز همین حکومت هم من خود ظلم کردگیه. وقتی حکومت در مسکو محکم بود اینا فکر کنه که من حکمم، برای که ما هممون بگیم حکم وصیف عبدالخلیل وصیف عبدالرحیم های من وصیف عبدالخلیل و این نوشته میشوه و فکر کنه که من همو برادرم. اومدن مرا بردن شکنجه کردن. من مقصود ابراهیم دیدگیم، من پدری سلیمان دولت آوردگی بودن اونجا. یک برادر دیگه بود برادر غرمی عبدالرحمن 09 بود، اونا نمیدونم خالش قطعی آچش بود به فکرم آوردگی بودن. این انسان ها رو من پیش هم خیلی دیدگیم. بعد یک برادر دیگه بود راستی شازی دکی جای هست که خداوند نگهبانش باشه، یک برادر به نام مصطفی بود، مصطفی واسیف در دروزیام. همین قکافتن نیافتنش باور کرد، مردن ایکافتن همون انسان نیافتن که کیه. من گفتن این چی؟ گفتن واسیفی، اینم واسیفه یگان خشت برده من نمیشناسمش. من هم یک دو قطعش گپ زدم همین سهلوده خلاص. باور کنید این حکومت همین خیلی ظلم کردگه. اینا خود ما هم خیلی ظلم کرد. نماندم ای تاجیکستان برام پاسپورتم تا حاضره در دستی نچن و گلان روز که هموچینه ناحیه قبودیان بود. من گفتم شو که مسلمانو بتیه پاسپورت منه، من در روسیه کارو برم خوبه برم ایقفای زندگیم بشم، 4 تا فرزند دارم. شما منه زمینامو نگرفتین، یگان جای کار نیست. مقصد که من میخوام که زندگی بکنم، شما را از زندگیم داره محروم داره. ندادم پاسپورت. شما باور کنید من 4 نفر قطعی رحمتی خسرم مادرم قطعی بیانات دادگی که اگر همین بچه رفت در یگان حزب حرکت ها شامل شد ما آماده ایم 6 نفر بریم زندان بشیم و همین آدم پاسپورت چتی از برای خدا برای در روسیه اقفای زندگی شود. اینا نکردن، اینا ندادن همون پاسپورت. باور میکنی شما 6 نفر زلاق رفتگی ایستادگی که همین آدم اگر یگان کار کنه ما آماده ایم بریم زندان بشیم. ندادن پاسپورت من. بعد رفتم نو ما ایواز کردم در شهر. اینو کو یک میدونه کو
پلشان بتی لبوی کار هم میکنن، چهارزانه هم میزنن، چند کاری دیگه هم بد میکنن. خفه نشه، واقعا هم همی خیلی پلتان بتیان زناتون هم میفروشه. ما میخوایم که با پل کار بد نشوه، چیزی که میشوه کنکریت نبشوه، چیزی که نمیشوه قطعا من باشه. همه آدم میدونیست که پاسپورت من در ناحیه قوبادیانه 100% میدونیست. گو برای چی ندونم تو نمیفارش نمیتیم. من یک جا میدونم این کاری دولتی شما که برای چی من پاسپورت نمیتیم. منم 1 ساعت نگذشت پاسپورت جو شد دستم دادم که 13000 تومان ما گرفتن. نمیخواد شمالک بره بگیم که پاسپورت جو شد دادنم با آوردن در ایرپورت. بعد 1-2 روزش با خدا نگهبانه. لیکن شما تماشا بکنید که اینو من اینا گفتم که اگر شما بتی پاسپورت من با یگان چی کار ندارم، میرم یک قفای زندگی میشم، میرم کارت ندارم، ایلو هم که بخره هم دیگریته. لیکن نه بردن زدنم سیزون بردن محکم کردن. من خیلی زدگی هم که پشتی من دریدگیه، من این روزا فراموش نمیکنم. من در اوبا بردگی زدگی فهمیدی. من این چیزا را که یگان محل فراموش نمیکنم. خدای جون میگم که همون روز که بیاره افتاد سری من ببره، بعد میبینی که انا او چین با شما میفهمه که ایمانی من چقدر مستحکمه. من هاز یگان چی نمیگم، همون چین با شما میفهمه که ایمانی من چقدر با قوته، یا که با ایمانم یا که به ایمان. انا او چین شما باید میبینی. من چیزی که شما کردگی که من زیاد نمیکنم. من رنگ شما رو نامرد نیستم که شما اگر نیابم شما را برام به خواهرتون، به مادرتون، به جیاناتون، نمیدونم به نزدیکاتون کو به همسینفاتونه، من چیسته به همون نفری که به من کار داره کو به اونم آدم قتی به یگان به برادرت نه. ما رنگ شما رو نامرد نیستیم که برای برادر مرا برده شما چند شکنجه کرده، یا که برای من شیده مثلا مادری من وقتی روزی رحمانوف تخم زدن 5 سوتکه برده محکم کرده، جیانی من برده محکم کرده، خشتومانی من برده محکم کرده، تقوی اویله ما برده محکم کرده. شما فکر میکنه که من شما را میبخشم؟ یا آدمایی که وابشه رنگ روی من بیزارن، شما مو آدمو را دش ظلم کردگی. باور کنی انشاءالله روز ساعتش میوه افتاد اتاری سری ما میبروه. انشاءالله حکومت در دستی یک آدمی عدالت میوه میزنه. بعد نوچه من قطع شما کار میگیرم تا وقتی که حکومت در دستی مخالفین نیفته که من شما را وزش به خدا میسپارم. شما را 1000 بار میگن که نره خانگی ما را ظلم نکنه، یگان چی نگه. من نمیدونم حوزی من بعد رحمانوف با تخم زدن تا امروز به خانگی همون که پول قد چیدگه. من زنگ میزنم تلفن من نمیگیره، رقماشون دیگه کردگه و بشه یگان نمودی علاقه من ندارم. شما رحمانوف میگه که خدمت پدر مادر کنه، دعای پدر مادر را بگیره. شما بدبختا همین آزادی را ای ما گرفتیم. ما نمیتونیم قطعی بگیم که پدر مادر یا رفیقمون صحبت بکنیم. ما امروز کلان شده میخواهیم که یک کار بکنیم برای پدر و مادرمون. متاسفانه ای چیز ما محرومه. من یگان محل خود نمیبخشم اگر پدر و مادر من ای دنیا بگذرانه من خدمت او را نکنم. رحمانوف والله قسم قوت میکنم. من فهمیدی من همون نفری هستم که تر رنگ لیلین وارد اون قصر ملت موزید میکنم. من میرم یه امر در خارجه کار میکنم، بدبخت تر من در یشک شیشگی هم میگذارم که مردمی روی دنیا بیان تر ببینن که تو چه خیلی ظالم بودی.
در نام قصر ملت تو گنده ظلم کردگی، تا ولی چند تا نمیدونم طرفدارای حکومت میبرن میگن که چینوم داره، میگن که رحمانوف درک نداره. رحمانوف همه چی درک داره. رحمانوف در چه تیک تاک داره، باور میکنه؟ رحمانوف همه همی سایت های اجتماعی داره به نام فیک. رحمانوف اگه جو میدونه که یک نفر یک مهاجر میبره میگه که همه اولاد ما را فلان کردن، در کاره که گو گوساله را بگیم دیرجدنی میکنن، همین گپ رحمانوف اگه جو فهمیده. یک گپی تحقیرآمیز، یک گپی چیز رحمانوف فهمیده که این گپایی که ما میگیم که رحمانوف بدبخت مردم سوید نداره، مردم ظلم نکه، نمیدونم جای کار رحمانوف ما طلب داریم، ایت تو نمیتونی رحمانوف بره همین گپا را ترا که بدبخت یگان نفر نیست که همین گپای ما را به ترا برسونه. تو بدبخت اینجا شتگی تماشا داری. من 100% مطمئنم که تو ما تماشا داری. ما بخدا ما همون نفرای هستیم که ما از دل سوزی مون اینم جا اومدگی. برای همین خاطر من میگم که مردم باید ما کم ترک دیگرگون می بکنیم در مبارزه. این تا نمیشه با اهلی کم ترک جاز کشیدن در کار. من عده برنامه دارم راستیش میخوام که اگرون کار بکنم. من حالی همون نفرها را ندیده شدم که در برم. خواهش میکنم که در علاهیدگی زنگ بزنی، رقمای واتساپی من هست. کسانی که میخواهند یگان کار بکنن برادرای عزیز، ما تلگرام داریم، بیای صحبت بکنیم برادرای عزیز. برنامه کشیدگیم انشالله که حافظات یارن هم یاده توایشو گرفتن در کار تولک دایره. بعد تماشا کنید توی دیگه روزی میبینیم که دیگه یگان راه قطعی مبارزه برده نشیده شده دیگه، مگر هم که دمی حافظی بگیریم که همون قریب مردمی خطلان اینسوی سند خوندگیم. خب برادر عزیز، همون کامرا تا اگر میکشتی خوب میشید. کامرا تا بکش سردار، کامرا تا بکش صحبت میکنید. خب سلام علیکم. سلام علیکم. بفرمایید. اوضاع ما هست؟ بله بله. الو. بله بله صدای شما خوب است، بفرمایید. اوضاع شما نیست برادرو؟ اوضاع من نیست؟ نه دامان نیست، شاید در دیگه مردم باشد. رحمانوف استعفا. مردم همیشه خوب ببینه، در کامنت بنویسه. خواهش میکنم صدای من هست. شاید در من فقط نیست. من یک بار اول است که در شما زنگ میزنم. شاید من یگان وای دارم درست کردن نتونستم. مردم همیشه من خواهش میکنم که یگان کس باشه اگر من را میفهمه در کامنت نوشته کنه که صدای ما هست یا نیست. هست. تشکر زیاد برادر عزیز. صدای من خوب است؟ جا بچه ها نوشتن که صدا هست. فهم. فقط به شما پیشرفتی میخوام برادر. ما با شماییم. برادر عزیز همین گپ من میکشده. من خواهش میکنم که همین گپ نگه که ما قطعی تونیم، برای که من همین کلمه را زیاد در دور عزت امان دیدم که مردم ایدوری گفتن که ما قطعی تیم، نه که در اصل مرده که بردن زندان کردن. در همین مردمه که گفتن که قطعی شیم، همون نفر رو نسبتش زعولینی کردن که چند سامان ایما قرض داره. برادر عزیز واقعا دبری ما باشه. به خدا ما نیاز به مردم داریم. ما میخوایم که انقلاب مردمی شود. نه به خدا کو من نمیخوام که یگان خارجی من به دست یگان خارجی بیام تاجیکستان رو بگیرم و بگم که یک دیکتاتور شوم. این چیزا من دعا میکنم که خدای خداوند کریم یگان نفر پیدا نشه که من سپانسری بکنه که من
بگیم که رنگ رحمانوف شکلی که با تانک‌های روسیه و ازبکستان اومد تاجیکستان اگری این برنامه روسیه بود که رحمانوف بیوی سری قدرت رحمانوف کی میشناخت یک نوعی دسترینی تاجیکستان اومد یکی بگیم که پتئوشنیک رئیس جمهور شد رئیس شورای عالی یکم بعد رئیس جمهور به همین خاطر برادرای عزیز واقعا قطعی باشه ای دوری مونگه که بلچکی مونه کنین همین بلچکی مونه میکنید همین روم مونبره بگین که برادرای عزیز نمیدونم هم درد دل تبگو دموکراتیا آزادی شما حق داره محقل تو نیستیم برای هم دشنام نکنیم هم بگو درد دل خواهش میکنم واقعا قطعی باشه این دروغ مونه که مثال ما با امید شما باشیم که مثال ما طرفدار ما گپ شما درست معقول ما دیگه غرض ایمیازی چیکار کردم میتونم من که باور داشته باشم که یک گروه در فلان جا جمع شده دیگه رفتن در کار ما تیاریم خداوند موفق مون گردونه برادر بفرمایید برادر که من پیش گپ تگرفتم یک کم ترک بفرمایید یک 2-3 دقیقه صحبت اینجا چند نفر دیگه هست ان شاء الله که اینا هم صحبت میکنن امیر میگیم که برادر کوشش کنید مردم یگان جای ده سرجم کردن نکنه دیگه غیر از این دیگه راه من نمیبینم بله چه خیلی که خود هم دور میگه که ای دور استاده میگه که ما با شماییم گپ معقول نه که ما هم بدونیم که در فلان جا رفتن در کار ما تیاریم همه وقت تمام ان شاء الله که به همین خاطر ما را رقمای ما هست در چند ویدیوهای پیش اگر در کار باشم من میمونم با رقمای تلفنم زنگ بزنه برادرای عزیز باید ما بشناسیم هم دیگرمون باید ما یک کار بکنیم که پگه بعد وقتی که ما در میدان میترایم بعد پگه باید از شما ایبر بیایه که با نشناسیم تو یک لپاتکه خریدن بخی گوشت رو بگیریم بعد با ناتوری میشه با همین خاطر باید ما برادر باشیم باید بشناسیم هم دیگر باید ببینیم هم دیگر مثال 1 نفر 3 نفر باید بشناسه که بعد مثال در میدان مبارزه او بدروه این نیست که 1 نفر یگان کس نشناسه و اون انسان بیایه برای 1 نفر 3 نفر باید کفالت بده که همین انسان هم ما میشناسیم بعد میدان در میدان بدروه انا این خیلی که برنامه مهم فهم برادر ماش برداری برای کار شما برادر پیشرفتی میخواهیم سلام علیکم خب یوسف جان سلام علیکم السلام علیکم و رحمت الله و برکاته ان شاء الله که خوب است یک الماس بوی و علیکم السلام و سلام خدمت به همه برادران میرسونم موضوع را اگر کم ترک میفهموندین خوب میشید برای من راستیگه نخوندم برادر عزیز ما دمیقه برآمدیم درباره همین رحمانوف ما صحبت داریم درباره رحمانوف چیزی گفتنی موضوع ما رحمانوف یگان چیز دیگر نیست درست من چند قدر درباره گذشتگان صحبت کردم که برادرای بودن که مبارزه بردن درست رسانه نداشتن که درست مردم نشان بدن که چیها در پارلمان میگفتن امروز ها ما ویدیوهای اونها را میویم تماشا میکنیم اگر همون چین همین گپا را همونها میگفتن همین خیلی مردم تماشاشون میکرد امروز اون انسان ها زندان نمیرفتن ما میرفتیم رحمانوف 10 بار چپا میکردیم این انسان ها برای دین ما گفتن این انسان ها برای خواهرای ما گفتن این انسان ها برای مادرهای ما گفتن این انسان ها برای کودکای 18 ساله ما گفتن امروز زیاد نفرهای هستن که اومدن اون انسان ها در زندان عذاب کشیده شدن اینا در اینجا کتگی کرده گشتن درست اولا از نام خودم و از نام تمام مردم گفتنی هستم که الله لعنت کنه رحمانوف این مرد گفت همون چی پیر شده و آدم نشید و ما چی گفتنیم به این آقی پدر لعنتی که انشالله که ما خداوند باوری داریم که آقی پدر را چپا میکنیم و برادرها حاضی که زنگ میزنه ما قایتونیم ما قطیتونیم گپ به خیلی نمیشه راست گفت به می اکا الماس مقصد که ما باید بدانیم که کی قطی ما هی کی قطی ما نیست این خیلی نمیشه که برادر ما قطیتیم اکا عزت امان ما قایتیم بیچاره را بردن
ترمش کردن یک کس عقباش نخست که ما خطیتیم که او خودم بود. برادرها همین گفتنیم که تماس بروین، علاقه کنین، مقصد یکدیگری بشناسیم، یکدیگر فهمی کنیم و هرچی تیزتر این آخی پدر اثر حکومت نابود کنیم که بچندی که اگر رفتن بگیره این حال ما را بد میکنه و به نمیشه. ما خیلی که او دینا تماشا کردم برنامه سیمین کیوزه، خیلی که او برای خودش بونکرا ساز کرده است. انشالله که گفتی اما حضرت او هم قبرش میشوه ده همو بونکری کندگی خودش. انشالله ما و تحقیق میکنیم آقی پدره نکی. ما چی گفتنیم آقی برادرای ما باور کن. بعد برادر کی چی نام داره نامش فراموش کردم. برادر هم گپی خوب زد که ما باید حوض این دائم برنامه خودت باید تمامی هم برادران مبارز باشن ببروین. مقصد چخیله حوض خودت در برنامه محمد اقبال میدروی ما هم خرسان میشیم که اکا الماس برآمده همیجا. این مقصد چیزی را که ما ای پرسیدنیم ای جواب میده، چیزی را که ای حضرت پرسیدنیم حضرت جواب میده و ما همه همین مبارزه خواهش میکنیم برادرها بروین یکدیگر فهمی کنیم. انشالله اگر که ما که برویم همیجا یکدیگر فهمی کنیم بو مردم یه باره بیدارتر میشود. بله خود روز با روز که ما یکدیگر رنگی که چشم دیدن نداریم این مردم میگن یا خودشون بخچه روز نمیبرن ما چی میدرویم بهوده وقت مون صرف میکنیم. برای همون برادرای عزیز خواهش میکنیم ای شما مبارزای محترم، منم همچنین یک برادر شما ای شما خواهش میکنیم که مقصد بروین اینجا اشتراک کنین، مقصد یکدیگر فهمی کنیم و هرچی تیزتر همین مقصد ما یک چیزه همین آقی پدر اثر حکومت نابود کردن که ولد زینا ما را ایشو گفتی همون روسا که خوش شیدسیم روز با روز باید شیدسیم بهنه و همون برادر رو خواهش میکنم بدروی آقی در برنامه اشتراک کنین یک دیگر فهمی کنین فکر خودتون بگین چی گپه چی خیلی های آخی باور که من نمیدونم این مردم با کدام راه یا را بفهمونه با کدام راه مقصد چی شون کنی که بدروین ای باور کن یک دمو یک حالتی هست با ما با همون چاپلوسای رحمانوف میگم که برادرم نیستش ما هر کس که طرفدار رحمانوف او برادری ما شیده نمیتونه چون که او یک خواهین دفاع کرده سه و گفته سم که این ایقا برادر مرد ایقا آدم ایقا سلدتو و یونم برادرانی ما بودم که مردن دم وارو بینه که زمینی ما را نخی پروست تک بروور برای یک فایده اویلوی خودش بروور نمی خداد که ما این زمین بگی مقصد آیا فروختش یا پروست تک دادش حتی ما نمیدونیم برای چی داده استش آخی خیلم نمیشه و حاضی اگر نیمی دیگه شه افغانستان بوده نیمی دیگه شه ازبکستان بوده ما را کاری میکنه که به وطن میمونیم خودش ای آقی پدر اگر نمرد ما با قبش هم نکرده میگریزه میروه نه که ما هم خیلی به وطن میگرده رنگ همون جوگی های کچمنشی باره بعد میگرده و ای دولت عوض رحمانوف ما را خوش همون جوگی ها کردگی های حاضر همون خیلی کردگی که همه ما هم بیشتی روی زمین گریخته و میسیم اویلوی سیمیوی اومده سیم به همین روسیه و با دیگه شهرها را که زندگی من خوب شوه آخی ما یا علاج کنیم باید وطن خودمون آباد کنیم قفای زندگی خودمون شیم تو که ما هم که خواب می نمیستیم یا را اکا جون دیگه من نمیدونم با کدام لحظ بفهمونم انشالله که میفهمن مردم پروستا من که این وقتا مناسب نیستن مردم در سر کار نه وقتا مناسب اکا و لیکن من هم برادرای مبارز خواهش میکنم التماس ما همچون یک برادر کوچک شما همچون یک برادر خورد شما خواهش میکنم برادرها که برای در برنامه های یک دیگرتون اشتراک کنین برادر حسین عاشور برادر بهروز برادر محمد اقبال اینا برادر الماس خودت ما همه شما خواهش میکنم استاد کبیری همه شما خواهش میکنم که در همه برنامه های برادرها بدروین اشتراک کنین انشالله که میشه
ما شما یک چی پرسم برادر الماس خودت به همین برادر حسین اشور و با برادر بهروز یگان مشکلی نداری به فکرم؟ نه چی مشکلی دارم؟ برادر نه که در برنامه های ما من خطا نمیبینم. این اول ایخدی نه ایخد دوز قطعی خودت گپ زیسم برادر ایخدت خواهش میکنم. برادر عزیز من میدارم صحبت میدم در چند برنامه هاشون میبرم من یگان پروس اگر موده خلکی ایده برادر عزیز مردم اروپا یک آدم پگهی درس میخونه یک از بیگه درس میخونه مثال وقتا ممکن مناسب نیست که یک انسان سری کاری مثال فقط ساعت 6-7 بیگه میتونه که وارد است همین شبکه‌های مجازی برادر همین خاطره که خلکی نمیشه اگر وقتا مناسب باشند مثال من در خانه باشم یا که نمیدونم در کار نباشم در یگان چی نباشم میبرم در همه من در یگان برادر نیست که من نبرم من یگان برادر دعوت کردگی نیست که من در برنامه‌های اونها اشتراک کنم نه که من متاسفانه امروز دعوت چون میکنم نمیایم نه من همین گپی که از داشت ما گفتم انشاءالله خدا نکشم زنده باشم در برنامه برادران میدرم همه چه همین در کدومش که در اومدم ایوا خواهش میکنم که نمیشه خیلی از اختا خواهش که اسم اکا هم خواهش میکنم که برادرها بدروه این یا بدور کردن روحیه از ما والله قسم ما همین خطا در همین برنامه استاد میبینم خرسان میشم میگم که نه برادر درماز با مقصد شورناکی شما با ایما در بالاتر و بهتره چه زیرا که استاد نمیدونه شما میپرسیم چه زیرا که شما نمیدونه ای استاد میپرسیم توغریه که توغری مقصد که با شورناکی ما و گفتی گپا زیرکی ما زیاد میشوه با همون خاطر خواهش میکنم خب که یک دیگر فهمی که مدیراتورای من در گیجای من خواهش میکنم هش شما در گیجای یک دو سه نفر توش نقل کرده شده متاسفانه یک کامنت های برادر عزیز لااقل یک کامنت خوب بنویسین یک نمیدونم دشنام تحقیر یک نفر کردن خواهش میکنم به دشنام به تحقیر فکر نظراتون بنویسید و این دشناماتون تنها شما گناه میگیرین خلاص من چون دشنام کرده میگی نمیتونم زپسنای دشنام هم قد زیاده که باور که کوی یخ دشنام رو شنیدگی نیسته پروسه در کار نیسته که یک نفر برای من نمیتونم رحمان فیلم قزل میکنه دشنامش کنم و دشنام کار بد نمیشه توغری یا برای خودت گناه میگیری و پایده چی هست عزیز به دشنام فکر نظراتون بنویسید اگر طرفدارای منم کسی باشه دشنام میکنه من بلاکش میکنم جواب احمق سکوت میگن جواب تحقیر کن در شبکه‌های اجتماعی بلاک است یکم چیز دیگر نیست درسته که خیلی من همین گفتنی بودم که مقصد بازم برادرها را میگم که بیدار شین دیگه خواب رفتن گفتی گپا بس بیدار روز حالتی هست که باید ما بیدار شیم بچندی که خب کنیم و بچندی که خاموش بستیم ما یک بورا بد میشیم و بهنه با ما گفتنیم که یک مقصد همون نیتای نیکی که خودت داری مقصد که ما خودمون زنگ بزنیم یا خودت زنگ میزنی مقصد وقت ساعتش بیاید شما برادرای عزیز همه کسانی که میخواهی که با ما باشه رقم‌های تلفن‌های ما هست ما قدی تونیم تمام ما رقم‌های شما را میگیریم ما قدی رقم‌های شما میتیم نه تنها واتساپ که پروسه برای آبشی مردم اینه که ما در واتساپ زیادی گپ هم نمیگیم برای که واتساپ ما قوق بواری ندارم با واتساپ تلگرام با اوسو میگذاریم با یک قدم صحبت میکنیم خیلی راستی گپ ندارم من نه تلگرام دارم نه راستی گپ یگان غیر هم واتساپ یگان چیزی دیگه ندارم با همون خاطر پرسیدم که مقصد در چی باید درآمدن در کار در چی گپ زدن در کار مقصد من فقط هم یه واتساپ دارم تمام انشالله که خوب میشه اونجا یک نفر نیست یگان تشریحش نداره
من یک چیز نمیفهمم برادرای عزیز، یک کامنتویی که الماس کلچم بته چی معنی داره؟ کمتر خیلی درستر کرده نویسه. من این گپا رو نمیفهمم. من یکون نام بوی خونه ندارم که همون کسا نام بتیم یا کلچش بتیم. نه اکا المانجانی خیلی جواب شما بده بگو که ما رحمان و فیصل قدرت نیست کردیم، اگر تو گشتکی باشی مایلش گپ نیست، ما کلچه نه، ما ترا هر روز اینون تامین میکنیم. خب الان نگهبان تو باشه برادر یگان کلچه میگم مرده کلوچ گفته سوده نه، من کلچهش خوندم با اینا. کلوچ کدمیشه همینه برادر عزیز، کلوچ چوانه میتیم جون داره. ای برادر گفتون ندارم، نه پروسا همیشه خوندمش من چخیله. تمام انشالله کارت حلای برادر عزیز، انشالله که جون داره خواهم کلوچ همی تو مدیراتیری که بکنی من چی بتره کلوچ نتیم. یا بار دیگه اگه چی بنویس تیوه چی بدی؟ تیوه پیسری خوب، تیوه پیسری خوب در جایی نه برادر عزیز بقاب یک دو سه گجو شدی اینا حاضر انشالله که مطرح مدیریت رد میمونیم اگر ذوق داشته باشی. کو انشالله که واضح میمونیم برادر عزیز. خب برادران گرامی قدر، ما تا 2 ساعتی در برنامه ایم. خواهش من همین است که ما را دستگیری بکنین، بمونه لایکاتون پدیلیت بکنین، نوارهای ما را. کسانی که میخواهن فکر نظرهاشون بگن مرحمت وارد استودیو بشه برادرای عزیز، بدروی فکر نظرهاتون بگین، دستگیری بکنین. یک کمی دیگر در برنامه میمونیم، پس اون خداحافظی میکنیم. به همین خاطر برادرای عزیز به طرف نباشه، ما را دستگیری بکنید. خب برادر عزیز یگان چیز دیگه گفتنی باشه بفرمایید. نه ما هم گفتنیم که یگان کس دیگه باشه خیلی الله نگهبان تو باشه. سه رونا طرفدارای رحمانو یگان کس هم ابرایا که قیش گپ زنیم. همو یک اسدالله بود که اسدالله رو هم خدا زده است نابود های. خیلی دیگه یگان چی گفتنی نیستم. برای برادرها گفتنیم که برادرای عزیز خب نبستین، مقصد در برنامه ها بدروین، اشتراک کنین، فکر عقیده های خودتون بگید. بله نه من در یک چی حیران میشم که رازی دکه او اسدالله با گفت خودش ایفیر کرده صدای با درباره همون نمیدونم اشانی کبیری یا که درباره کیلن یا من یک چیز میگم دمی مردمی که طرفداری رحمان و یا که طرفداری مخالفین فرق نداره، برای همه همین مردم به خدا قسم لبای خطی زن جدا بشه تماشا کی زن چیت میگن نسبت شما بدونید که کبیری یک آدمی با سوادی در بین این مخالفین من تا حال ندیدم چنین کبیری یگان آدمی سیاستمدار من در او رانی کبیری ندیدم نیسته کوی اون داشت کوی هم گرینی بگه که من چنین کبیری زورم نیسته. اون مردک دیپلماته، چند زبانهای خارجی میدونه، در چون جام ابرایا گپ میزنه. ما ولی با او رانی او مردک اومدگی نیستیم. بعد کنش نه یک آدم میخیزه یگان چیش میگه مثال او کلینه که نه همه اسدالله را خود چه گفتن در کره کوی یا چپلوغ همون زن تبزن چیکارت میکنه.
امو شب یکم تا همه آخر زندگی تا ابراهیم نقل میکنه در پیش همه. با خدا برادر عزیز اینجا چند نفرای دیگه هست، انشاءالله اینا قبول بکنیم. ما هم الله نگهبان تو باشه. خدا نگهبان. سلام الله نگهبان تو باشه. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. خب برادر محمد تقایف، سلام علیکم. و علیکم السلام. خوب هستید برادر؟ الحمدلله برادر خوبی تنجی؟ سلامتی انشالله که امیدوارم که خسته نباشی. یک دو پست خوندم تنجی انشالله. انشالله همه خوب است. امیدوارم که همه حال می شود. برای که برادر عزیز بعد همین برنامه کو بعد در هم مسنجری من خواهش میکنم یا بنویس یا صحبت کنیم. خیلی شید باور که قطعی خودت صحبت نکردیم. انشالله می نویسم انشالله. این برنامه شما درباره چیست؟ درباره همون رحمانوف. ما مقصد مثال آوردم که سید عمر حسینی در پارلمان گفتگی بود که درباره سطر حجاب ریش نمیدونم درباره آزادی مردم وقتش مردم همینها را بگیم که رسانه نبود که همینها را تماشا میکردن که مردم همینها را دستگیری میکرد. ما امروز ها میبینیم نوارهای این انسان ها را. به همین خاطر مردم میگم که ما امروز مخالفین میبرویم زیدی رحمانوف یگان چیز میگیم یا که نشان میتیم یگان نوار به قدری همین مردم مخالف برسه که عمر علی خواتف خدا رحمت کنه چند سال پیش گفتگی بود که مردم بیای یک جا بشیم، همه حزب حرکت ها بیای یک جا بشیم یک کار بکنیم. با گپش مثال نکردیم. امروز دارن مردم در زندان های. اما مردک 12 سال پیش گفت که اگر امروز نمیخیزه میبرن زندان تو میکنن، لط کوب تو میکنن، در روسیه تحقیر میشه. همه کار ما دیدیم. همون گپای همون انسان هم خیلی واقعا شید. و همین خاطر ما هم دعوت داریم که مردم باید ما کار بکنیم که سرجم بشیم، رحمانوف یک طرفه بکنیم، یک حکومتی مردمی بسازیم. مثال همین چنون داره برادر محمد تقایف. من میخوام که طرز همین مبارزه را دیگر بکنیم. دیگر نمیشه که در شبکه‌های اجتماعی یک قدم پیش رفتن در کار. بخدا دیگه ایخه با ایفیر کردن رحمانوف بره و یک پلاکت بگیریم استعفا و به برادر عزیز همین نهضت اسلامی تاجیکستان تا جای من میدونم نم پیمان ملی برمدن در همه جا یگان مخالفی سردنی ازیا چنین همینا مبارزه بردگی نیست. برمدن گفتن که زید سعید آزاد کنن، محمد علی حییتا، این همین برادرایی که در زندانن چند نفر ها را گفتن که همینا را آزاد کنه. همین سازمان ملل متحد رحمانوف میگه که هوی که همینا را سرشان بده، رحمانوف سرشان نمیده. رحمانوف همون کسی گوش نمیده، نه حقوق بشر نه یگان کسی. ما فقط میتونیم که رحمانوف یک طرفه بکنیم. و همین خاطر دعوتی من همینه که مردم باید سرجع بشه رحمانوف یک طرفه بکنه. این همین خیلی در این باره گپ زده سعودی. فهمم برادر. خیلی اون روز من دعوت کردم، همه گفتم بیاین سرجم شویم، خیلی توکه میگردیم تا ما یک جویه نشویم. مردم مظلوم تاجیک ما رو باور نمیکند. بله. من پیشنهاد کردم که اگر همه مخالفا یک جا شوند، یک دست شوند، ما نمیگوییم که گروه هاشون ترک کنن بیاین درباره ما رستن، بیاین یک جای صحبت کنن، درد دل مردم رو شنوند. این رو ما میخواهیم. ما نمیگوییم که همه گروه هاش ترک کند بیاید یعنی یک جای شود با محمد اقبال یا با محیدین کبیری با دیگر یک جای شوند، صحبت کنند، مردم ما رو باور کنند. تا ما یک جا نشویم، تا ما یک جا سرجم نشویم، تا ما یک دست نشویم، نه رحمان و خچک میخورد نه این مردم ما رو باور میکنند. بله. من خاطر
باید مخالفا یک جا شوند. 10 سال شد گپ زنی هم باور کنی شرم میکنی، بروی دیگر گپ زنی همین نوار کنی آدم از شرم میکنه. از همه برادرایی که مخالف هستند که خود را مخالف میشمارند بیاین یک جای شوند یا دعوت کنند یک روز بروین افیرشون برویم صحبت کنیم یگان پیشروی ما بینیم که این خیلی نمیشود. بعد اگر اینجا نمیدونم چند نفر ما و شما گوش کردستان، من از همه هموطنان ما خواهش میکنم که در حق من دعاگو بشن. من حاضر همان امتحانات وزنین برسیدگی هستم. انشاءالله امید دارم که همه برطرف میشود. خب برطرف که نشد، اگر یکی من پیدا نشدم و دیگر صحبت نکردم خسته نباشتم، غمگینم نباشتم. انشاءالله رحمان تمام برادرایی که همدیگر احترام میکنه از همتون خواهش میکنم وقت از اونه که تنقیدتون میکنیم نباید شما بروین که گپای پست و بلند زنید، باید شما بپذیرین. بعد مردم شما باور میکنه. فلانی میبرد میگه برادر اصلاح شو، به احمدانی میبرد میگه که این آدم کسل است، این آدم کسل روحی است و مردم با چه ما باور کنن. آدمی که در حقیقت میخواهد که یک آزادی و آبادی شود میگه برادر گپت قبول ما قبول داریم، تنقیدی تو را باید آدم این طور شود. حال رحمانوف از سر قدرت 33 سال بازا حکمرانی دارد، برادرای ما حال ولست چپا نکرده یک کارو یا گپایی که خیال میکنه که آنها در بر یتیم و رحمانوف نشسته باشن. سبحان الله. همه خیلی من فکر میکنم که خیلی تکبر هستن، خیلی گپایی که میزنن عموما درست نمیگیرد. اما عمر علی قواتوف خدا رحمت کنه یگان برادر چی نمیکرد، خفه نمیکرد، گپی پست و بلند نمیزد. کسی چیزی میگو حتی نواراش هست اما KGB و دیگر رو تهدید میکنن، بینن چه گم میزند با آنها. بله. از همتان خواهش میکنم خود رو اگر مخالف امام علی رحمانوف میشمارین شما باید یک دست شویتان تا ما یک جای نشویم. مردم مظلوم تاجیک ما رو باور نمیکنند. پیش ما رو 300-400 هزار تاجیک تماشا میکرد، حاضی 25-30 هزار شدگی هوای هم که همه مهاجرو و همه خاطر رحمانوف تنها یک دست شوند مردم تاجیک بد میرود. ما همه کسا باید یک دست شویم، ما همه کسا باید رنگی برادر شویم، ما همه کسا باید با هم دیگر باوری کنیم. بعد امام علی رحمانوف میرود. امام علی رحمانوف در کرکی ما پراکنده ایم، ما با همدیگر نفرت داریم، ما در روی همدیگر برادر میگوییم، پس دیوال میریم همدیگر زنای فلان میکنیم. اینا همه این مردم میدونن، به همین خاطر این مردم ما پدیشکن نمیکنن. باید این گپ و کارو همش از بین رود. باید ما در حقیقت مخالف و مجاهد حقیقی شویم هموطنان عزیز. ما یگان کس نه نفرت داریم، نه زن یگان کس به کار داریم. نه که کسی دشنام و حقارت می نویسند من جواب میگردانم، برای اینکه من وای نه دشنام کردم نه حقارت کردم. خودش پیدا شد از پشت یک رحمانوف آمد من مادرم و زنم و خواهرم و دیگرای رسید. حالا آنکه همون آدمی که من دشنام و حقارت میکند رحمانوف یک بار در از نزدیک ندیده است. بله. به خاطر از پشت یک ظالم از پشت یک دشمن ملت تاجیک بیهوده مادر و خواهر همدیگر رو دشنام و حقارت نکنیم. باید شما اصلاح شوین. شاید شاید شما حالا یخیلت نان خوردن ندارین. فقط همین برادر عزیز همینجا یک نفر نوشته است که 99% با این مخالفا باور ندارن. خوش چی گفتنی بدم درباره همین دشنام و حقارت نکنین.
برای اینکه ما هم مردک هستیم اینو فراموش نکنه که ما خاموش نمیستیم. ما محمد اقبال نیستیم که گوییم که وای دشنام نکن و حقارت نکن. ما کانکریت نمی کسی دشنام کرد جواب میتیم. من چه با الماس آوزی دشنام نمیکنم، نه مادرش میرسم، نه زنش میرسم، نه دخترش میرسم، برای اینکه این مردک من به اون ضرر نکرده است. ضرر تنها ما با رحمانوف و اولادش کردن و همون پشتیبانی های گرد و اطرافش کردن. شما نه، شما در بدر خاک بسران نه که برام آدم دشنام و حقارت میکنه. اونا کیف و صفا کارگاش نه، شما چل به چل و در بدر پشت یک ظالمه که حالی حتی پدرت کتیبه سلام نکرده است میبرای دشنام و حقارت و چی میکنی؟ مردک باشه رقماتون نویسه انا بعد دشنام و حقارت آشکار رو پرو ویدیو ویزو با تماشا کنه. اونجا جای دشنام و حقارت، اونجا جای مردگری نیست که حقارت کنی اکسا کامنتاری با. جای مردگری جای دشنام رو پرو ویدیو ویزو با. آزی عصر 21 است. تمامی صحبتت سخرانی میشود نشر میکنه. من مردم بها میتن که تو چقدر قدر و قیمت داری در نزد مردم تاجیک. بله. به همین خاطر از همتون برادرای عزیز مخالفا خواهش میکنم که باید ما یک دست شویم. دیگر گپزنی ما باید کنار گذاریم. ما باید حرکت کنیم. باید عمل کردن در کار اکنون. اینجا حال کمبودی ها بسیار هستند. درباره برادر محیدین کبیری کمبودی ها بسیار است. اون کس نمیدونم چرا خاموشی را انتخاب کردن، صبر را انتخاب کردن، من نمیدونم. باید اون کس براین مردم را دعوت کنن، مردم در گردشان جمع شوند. وقت از آنه که رزولتات نیست این مردم باور نمیکنن. وقت از آنه که برادر محیدین کبیری میخواه یگان دستگیری پرسی یا یگان کمک پرسی با 7 تلفن پیدا میکنی. چرا محیدین کبیری واتساپ ندارن که پریامای زنگ زنی؟ بعد 7 نفر آدم زنگ ز کفت کرده کبیری میوبی. چرا؟ اون که لیدر اصلا دانشی اون مردک با من گپ ندارم و مردک باید با مردمش باشد. فهمیدید؟ و خود کسی نباشد و مردک باید جواب کرد صحبت همه آدم ها. نه اینکه من چیرز عبدالله و سیف الله و حاجی میرزای دیگر محیدین کبیری یا از مشکلی های خودم گپ زنم. به همین خاطر باید هموطنان عزیز یک دست شویم. تنها یک دستی ما، تنها سرجمعی ما سرنگونی رحمانوف است. پراکندگی ما کیف و صفای رحمانوف است. حکومت رحمانوف ادامه میدهد. به همین خاطر از همتون خواهش میکنم که صبر بس است. باید ما یک جای شویم. باید هر مخالفی که پخش مستقیم میکند باید اونجا در آمده تمام مخالفا صحبت کنند. مردم بفهمانند که چه نقشه دارند. باید ما چه پیروز شویم. باید ما چه عملها رو پیش بریم. همه باید در آید افری همدیگر به صحبت کنند. بله، منم انشالله که میدونم در برنامه برادران انشالله که صحبت میکنم. یگان مشکلی نیست. همین میخواهیم که ما را لااقل در همین شبکه‌های مجازی اگر یک جای رحمانوف ببینه این 20% موافق شدن ما در همین برنامه‌های همدیگر برآمده صحبت کردن. باور کنید که میان رحمانوف همیشکنه ای چیز همین آدمایی که با چهره هستن، همین آدمایی که بگیم که میبراین مبارزه بران ضد رحمانوف در برنامه همدیگر اگر ما صحبت بکنیم رحمانوف دیوانه میشود. باور کنید. بله این کسانی که ما را تماشا داره و که ما را میبینه فعال باشه در برنامه های ما. خب این یک باید دویم مسئله فهمانده این مردم با مردم تاجیک
همین مخالف همین اپوزیسیا چی معنی دارد؟ اپوزیسیا باید اصلاح کند بله وطنش را. حالا من نشنیدم در طول همین 10 سال 12 سال مبارزه من یگان چی نشنیدم بغیر از عمر علی قواتوف که مردم با یگان چی مخالفین وعده کرده باشن که ما اگر رحمانوف رو از بین بریم ما این خیلی خدمت میکنیم شما با ما اینا نشنیدم. سلام علیکم المنظور من همین تقاضا چی بگم؟ بله بفرم. اینا نگاه که تقاضا همون خودت نبودی برومدی حسین اشروف استعفا رود، حسین اشروف تروریست، گروه 24 تروریست، حسین اشروف بس و همون عمر علی قواتفه همون گروه که 24 ساختگیه همین خودت قطعی محمد اقبال و قطعی سلیمان تیتونو کش نکرده. همین چیخه شما یه روز میبروی یه گپ میزنی با ای گپ گفتگیتون پشیمون میشه با میبروی با گناه دکلای همه آدمو میزنه که قطعی من یه جور نشوم. این همین خودت فکر که چیخه تو برومده مثال من نگفته باشی من نپریمیر گروه 24 تو من برومده باشی گفته باشی نگاه کنی حسین اشروف تروریست نگاه کنی اینا بوزن اونا اوش داجه برومده اونا او خیشواتون قطعی عزت اینو قطعی انا سهراب زفر انا عمر علی قواتوف کشته همه آدم شما نبودی هم دوزنده هم بافنده هم رسنده چیخه رامیم نو در بریت بستیم. این همی خودت فکر کن اود میبرویه زوروش با جمشید نمیرسه جمشید گرفته شرمندش کرده چوموش کرده چکورش کرده برومده ایجا وینوات کبیری و پریچم здесь کبیری یه سیترا جمشید خار کرده پریچم здесь کبیری همین چیز شوه کبیری مگازینی بسیار داره کبیری موره و تو برومده کبیری را غیبت کسی چیخه کبیری ترا یوردم تیه پل ایسری را غلطی دگیه که همین شما دا دادن گیره و شما ویسروخ کردن گیره همین گپای خودتون اتویچت کنی اول با من گون که تو مردی من برم در خواتی تو بیستم همین یوردمی که من محمد اقبال می دادم آخر دا برو آمدن گفتم توی فوسیقه ایخه $5,000 گرفتن در کیستشون زدن ای خیلی گپون او وقت من فوسیقه نبودم که روزش آمدن میگه زک نیست دم تا بگی من گفت زنم چی خیلی ما در خواهد شما ما به خدا حیرون میشم یک قسمت 50 دیرم نمیتید چی خیلی شما 5,000 داده با یک بنامی الله هر یک نمو $500 هر یک اولی که همه را من چند سال پراتید کردیم آخر در برو آمدم فوسیقه چی خیلی در قوت شما ما ایستیم یک بار خودت برو دکزت کن $5,000 میگی در افیر مصرف میکنم برو دکزت که در چی مصرف میکنی بعد تلخوشان میکفن که کبیری مگازین های قطار داره کبیری خونه و در داره همین موضوع التماس نیاره کلون نکنه بستو جایی گب اومده ما در فکر هستیم که یکون بنامی خدا من نیتی ما باید به عمد کبیری باشیم یا که به عمد محمد اقبال باشیم نه باید هر کس بروید تو بستو چه پیشنهاد مرا گوش کن مرا گوش کن کبیری شه نه به عمد محمد اقبال شه نه به عمد یکون باید ما خود مردم باید خیلی یکون کار بکنم اگر بسوس ای بچه آگانی چون میبروی گب میزنی چون میبروی فلانچه در قوت ما نمیسته ای مسلمان های گب اگر نزنیم بخدا قسم یه آدم گب نمیزنه بخدا قسم یه مخالفان که 4-5 نفر میبروین گب میزنه با های مردم برنامه میتیان که مرا گوش کن ای بچه مون گپ زنی مخه فقط همین خودت گم میزنی و میدونی مقصدی خودت تو ایجاد یگم گناه نداری تو پروسه در قوت شیطان ششتگی حالی روز و ساعتش بیا حالی بعد میگی ای من خما شرمنده کردم او چه ناخوشم در کجا بود گوش کن مرا این همین مثال میگیریم گیری بیزنس کنی گیری کار کنی
кабири айбаргои дарахт пула намечина. ақл дора. У мардак бизнесмен таваллуд шудагия. Савод дора. шумо ҳам гирифт кунед. ҳамин хиёл мекунед муборизаи дунё ҳамаш мебуроянд. мо да пулти $5000 ман расход мекунам. дар ақли одам туғри намебиёяд. то ҳамин гапа бовар мекунӣ $5000 дар эфирош расход мекарад. последнее время ку мо да ихели эфири $5000 дар кор нестад. и 1 сол боша 2 сол боша ҳамин ба ҳамин ман эфир мегузаронам гуфта кор намекунӣ. нигоҳ кунеда ман як чӣ мегум да ҳамин воқеан мардуми мо ҳам ҳамин хе чӣ намедонам ихлоси мардума гардонде гӯш кунана. ихлоси мардума гардонде я дигар та танқид кардем. лоақал дар раҳи мубориза лоақал ҳамин гапои сахт бояд нагем. гӯш кун. من میدونم که محمد اقبال برنامه دارد سوم رسخود میکنه برای این برنامه‌های نامه‌ها از ناحیه‌ها در چی پول رسخود میکنه؟ او چی خیلی برنامه بوده $5000 میرفته یه مدت. در چی یه برنامه همون بیا من بگیرم ترش بتیم بگی تا کو بکو تو میتونی شویا کرده همون یه نمره در افی خونده $5000 یه مدت رسخود میکنه. اونجا مونتاژ میگه اونجا ویدیوها را دیگه جا آورده موندن در کار ای گوجوها آورده موندن در کار. ای گوجوها شما تماشا نمیکنید ویدیو اولی که و یا ویدیو نیست این استودیو کردن اینمی €800 میتی اینمی استریم هم میخری پلی اینترنت میتی امین الله اکبر دیگه رسخود نیست یامو نو بعد یامو هشتا $800 بعد یامو ده $800 ده یه سال ده من $800 میتی انا یه سال ده بعد من ترا نگفتم تو یگو کسا نگفته تو سوم رسخود میکنی همورا دکازات کنی $5000 در کجا رسخود میکنه давай دکازات کن من میدونم که همون انسان رسخود داره در چی رسخود داره در چی یگان آدم به پل کار نمیکنه اپا اینجا در رنگی انا گوش کو €400 میشه دیگه مردم €10,000 بالا کار میکنن ای مردک تو مرا گوش کو انا مورا وقتی که این همی سالمون действительно студия داره فهمیدی سالمون действительно студия داره انا аренда میسپره نه که همون به تو فرقش چیه انامو аренда میسپره اونمو аппаратош клетчава خودش میخره действительно انامو انسان چند بار помощь پرسیده اون کسی یاردمش کردگی نیست مایل ایوش لیکن با خود برادرای یا وقتی که خودت یاردم میپرسی یک کسی دیگر را چرا میبره تنقید میکنی که او بزای او پول میخوره او عیشات زندانیا پول جمع ایکی پول جمع کرده ای خیلی میکنه او خیلی میکنه کارمانی دیگه کسا نگاه میکنی ما باید مبارز معنی را گریت کنیم من انا خیلی فکر میکنم ما باید مبارز معنی را گریت کنیم مبارز معنی جانش در خطر میمونه میبره گاب میزنه فهمیده یا پولی او را باید برای ادوکاتش یا چیزش کم کم ملت یا او جمع کنه که همون را پگه یا مشکلی شوشه نکشن نبرنشه انا ایخه نه که من زنم قدی قسم خورم در افیرون من $5,000 نکه خیلی افیری $5,000 ده نکه کردی یا کسی دیگر را تنقید نکه همون محمد اقبال التماس برنامه منن پگه کو التماس برو بگوشی همین پلاکیتا بحثش کرد تمام این فکر نظری تا حق داری که میگه پا بگوی اونمه برداره او تروب کنن یکمش اونمه اونا در افیرش گوزنی او کسی بروی حضرت داملا گفتن گیره او گوش میکنه بله میگه کسی گفت حق گوزد او آوازی آدم میکشه برای همین من این تغییر گفتنیم که چند یک ساله 2 ساله افیرات مطد کو گوش کو چی گفته بودی چی خیلی کی کشته سورابی زفر گروه نکیه عمر علی قوت و کشته حسین اشوروف تروریست حسین اشوروف بزای انا حسین اشوروف ای خیلیه برای تکتیس که گلوبای همه برای گرم میزنه کو انا مو افیرات مطد کو گوش کو با حاضی برا سلفیده گو که بیای در قوت من بسی اوجه در قوت خیلی آدمو کی میسته همه رفتی تا آخرش همه را حبره دانی میره او بیای چی خیلی همه من نمی حاضی گم که الماز بزای الماز خیلیه الماز تروریست الماز کشته
با بودران بگم که الماس ما در قوت چخت استم تو مرا چی میگی؟ میگی ای برا تو مرا اروز خیلی فسادی من ایتم میترسم موجی تو مرا پاستا وکنی همین خیلی هسته تو تشنید قردقتی من گاوزنی بعدی کورو چند بارا من همو درآمدم همو اکای محمد اقبال افهم که اکای محمد اقبال همو توایف بگو که نگو همین گپوشه چو میخزه یک کس تهمت میکنه ای پیش خودش برای پادپیس چی که همین کارا میکنه یا برای خیپ میکنه مبارزه کاری خیپ نداره محمد اقبال گفت که من کار ندارم گفت اون از سگ بابا جان عبداللهیفه یا سگ شیطانی دیگه گروه همه شیطانی دیگه گفت او مرا میگه کو من گفتم او را میگم که نگوه گفتم همه شما یادگار میگه بگوه خوب میکنه بگوه میگه значит همه کارو را کو محمد اقبال فرمو میتیا سلیمانش هم محمد اقبال فرمو میتیا برای خلیگو گروهی 24 بنگی داره گروهی 24 بز داره گروهی 24 بفروشتونه با چه خوزه میگه بیا یک جایش انا که خودت میدونی دوی اسب انا که تا اخیره بره شما میخواسته شما در میونه شیر باشه دیگر رو بوز و گوز باشن کو بزنه تا اخیره نکو مبارزه را شما جزیر کرده ملتش کو شما پراکنده کرده من در فرق نداشت محمد اقبال اشرف هر دوش با قد جانم برابر دوست میداشتم نه که من دیدم در تای مسککی شما همین لیش نشنه من کو حسین اشرف از زنگ میزدم میگفتم بیا اینا من سون میتیم به همین کارا میگفت نه اپا استاپ کو تمام اپا جان چند نفرای دیگه هستن اونا هم سخن بتیم بخدا برای همین افیرای پیشتراتون گوش کنی ببروی گپورا گپ زنی ایزو کشی مردکوی کلون اونا عزتی دیگه تام ششتگی اینما دکازا دارم اینما گارینیوم اینما ایتاریوم اونما اوتاریوم 200,000 این زنک خورده این زنک ایتاری کیدات کدن ایتاری کدن اوتاری کدن کنی دکازا توتون همه روسیوش شرمنده شده رفته ملت ای شما رو گردون یه دقیقه همه التماس همیشه برو و همه کامنتاری ها رو بدرو بخونه با ای سرکه بیو مادا فرقش نیست او گپای خود دست آگیرکای محمد اقبال چیزی می نویسونن نمی نویسونن مادا فرقش نیست این برند این گپی منه خواهش میدن دیگه آدم باید نگه این گپ فقط برای من از داره که اولش السلام علیکم السلام علیکم گوش کن منه السلام علیکم اولش تو اول سلام علیک یاد گیر بعد برو اینجا پت کن فهمو مشکلی تاجیکستان در سلام علیکم من نیست مشکلی در تاجیکستان در سومواری شیطان تو مرا گوش کن مرا من تو را گوش کردم اکنه تو میخوای گوش کنی مرا یا نه تو میخوای مرا گوش کنی من وقت از آنه که بازیدی کسی نوار کردم و برامدم اتکریتا ویدیو کردم من فهمو؟ من در گپم جواب میتیم تا رحمان و کوز نمانم درباره هیچ کس من دیگر گپ نمیزنم این یک گوش کن شیطان تو میباشی تو گپی مرا گوش کن تو اگر 10 مونی زمدی من گوش کردم تو مرا گوش کن تو مرا گوش کن وقت از اونه که من برآمدم بر ضد همین برادرای تو نوار کردم من آشکار برآمدم مردمم بفهموندم فهمو من در آمدم بعد این گپا تو من در آمدم کانال حسین اشرف با چرا 4 ساعت مرا قبول نکرد تو دکازات که همه آدم تروریست همه آدم بوده با چه همه آدم میگی بیا درباری من بسو من هیچ کس نگفتم که درباری من بیا است در اوهاز همین گپا گفته سای خودت من در کجا گفتم که درباری من بیا است بیا در کجا گفتم من همه گفته سای که مبارزه یا جای شود همه مبارز که تو خیلی یا جای شود او یا جای انت همین او را نخور این همی توی گوی علا او محمد اقبال تای گوی علا تمام او یا جای یگان که گوی علا نیست من وعده کرده رنگ مردک رحمان فکوز مونم بوز دوز تروریست قاتل آدم فروش خاین به نام مخالف همش والله قسم آشکار می شود فهمو؟ کجا شدیم؟ همین جای وای کده من خواهش میکنم برادرای عزیز خیلی
آرام صحبت کنید. اینجا شدی یپا؟ این یک من پایان کلماز گوش کن. گپ زن. این یک دویمش اینکه ما هیچ کس به پول نپرسیدیم، نه کبیری به پول پرسیدیم، ما مسئله دیگر کارو و مردک به کمک پرسیدیم. آخی تو پرسیدیم محمد اقبال برای این اوج مسئله ماست. محمد اقبال پریچوم اینجا با اوج مسئله برادر اینجا محمد اقبال نیست. افیروی همون رو گوش کن. چی گفته است؟ یک دقیقه که محمد درود سلام به همه برادر عزیز. خوبین؟ امیدوارم الحمدلله سال بچین خوب باشین. واقعا نمی سبب در چه که خیلی بگذار همه انسان ها خطاکار سبب در چه که تمام گروه نصرت عزت و پیشروی نیست. نمی اپشکر نمی کیه نمی برای چی که این همین شیطان ها همه را رسوا کردن. وقتش را گفتیم شما ای اکا بس که ای اکا خب که ای اکا نگوی اکا سبوز تروریست ای اکا نه ایو تلفن ها در دوستاشون حسین اشورف تروریست تو نگاه که تروریست سهراب من گفتم حسین اشورف گفتم فهمت توی من نگفتم من توی نمیشناسم من که حسین اشورف مشکلی داشته باشم من با وای حل میکنم مشکل من نه با تو همین خودت همین مسئله افیر مسئله افیر داره کو باز میگویی که مقصد مردم میگه که بیا جویشی من یک چیره بگم اکای الماز یک چیره بگم کجا دقیقه برادر عزیز وقتی که من یکمی اومدی بودم من آرزوی من همین بود که همه مخالفا یک جا باشه یکی یک جا نشیدن نمیشون اینو یکان محل هم نمیشون سهراب ظفر اوکی همین یک چیز عمر علی قوت آدم زور بود من احترامش داشتم خداوند جاش جنت کنه سهراب ظفر دم گپ نداشتم برای همین یارم میگن که یار لیلان دیوانه امروز یک گپ میزنه اوکی نمیشه نگاه کو ای اپا همین خود اکل ما یک دقیقه همین خود چندین افیرا میدونه همین فیدنه را خود بدون که همین در افیر این مسئله جای صحبت ها و چیزا نیست از دیگه کسو من چی گم شکی در افیراش میبرویم تو تا حرمت احترام که نه من قیه خود صحبت دارم تهمتایی که شما یا کدگیان گروه 24 هوش از خدی من کندگی های نه چی میبرویم نگاه که یک سوال دیگر میتونم یک سوال بگم تو خودت همه افیرا شاید ما چهره قد هم چهره ما کنم شاید بشناسه نشناسه والله همین خودت نکو چهره هوی چهره تا گیرون که من نبرم ترمت کنن بیا همین ترمت کردن اپسی همین ترمت کنن نگاه که دفعه الماس هوی نکو الماس هوی که نه همین خودت میدروی ما همین 2018 با چهره هم همین 2019 20 افیرا را نگاه بکنه حاضی تمام افیرا را مقایسه بکن چند برادرها مثلا دلخانه که سردخانه که چیزاشین تو یا بر سببو تو خودت نیستی آخی تو خودت در جهتی آخی هیچ کرسوانه که گپی زیادی در کار نیست میگه که همون دهن چیزا 100 دینار میگم آدما را چهره خطی میکشون میدوزن میبرن مبارزه نمیخلای این چهره‌قتی گم نزن اوخی تمام ما زدگی ما یگان زود نمیترسم این همه چی خود دفعه تو یک گپای میگه تهمتای میکنی که یک تهمتای میکنی که بعد آدم طوری نمیگیره الماز مرا قبول قبولی تو صدات هست همین مرا گوش کو اکران در چهره مرا وی که پوسم یک دسته دلایگم بکنن خیر مشکل نداره الحمدلله یک منوت چکنید برادر یک منوت همین 10 سال 12 سال بازم من مبارزم برم یک حکومتی من نگذاشت که تو کسر روحی عمر علی قوت فهم همینا نام گذاشتم والله قسم فهمیده یک حکومتی صدها نفر زنگ میزنن من التماس میکنن که تاجیکستان بیا علی قوت در میانه نکشت شیطانی دکونه تو شیطان کشیدی عمر علی برادر محمد تو این گپای کفتی تو این گپای وزبوجدت کردی فهمو وقت از آنه که من برامدم رنگ مرده گفتم که من تو رحمان و سرنگون نشود بر دید هیچ کس گم نمیزنم رحمان و سرنگون که شد گوش کن تو چی من اینقدر در حراسی وقت از آنه که حسین اشورف و دیگرها گناه نداشته باشن چرا
تو در حراسی اپای خواری تو سوجای حسین آشوروفی چیکار میکنی اینجا فتنه دختیسته و همین جایی که میگم برای محمد برای کبیری را پرسیدگی کسی پول پرسیده باشه اگر حق داره برای که اینوم مخالفین اینوم حرکتش اینوم نهضت اون مردک پول جدا میشه و برای پول میگیره و همه خاطر همین مردم طلب کرده که بیا کمک ای کسی خودش نمیکنه او یکی تجارت داره برای خودشه نمیکنی بمون همون پاسته یک انسان دیگه میشینه همون کمک ها را میگیره در همین راه مقصد که خدمت میکنه این ای معنی گپ اونا گفتن که کس ببرور ما را پول بده ما برام یگون چی بخرم کدام مبارزه کرده دردم چی میگه همین انسان با 10 تا حسین آشوروف نیمی رحمتی که را نمیبروید مرالی قوت و کرده هم نمیتونم و سرجم کرده هم نتونستم برای همون بیا همین زنک الماس یک قضیه باور که گوش و پری آدمو را خورد برای پشت قطعی همون حسین راه گشتم بگه چکوری میکنه کدام بگیرین چی در پورا میجه نظر یک انسان های نگاه کنیده برادر رو نه فهمیدم الماس فکر نظر شای وزی همین فکر نظر شای الماس جون خطو گفتیسته شما پول پرسیده نکردی یک کبیری اینوم مخالفین جمع انسانو اینوم حرکتش اینوم مقصد که پیمان شای تشکیل کرده هر یکی همین مبارز در همونجا سهم داره همین رو نشون داده مقصد که کلیچ و او انسانو از سازمان های بین المللی پول جدا میشه بکنه یک کس نکرد یک کس دیگر بکنه محمد اقبال بکنه برنامه شو بود شو دیگر شو هر یک چیز معنی داره با خودش نگفتن که کبیری بیزنساش بیاره یکون کسابتا یا اینکه دعوای لیدری داره کمش کرده امروز خودش با پا خزونده مونده 10 سال شد همین حرکت همین چیزا همون را دستگیری کرده است همین مخالفین همین سازمان ها برای همون ویدیلیت میکنن پول جدا کرده است این حق داره که در همین راه صرف کنن من نمیدونم اگر پنهانیش نباشه الماس تو منو پایان نکو گوش کو منه اگر یکمش دکازد که اینومی همین محمد اقبال و اینومی این همین توایفی تو همون سوم میگیره یکمش تو دکازد که اینومی همه میگیره اینومی تمامی مخالفت و مخالفین میگیره تو خودت چی دکازد کده میتونی که نمیگیره نه من گوش که خواری اپایی تو خودت چی دکازد کرده میتونی که نمیگیره تو خودت چی دکازد کرده میتونی که نمیگیره او را خپش دارو من گپ مزنم خپ که مردی من گپ زنم اوخی تو گپای بیهوده را تکرار کرده همین سوال زیاد نره بیا اکو همین محمد تمام مویدی کبیری ایگیجو پس میگیره گوش کمانه خلاص دایم نگوارید اگر در حزب سوم گرفته باشه در حزب مصرف میکنه او هیچ کس نمیگه که من برای محمد اقبال تو دستم برای توایف تو دستم چی مصرف داره تو مصرفوش نکن که اگر نه در اینجا مردم در اچوت بده مصرفوش نکن چی همه براره چرا میگم آخه تو میدونیسته همه چرا میدونیسته مصرفوی امور مودا گوش کن من تو در گم میزنم و خیرات زکروی شو گفزنه احمق نشه گرفتگی بردگی بدم فهمیدی یکم کس پشتبانی نکرده یکم کس مکتوب نداده از آن جمله او روزنامه برادر رحمت‌الله برآمد گفت که ما را یک مکتوب بده که همچون مخالف میشناسیم در حزب سنی فهمیدی من را گوش کرد که گفت زدی همو رحمت‌الله او رحمت‌الله خیلی یا خواهش می‌کنم یا تا گپ زنه در سوال دیگری جواب که او خیلی باشه من یک نفر قطعی گپ میزنم خیلی نمیمونم که شما به خدا بازاری بد کرده رحمان و داوجه موندگه ما اینجا کبیری پول میگیره محمد اقبال امیر الماس برادر امیر ببرورش برای زندگیش قطعی همو یا دقیقه در شما مرم یا دقیقه گوش کنید ما مسلمانه کسی که چه کار میکنه اگر حق مردم میخوره حق ملت میخوره فهم میکنه در مبارزه در پیش الله جواب میده ما با الله میسپاریمش در فردا جواب میگه در زکان تاجیکستان جواب میگه پیش الله خیلی فریب نکنی ملت
در قانون جواب میگه. ای همین الو همین خود دفعه وقتی مزد نیست خود ما چندی مسئله هست پیش نمیدونی گوش کن منم مزه او آدمی نیست که مزه او آدمی نیست که میبروه نگاه که گروهی 24 تروریست گروهی 24 تو نگاه کن یک انسان که برمول یه دقیقه مثل همین اپا بیشتری بعد طرفداری ای گروهی 24 دارد این آشکار تهمت دارد والله کو آشکار تهمت دارد برادر الماس همین جاویدان غیورزاده چه خیلی آدمه جاویدان غریب دوزه بوزای نالتی ای من وابشه نمیدونم او در چه خیلی بیستاریه وقتی اگه جمشید جمشید بیستاری نیست جمشید رسما آخ که اگه گروهی 24 100% جمشید بیستاری نیست غیورزاده 24 بوجای غیورزاده اکتیر تصور باز یه دقیقه وقتی غیورزاده بز باشه گروهی 24 با بز رابطه داشته باشه بعد چی گپ میشوه آدم همو اگر همو برآمده باشه گفته باشه من گروهی 24 تو همو را باور میکنی اون همو رنگی همو خنده همشه دوری میبره اینا میکنه دیگه همو را باور میکنی گوش که 3 روز پیش گفته که من اعضای گروهی 24 گفتگی است خود من برام بگو من اعضای گروه 24 تو مرا باور میکنی با گروه باور دادن جوبی خود میکنی باور کنی من به تو گفت اسی باور نمیدونم نه همین خود ده همین خود یه سوال فهم هر برنامه میدروی وقتی که از نگاه کن یه دقیقه نگاه کن تمر مولی گوش کردم یه دقیقه وقتی که ما جنگ نداریم نه با 24 نه با نهضت وقتی یک انسان اعتقاد میکنه ما چون رحمان فهمیگه مخالفه گفتن کافر میشیم چون مخالفه اگون عثمان اومدگیان اگون گرینیان 20 سال شد سرجم کردن نتونستن این ملت میاره سر وایرون میکنه به خدا هیچ کار نکردن چیکار کردن این مخالفه که 24 شیخه که 24 دور پیغمبر در اروپا چیکار کردن گروه 24 گپ میزنه به خدا قسم برو به خدا برو که نشید منم یالا برو سر پره بنام یالا وایرون کرده 24 شکن هیچ کار نکردن نه نهضت چکرد نه 24 خیلی نهضت چیه مایده همون از راه خچه در همین اثری بین المللی براورد گفت که همین آدمای من خواهش میکنم که هوی کنه این همین کار کرده ده 8-10 سالی مهاجرت چون چکو کردیم دنیا گرفتیم با من یکون کار نکردیم آدم یک کار میکنه یک قدم پیش دعوت میکنه مردم بیای برن دایره و تولک بگیرن برن حافظی سر کنی اشوروف خیلی میگم اشوروف من گپ ندارم در اشوروف نه در محمد اقبال نه در اشوروف نه در کبیر نه کی با اینجا شیشتن گپ زدن قطعی نمیشه رحمان فیا بار تخم زدن این اکه بهیش نمیره خدا قسم رحمان فیا باید تخم زدن یا تخم در اروپا 2 یورو این همین قسال مبارزه بردن پول جمع کردن چیکار کردن همین یه پاچه تخم خریدن 2 دونه تخم رحمان فیا زدن دنیا گرفتن ای بچه این همین جاویدان غیورزاده با پول همه را جنگ رحمان فیا زندان میکنی انا اوچن تزوری انا مو آدم من دستش نخستنی بالای اوج میکنم غیر صورتی که در اینجا بشینی در ایفیر گپ بزنی بگویی که نمیدونم کبیریت گرمی اشوروف تزوری محمد اقبال تزوری یا که الماس تزوری این گپا دروغه این گپا مورد رنگ هم رحمانوف نکنه دیکتاتور ما نکنه تعریف ما نکنه نمیتونه در روم برای بگه که برادر همیشه گفتاش دین نمیتونی بره یکون گپ نیست وقتی ما اگر انتقاد بکنیم یک انسان مردم ده همینجور تا اشوروف خیلی گفتی یا که تا کبیری خیلی گفتی ای برادر عزیز ما رحمانوف گفته شدیم یا برادری همسنگری خود نگون که برادر درای خطا رفته شدی یا که همین کار درست نیست یا که ببینه این کار کنی همین کار بگوی گناهگار نشه اگر همین مخالفین ما همین ویدیوهای من ببینن همین عقیده باشن که همین ممکن نباشه زید یک آدم گپ زدن توکلتون به خدا والله قسم اگر من نامتون در یکون جا بگیرم بسری حرفی شما من کلمه نمیگم والله قسم بسری نمی کلمه تون نگم نامتون اگر جمله اگر باشه که منم جمله نمیگم توکلتون به خدا
بچه چخه یک آدم میگوی که برادر عزیز مثال در من چند برنامه های محمد اقبال محقل نیست. من لیست محمد اقبال گفتم که همه چیزا در من محقل نیست. من انتقادی منه قطعی وای این یگان گپ نیست که محمد اقبال من میگه که تو صغیره در برنامه یک گپای میگوی که مثال کم بدیوی من میگه این یگان گپ نیست. این نبرد من دوست برادر همون نفر میگم که من درون میگه که تو همین کارت خطای یا که در مبارزه زلال داره. وقتی که تو من ایدوری قرصک میزنی و الماس با پیش گرینی که تو دشمنی اشدی منی، تو برادری من نیستی، تو اعضای من نیستی، گروهی من نیستی، یگان چیزی من نیستی. به خدا قسمه. به همین خاطر به خدا که سر گرینی بیرون میشه میان اشروفی خیلی محمد اقبالی خیلی وایشون ای برادر عزیز پرابلم داره. همه آدم قطعی زنگ میزنه سلام علیکم اکه همین کارت نقل نیست یا که نتونسته شده یگانه چی در کنه در اینجا میبروی جنمون 1000 آدم تماشا داره ولی همون حکمتی هم میگن که بله اینا سرشون خورده شده. ما در زنکا تماشا میکنن میبروی دشنام تحقیر یا گپایی که در یگان جو بخدا در کار نیسته همون گپا گفته میشن در همین میدان سیاست. به همین خاطر برادرای عزیز من یک چی میگم تا ما همون وقتی که یگان برنامه آب شینه کشیم حال نریم در اروپا نمیشه. در اروپا اگر 1000 سال بشینه یگان تحصیل یگان کار نمیره. این همینجا در نمیدونم خونه میگیری زن میگیری ماشین میگیری لباس چیز میگیری میستی رفتر هم نمیتونی. در اینجا اگر بشینیم گپ زنیم هدف همینه که بیایه نمیگیم که همه مخالفا برون بیسته همون من میرم ایو آدمایی که مثلا محمد اقبال من نمیخوام بروا یا که کبیری من نمیخوام بروا یا که اشورفا نمیخوام بروا لیکن طرفدارای یا اعضای یا هستن کو باید اون بروند در میدان بدروین در بین مردم مبارزه برن. این خیلی که و یا نروانه فقط مردم بخیسته ولی سالش وقتی مردم بخیزه بگیرش من تر دیگه شپیدگی نیسته. اون مردم خودش میآید آدم با عقل که بیاره بگم رئیس جمهور بمونه تا خودت نرای رایگونه اون مرده که سوریگی نرای نزنی نگیری نمیتونی. اون مرده که رفت زد گریف مردم باوی اعتماد داشتن که رئیس جمهورش موندن. حاضی من اگر برم بزنم رحمانوف بگیرم مردم یگان محل کبیری آواز نمیتیم که محمد اقباله میگن الماس ملادستش مهنت کرد زد اومد رحمانوف چپا کرد مرحمت نو الماس قبول داره. شما در کجا دیده که بگن که کبیری مبارزه ببره و بعد مردم الماس را انتخاب کنن؟ این خیلی چیز نیست. در تاریخ کس مهنت بینه راحت چمه بینه. برای همین دعوت من همینه که برادرای عزیز باید ما یک جا باشیم یک کار بکنیم. هممون مردمی میخوایم یگان تمام دیکتاتوری نمیخوایم. هممون میخوایم که مردم انتخاب بکنن. وقتی مردم انتخاب بکنن ما خاطری وطن مادر میگیم برای خاطری مادرمون وطن تاجیکستان باید ما برادر شویم. اگر ما برادر نمیشیم یگان گپ نمیشه. این همین گپا در گوش همه مخالفات باشه که ما خاطری همون وطن مادر تاجیکستان برادر نشیم یگان گپ نمیشه. به همین خاطر دعوت من همین است که بیایه یگان کار بکنه. حالی هم سری وقت های دست روسیه کوتاه های ما میتونیم که یگان کار بکنیم در تاجیکستان. به خدا یک سال نیم سال میگذره روسیه بای میتیه میبره به خدا قسم 10,000 سال دیگه ما یگان کار کردن نمیتونیم. این روسیه که رحمانوف قپیدگیه باور کنیم مردم. این روسیه که رحمانوف قپیدگیه روسیه نباشه روسیه شکست بخوره شما تماشا کنه نه لوکاشنکو میمونه نه میرزیویف میمونه یگان تا که در این بخش سویتسکی سایوزه کو یگان تاش نمیمونه. اینا همش دساوگیرکای پوتینه. این چیزا دونسته بگیره. وقتی پوتین بره اینا اتوماتیک نابود میشون. به همین خاطر تا وقت پوتین هست اینا ایواز کردنشو غیر امکانه. حاجی اینه که دستی روسیه نمیرسه برای که چخلی که در ایران بگیم که روسیه در سوریه بودن نتونستن کمک کرده بشره
مخالفین یک جویا شدن زدن گرفتن. او مردک خودش توقع اومد و نکرد، جنگ نکرد، نگرفت. اونجا نمیدونم علویش اومد، سلفیش اومد، پاکتیش اومد، نمیدونم همش اومدن یک جا شدن رفته یگان کار کردن. ما امروز اومدیم در اروپا بگیم که حزب گروه همه چی تشکیل کردیم. اگر یک کسی چی بگو 10 minut 200 گیرکوش میان شما غیر فلانی گفته با شما امروز میگه که بیا جای شید. برادر عزیز تا وقتی که سرجمیمون نباشه هیچ چیزای کلاتون دور کنی که ما یگان کار کرده میتونیم. شما ایدست یگان کار نمیه، یگان آدم به تنهایی ایدستش یگان کار نمیه. کسی اگر اومد من تاجیکستان نمیرم، هم تاجیکستان های شما بخدا یگان نفره اسدالله علی در تلفنم زنگ نزن میفورد در استودیو پیوست بشه بیا صحبت بکن. غیر این صورت من واتساپی قبول نمیدم. منم آخری برنامه 10 دقیقه پس خداحافظی میکنم. جا برادر کیبت محمد تقایف خیر انشالله که یگان چی گفتنی باشی آخر سخن بگو برادر عزیز. من یک چند دقیقه دیگه مونده بعد خداحافظی میکنم. برادر عزیز این زنک در آمد همه به خدا جزیر کرد پروکاسیا دختر. نه مثال یک آدم انتقاد کردن این یگان جای وای نیست. اگر حاج امیجا تو برای مثال من یگان چی بگوی که برادر الماس بگه پست بکنی بگوی که الماس تو مثال فلان کارت خطا دعوت داری که مخالفین یک جای شما یک جای نمیشون بعد من خیزم قیت جنگ کنم که تو من همیگه پا گفتی. تو حق داری. ما میخوایم که مردم یک فضای بگیم که دموکراتی باشه، بتونه گپ زده. ما هم که ترسوندگی هم همون رحمان فهم نمیمونه گپ زنی. این مخالفا هم نه ممکن است زیدی کی گپ نزن، زیدی محمد اقبال گپ نزن، زیدی کبیری گپ نزن. چوب گپ نمیزنی. کمبدی برادر عزیز اینم کمبدی تا اصلاح کن. من چند کمبدی هسته که میخواهم بگم. من به مثل دیگه نه آدما نیستم که در پوبلیکا برام بگم که فلانی نه کمبدی. من در لیست نیستی همون آدم دارم میخوام خاطیش صحبت کنم. متاسفانه پیداش نکردم. پیدا کنم در روش میگم که برادر عزیز نمی کارا خطا که همین کارا همین کردن در کوچ خیلی میخوام فکر همون آدم بگیرم. یکی من در پوبلیکا به مثل دیگه انسانو نه برام بگم که فلانی کار کرده بیسمدانی او کار کرده. این نادرسته. این چیزی که در پوبلیکا مثال تو میبرای یگان چیز میگوی. خیلی ها در لیچنستی همون آدم باشه اگر برای بگوش یگان گپ نیست. یکی در وقت یک گروه و یک چی میشه بعد یگان گپای بگیم که سخت میگوی بعد دیگه مردم هم دلش میمونه. به همین خاطر من کسی که اگر چیزی بگم در لیچ نیش در واتساپ شای در تلگرام شای در مسنجر شای فیسبوک های میدرام قطعیش صحبت میکنم فکر و نظر نمیگم. من گفتی برادر محمد تقایف که دوستان ما تکیدگیم گفتگیم که تا گفتی این برادر محمد تقایف تا رحمان فا سرنگون نکنیم با یکان آدم من کار ندارم. درست ما یاد سویت یا که یکان مصلحت یاد آدم میخوام بپرسم. متاسفانه بسه آدم پیدا شو نمیکنم. نفسم دلی هم خود وایش دیگه که رحمان فا یافتنش آسانه. متاسفانه امروز مخالفای ما نمیدونم بته اورا را وجه خستیان. به همین خاطر من نمیخوام در لیچنس یگان نفر یگان چی بگم. وقت ساعت چی میاد انشالله ما خطو انسان ها گپ میزنیم فکر نظرهامون رو میگیم فکر نظرهای وی رو میگیریم بعد بگیم که اسپکایت میشیم بعد دیگه یگان چی نمیگیم همون روز میاد انشالله. خب برادر عزیز انشالله رحمان همه رحمان و فرود به گفته محمد تقایف تمام سیر آشکار می شود. تمام سیر همین ضرری که آورده است بین ما و شما بر رحمانوف همدسته رحمانوف که رفت همه چی آشکار می شود. اینجا پاستونی بدبختی ها رحمانوف است. رحمانوف یک باره که شد تمام هزارها زندان و هزارها آدمای خیلی سوریه به رها کردن. یکان که خبردار نبود که اونقدر مردم اونجا پسی پنجره رفتگن. الان خیلی آشکار میشه انشاءالله رحمان. بعد گفتنی هم که کسی من مشکلی داشتم و با کسی صحبت کردم من واتساپ دارم مسنجر دارم مرحمت باید با من گپ زند.
این انسانی که عموما من نمیشناسم، نه قبولش دارم، نه سلام علیک میکند مردمش کتی، این خیلی آدم همه در کار نیست. اول همین سلام اول دادن کار، خود و دشمنت هم باشه. بله همین بود. واقعا برادر محمد تقایف زمانه عجایب شده. اگر یک کسی چی بگوی باور کرد برادر عزیز، ما آزادی خواهیم که باید گفته شود. ما ایهاز اگر خودمون نه آموزانه مثال تنقید یکدیگر را شما باور کنید که او آدم دیکتاتور مینیم. ما این چیز دانسته باشه که اگر او انسان ات گرینی تو پیشوایی تو گرینی تو نمیدونم تا اورو که برو وردیش او آدم اتوماتیک دیکتاتور میشه. بخشش گوش کنید الماس، گوش کنید برادر. وقت از اونه که این آدم برای پرووکاسیا میکند حسین اشورف کتی منه، تو اگر اینقدر مردم دوستدار باشی، حسین اشورف به حوزی زنگ زن حسین اشورف با در برش یک آدم فرخ گفتگی آدم است. گفته بود که من تمام ملت تاجیک کوز میمانم. بخشش باز یا نوارش دینه پریر برو من لنگری نشکر. من خدای شما نعوذم بالله، الله شما رو من فلان میکنم. تو حسین اشورف گو که ویا اصلاح کند یا از برش دور کند. ویا اگر و اینقدر خدا دوستدار باشد و اینقدر اگر ملت دوستدار باشد، حسین اشورف اینقدر اگر کمتر ایمان داشته باشد، همون انسانی که در برش از خدای و رسول ما و شما دشنا مخارت کرد برایت وی دفع کند. تو رفت این مسئله که وی حل کن. حسین اشورف یه روز نه یه روز اگر زنده باشه میبینیمش، مشکل ما حل میکنیم. ما همین بود. من قطعی راضیم برادر محمد تقایف. واقعا همون نفرایی که دشنا میکنن چون اعضای گروه میگیرن، واقعا هم راهبریت همین گروه ها حرکت ها خواهش منم همینه که همین سری راهی همین خدکی سگ بچه هاتون بگیره. اگر نمیگیرشون خیلی معلوم میشه. من رنگی گفتی ایوب که کار کرده سودم. انشالله که بعد او روز میبینه که چی گپ میشه. من بعد با گفتگی بودم در برنامه اشورف برمدم، گفتم که سری رای چند نفر بگیره. نمیگیره بعد وقت ساعتش میاد، بعد من گپم میگم، ولی همون وقت ساعت که بیاد با من صحبت میکنم. خب خدا نگهبان برادر محمد تقایف. اینجا فیض‌الله و فروخ بعد خداحافظی میکنیم. فروخ سلام علیکم. هستی صدو؟ بله سلام علیکم. اکا الماز نامی سوزی. تشکر. برای کار شما دا اکا محمد قطیه سلام علیک کردن میدم. همین تماشا میکنم همین چند کانال دا همین افهم میدروید. هر کس هر چی میگه دانی سوالی همون در کار را بتیشه جواب تایو که خالی نکنه خاملا کش میکنه. به هیچی نمیبرومده. اکای محمد تقای انا تی تاریخ خیلی شرمندگیه. یک فکری من اکو شخصون نمی‌دونه. او بعد کی الماس برادر همین فکری کردگی خودت کو هم گرینی بدای. همین میگی باید جمع شوند مردم، همین مخالفو یک شوند کو. دیدین سینیرو همین دیگر راه نیست برادر الماس. خب من این گپ میگم که چیز نمیشه. چون میشه انشالله میشه. نه انشالله نمیشه. من این گپ میگم نه که چیز نمیشه، برای که هر کس کبر و غرور شخصی داره. فهمیدی؟ مردم ما شخص پرست شده، مردم ما بگیم که منفعت جو شده، برای منفعت شخصی خودش کار میکنه. من میدونم نفرایی که والله قسما برای ملت منفعت نمیجویه، برای خودش میجویه. والله قسم. ولی وقت ساعتش میاد، وقت ساعت دارن اینو، وقت ساعتش میاد. من پروستا کم تره کار دارم، نمیتونم در این باره گپ زده. همون کار نبود کنم تماشا کنه که چی گپا میبروه. هر یک گپا میبروه که پروستا کو بخدا کو دیگه کیف میکنه. پروستا هر یک کارای هر یک گپای از ایجا کی پروستا کو، ولی وقتی گپ نیست. من پروستا دعوت دارم که کو بیوه کی میوه.
من 4-5 برادر دیدم که برادرای قطاری خای برادر محمد اقبال دا من گپ ندارم، باید برادر دیگه دا مثال ما صحبت داریم. مثال نکی من مثال ای شرف الدین گدایف دعوت دارم که بیا بگم که محیدین کبیری دعوت دارم که بیا در برنامه‌های ما اشتراک بکنن. مثال مخالفین بابا ایشانه، مثال همون نفرایی که علیم شیرزمان، مثال نفرایی که کلیدیو هستن، میخوام که قطعی اینا صحبت بکنیم، برنامه بگذاریم، پیشنهادی خدمت من بکنم و یا را بفهمم که چی میگن، چی برنامه دارن. مثال میخوان یگان کار بکنن یا که نه. من نمیگم که در بیان در برنامه های من اشتراک بکنن، من میخوام که در مسنجر من مینویسم چیز آدماشون میبرم قطعشون میگم که یک هم صحبت بشم و متاسفانه پیداشون نمیکنم. به همین خاطر من دعوت میکنم که اگر همینجا گفتی خدم که یگان دسوگیرکاتون باشه، همین صدای من اگر برسونه تو، من دعوت دارم ایامو نفرای کلیدی مخالفین که ای اشورف، ای رهبر گروه نوی گروه 24، همینا که بیای یک سر یک مسئله بیایم یک فیگر بکنیم، یگان کار بکنیم. این فیتنه ای بین بروان، این همیقه اومدن، این اشورف که گفت کبیریش کرد، محمد اقبال کرد، این مینوسی ما همونه. این همیجا اگر یک طرفدار شما میبروید، طرفدار من میبروید، شما را یگان چی میگه؟ این مینوسی در مخالفت، این مینوسی یا اشورف نیست یا که یا مینوسی محمد اقبال نیست، این مینوسی آبشیه. باید ما این مینوس پیلوس بکنیم. وقتی ما یک جایه، وقتی ما یک گپ میگیم، وقتی ما یک هدف داریم رحمانوف، به خاطر مادر وطنمون ما برادر میشیم، باور کنه 20% موفقیت ما سرجمی ما سرجم شویم، ما با پیش میریم. باور کنی این 100% اگر سرجم نشه خیلی 15-20 سال دیگه با هم اینجا میشینه با هم. او همین اپر التیماس ایس پاس همین درآمد همون سوال و جواب همین در کاری شبته برویا ایرا تحقیق کنه اورا ای انا ای تری انا ای خالی کانال محمد اقبال آمد رویا همین کانال ایشا آمد رویا همین هیچ تری پای سر بایرونه چیه با فکر که طرفدار اشورفای خیر خیلی طرفدار اشور اساسی همون اپرم حق داره. من یگان چی نمیگم، اساسی همین ما باید تحمل پذیر باشه. مثلا ما اپر چی میگه باید قبولش کنی، نه که وقتی که با یا آدم دیگه نسبت تا یک چیز دیگه میگه باید تحمل پذیر باشی. ما اینجا جنگ نکرده شده، ما دست به گریبان به یگان من کمک پرسیدگیم همه طرف، یگان کس کمکم نکرده. من نگفتم که من مبلغ بتیه، من کمک پلیم بکنه، نه من کمک یوریدیکی بکنه نکردن. من بعضی بعضی انسان ها میبرن یکی بارا کمک بکنه، مردم به عمده که کسی اینا کمک میکنن. نه برادر عزیز، به عمدی یگان چی نشه. من میگم که تا ما رحمان و فسر نگم نکنیم کو به خدا در روسیه هم، در عذابه، در اروپا هم، در امریکا هم، در همه جا ما باید سرجم بشیم، بریم رحمان و فسر طرفه کنیم. این ظلمی و این ظلالتیه از سر ما بگیریم اسپارتوی به خدا دیگه یکدام چیز دیگر نیست. به همین یکدام کسیشی که همون کسی هم کار میکنم. مردمی که در اروپا هم من میدونم که به خدا من میدونم که مثال چی دل نیت داره، مثال محمد اقبال با یک دل برادر دیگه اوشن نمیگیره، دو نفر دیگه چی نیت دارن. مثال من چون نمیگم که محمد اقبال یگان کار نمیکنه، برای که من قطعی محمد اقبال گپ زدم اون مردک من پوزیشنش فهموندگیه. من برای چی بخاطر میگم که محمد اقبال یگان کار نمیکنه دروغ بگم. مثال من میدونم که محمد اقبال چی کارها حاضر کرده شده. من چه بخیزم بگم که هم آدم نمینه مردم اوه بگم که گوشش نکنی چه، برای که من میدونم که اون مردک چی کارها کرده شده، چی کار میکنه. من ای دیگراش نمیدونم که چی کار میکنن چی کار نمیکنن. بعد یگان چیز میگویی بعد گفتی خودم که همون دو سوگیرکاش 10 مینوت زنگت میزنن. به خدا این جور نیست برادر عزیز. وقتی که یک انسان یک آدم بگم که
دعوت میکنه میخواد که یه چیز صحبت بکنه نمیدونم اکای الماس اکامی خویش ما همی کی خویش ما خودم مرا شناختی بله اکای الماس اکا خویش لیش نیما همی کی همی خود اگر نخیزی همی مبارزه را یک نکنی هیچ که ایدونش نیست بخدا من برادر عزیز دیگه بخدا قسم من آماده هم من 6-7 فرزند دارم والله قسم آماده هم که همه این همه چیزا من خیلی ببونم برم خطی رحمانو شپاشا بکنم اگر این مخالفین بخیزن بگه بکنم والله قسم آمادم یگان تا همین آدمایی که در همین جهان 6-7 کودک داره گپ نمیزنه نرو پیش رحمانوف چپا نکنه گپ بزنه والله گپ نمیزنه یونباش کردگیان پروای دنیا نیست در اروپا 5-6 کودک داشته باشی میتونی کار نکنی پا بالای پا فقط چای کود مندگی در پیشت میزنی خوبی امروز اومدگیان واقعا هم همین خشیدگیه میگوی شو که همین کارا خطا نه بچه اومدین فراموش کرده مبارزه را بیاید لااقل کمک بکنه کمک یک برادر مبارز من کمک نکنه من نیاز ندارم به کمک آدم اشرف کمک کنه محمد اقبال کمک کنه اونا نیاز دارن چی برنامه دارن بخچون مثلا اونا من او خیلی برنامه که با پلای نیاز ندارم من هم یک استودیا یک و هم خزور میرسه که همینا وای کنم ایوداش میری اوخی میبرم من ایودا اینش مثلا من طلب ندارم من مردم خواهش میکنم ما 600-700 نفر تماشا میکنه بگیم که بگوش که یا لایک بمونه لایک به پلای رحمانوف گفته که برای لایک مردم ترمه نکنه ای مسلمانو رحمانوف گفته از لایکی برای لایک مردم ترمه نکنه ای بچه بمونه شما لایک باید دروغ میگه نه من لایک اکل لایک میبندی شد چه دروغ میگه پد وای چه خیلی و 33 سالشی دروغ گفته ایش کنون خفانه میبانده شکل نمیدونه باشیری مادرش قسم خورد این 2000 چند بود گفتی سویت پستایانی میکنه 2018 بود 19 بود نشید بابا دیگه چه باور میکنی خب اینجا برادر عزیز یک کمتر کوتاهش بگی باید تمام ما همه خگاب داشتیم که همین التماس اکای الماس همین مبارزه را خود دایدون میشه همش سرجم کی با این خالی کو با 20 سال دیگه دام جمعش نشستی خورده و بودجت انگلیا و چرا گرمانیا را خورده برای همه التماس همین برادرها را وای با ما من آمادم قربان بشم من به خدا آمادم قربانی بشم همین مخالفین یک جایه بشم والله آرزوی من همینه خای اکای الماس الله نگهبانتان باشه خدا نگهبان بگو همین درآمدی بسیار تاخیر نکنه وارد کاره او اکای محمد اما میدونم یک شعری نرای اکای انوای بسیاری چیزی و پرابلم رسونا دو نفر دیگه ان شاء الله اونا قبول میکنن سلام با تمام مردم تاجیکستان دعوت کرده سلام سلام بله خدا نگهبان خب فیض الله بعد رولوشنر برفت یا نه رولوشنر همینجا فیض الله بعد وای سلام علیکم فیض الله سلام علیکم بفرمایید خب یه برادر فیض الله نیست رولوشنر سلام علیکم السلام وعلیکم السلام آقا جان برادر و علیکم السلام این برنامه شما رو کمتر چیز هستم پرابلم بین خودی را اینقدر سخت چی نشوید کم یک دو سکند گوش میدید برای چونکه اما اپا یکی در اومد گفت زد کو نماشی مخالف میگره چی من او اپا سوال دارم یکم بار با چهره اشکار در برنامه ها نه در علاویدگی من با چهره من حسین اشرف هم محمد اقبال هم میلیون بار دیدگی در علاویدگی размери патинкамро ато медонанд аз кадом ноҳияюм ному фамилия чим кадом сол таҳол шудагим 100% медонанд ки ҷоро хондагиём ҳамаша медонанд ҳардушонам
ақыл ҳамин хел маълумот додаган ҳамин хел савол дорам. мумкин ҳозир ҳусейн ашурифро ҳамин хел таъриф кардаи сай мисол на самом деле ҳусейн ашуриф ӯро намешиносад кияй чияй. фаҳмидед? ҳамин Штирлиц ҳам дар байни немисҳо буд дар вақти ҷанги чӣ вазифаи Штирлиц чӣ буд? Борманро бо Мюллер бо Гиммлер чап кардан буд. лекин хай Гитлер гуфта формаи немисҳоро пӯшида мегашт Штирлиц дар байни немисҳо. лекин вазифаи ӯ Борман яке аз дасти чап ё дасти рости ки буд охир номаш Гитлер буд. ҳавай Борманро бо Гиммлер ин гестапора шефаш буд, СС шефаш буд. ҳавайёро барои байни онҳо барои алов мондан дар байни ҳавайё мегашт. кинои Штирлиц ҳамаи шумо дидаги ҳастед. на самом деле бу прототип аст. Штирлиц як сохтаги ин хел чиза. як чанд разведкаро прототипашро гирифта як кинои Штирлицро баровардаган. мақсади ӯ вазифаи ӯ ҳамин буд ки байни онҳо алов мондан аз дарун. лекин формаи немисиро ҳам хел шеринар борин пӯшида мегашт. хай Гитлер гуфта мегашт. ама апал ҳам чеҳрашон дар номаши ягон кас мешиносад ё не? лично ман чеҳрама миллион бор дидаги Ҳусейн Ашурифам дидаги киам номаши Муҳаммад Иқболам дидаги дар куҷо таваллуд шудаги ман дар кадом число дар кадом моҳ кадом сол дар кадом ноҳия ҳамаша медонад. Муҳаммад Иқболам медонад, Ҳусейн Ашурифам медонад. чунки ман 5 сол пеш гуфта будам ки ман фалончи чикор кунӣ кун. лекин онҳо худашон гуфтаги ҳастанд ки мо туро бо чеҳра намемонем дар барнома. ҳамин хел даромада гап заданги. ҳамин апатам ка савол дорам. агар дар ин қадам мерем идафара биёем савола мекунемш. хоб як ҷаҳон ташаккур. морам тағо охири барнома чанд нафарҳо инҷа ҳастанд. иншаллоҳ ки ино қабул мекунем ва хадоҳофизӣ мекунем. бовар ки 3 соат зиёдтар шуд ба амеди просто камтарак шиштанаш проблема айда. одамое ки дар студио мешинанд одамо мана мефаҳманд. мераванд барои уно вай нест. просто дар як ҷо бишин 3 соат 5 соат бовар ки миёнта дард мегирад. ба ҳамин хотир бародарои азиз моро бифаҳме. ман мехостам ки 1 соат 1.5 соат барнома давом бикунанд. лекин вақте мебинам ки мардум суҳбат доранд дига ҳамаи даводаи ман барои ҳамине ки мардум биёяд суҳбат бикунад, фикра назарҳоро бигӯянд. як дигаргунӣ мешавад. мисол як нафар мебурояд тид мегӯяд, дигариш мебурояд бед мегӯяд. баъд мардум инҷа қиёс мекунанд ки дурустай, ки ҳаққай, ки ноҳаққай. ба ҳамин хотир ман ҳам дига бигем ки ҳичия нигоҳ накарда ҳаминҷа 3 соат зиёдтар шуд ки инҷа шиштем ба шумо суҳбат дорем. хоб бародар Файзалло агар ҳаминҷа бошӣ суҳбат кунем ба худоҳофизӣ менем. бародар Файзалло бифармоед. хоб микрофонтонро киштин рӯй кардем. бифармоед. ман ҳамин садои ман ҳаста. ман хоҳиш мекунам бародарои азиз дар ҳамин коммент бинависед барое ки ҳамин одам ё ки мана намефаҳма ё ки гапои ман дер мераванд вайда. خب 100% آواز میلیون تشکر زیاد تشکر زیاد میلیون فویز. خب تشکر زیاد. اینجا تقریبا آخری برنامه خداحافظی میکنیم با مردم. چی گفتنیم مردم کسی که گپی پست گفتیم بلند گفتیم کسی رنجونده باشیم 100 در 1000 بخشش میپرسیم ما را ببخشید. ما یک برادری پرگناهی شما یگان آدم به کم بودی نمیشود. باید یکی در وقت ایموسیا بودن یگان گپی بگیم که سخت گفته باشیم ما را ببخشید. من چی گفتنیم برادر عزیز باید ما مردم تحمل پذیر باشیم وقتی یک آدم یک چیز نون میگه یا که تنقید یک نفره باید قبول بکنیم. تنقید یک کس منو بکنه والله که من اون انسان بد نمیبینم. من محمد اقبال همه سرزنش میکنه گپش ندارم
دوست مای که همی گپورا من میگه یا که عده برادر دیگه هستن که مثال من میگن که همی کارات خطا یا که همی کارات درستن من چی با اونا مثال بدبینی بکنم برادری واقعی همون آدمیه که ترا میگه دوست میگن تواروار دشمن میگه شکروار و همین خاطر به حمید نشه که اون نفرایی که دستاتون آو میگیرن و بعد بیو اکای بالا بگذره اینا گفتی همون برادرای خوجندی که شما گفتم اینن به همین خاطر یک کاری بکنه که شما تون نگن وقتی شما گفتن بدون که رفتگی به همین خاطر من نمیخوام که من در تا اورو برورانه بگن که تو یکون گرینی نه ناتغوری هم بگو که ناتغوری 100% قبوله تغوری هم بگو که ملدیس الماس برادر گپت نداریم کار بارد زورای فقط چس نده بری ما باشه رنگی برادر عزت امانه بگیم که گفته که در برتیم نکی بیچاره بردن زندانش کردن امروز یک نفر یادرس همون نفر نمیکنه نه تنها عزت امانه دلیری امام علی این همین برادرایی که هستن کو کمک های ما چون نمیتونیم اون را کمک بکنیم ما میتونیم کمک بکنیم لیکن چون نمیکنیم من آمادم که یکان کمک بکنم به همین آدمایی که در زندانن لیکن متاسفانه نمیتونم من اگر شما میتونه یکان راه داره بیاین من آمادم که ژرف بکنم که مثال برای همون برادرایی که در زندانن ما امروز اینومی هوایی اومدیم در همینجا بگیم که زوره کردیم تولا کردیم گیریه کردیم نمیدونم لبای کار کردیم که حجت همینجا را گرفتیم اشاتی که گرفتیم اشاتی اون همه آدمایی که امروز در زندانن گودکای ویا در قد کوچه‌ان ما در اینجا نمیدونم کار فرمون در چون جای ما فراموش کردیم که مردم برای ما شده در خیلی عذابن ما یا تمام کمک نمیکنیم یگان آدم گذشتگیمون اگر یگان تد میدونه من آماده ژرف کردنم میخوام که اون برادرها را کمک بکنم که همه بدن که من امروز مادم در اروپا خداوند من نصرت داده بگم که زندگیم خوبه او آدما نمیشدن من نمیتونستم در اینجا بگم که من اینا میخوام یگان مشکلی وای دارم ها پاسپورت من ندادن گفتم بسیار برادر من زندان کردن چند برادرای دیگه مثال ایزاید سعید سر کردم ایسه گفتم فلان انسان ها بردن زندان کردن برادر من قطعی نه برادرای جوانان بعد قطعی بعد گروه 24 شده بعد همه میتینگ ها اشتراک کردن خیلی مثال همین چیزا سبب میشن که ما میایم حجت میگیریم در اینجا یا که میگن که فلانی ما زندان کردن بعد ما فراموش میکنیم که همون انسان همین حکمت ها برای همون گذشتگی همون ما را لکمین میتین یگان تا پروست گرفتگی نیسته ولی این گپای من سخت میرسه به بعضی انسان ها برستون والله برستون پروست تگ یگان تا دکومنت گرفتگی نیسته خاطری کسی شما را دادگیان که شما را برادرتون نمیدونم پدرتون مادرتون همسنگرتون زندان کردگیان شما امروز بگم که آرام زندگی کنید اینجا که حکومت رحمانوف دیکتاتوره شما در اینجا خوب زندگی کنید که شما ترمه نکنن نه که ما متاسفانه امروز فراموش کردیم به اون نفرایی که در منبری بگم در اون پارلمان میبرمدن گپ میزدن درباره بگم که دین اسلام گپ میزدن که میگفتن که مسلمانای ما را غم نتیه ما فراموش کردیم به خدا زیادت فراموش کردگی بعضی انسان ها نامای همون انسان ها را فراموش کردن باور کنید برای چی نامای اون انسان ها گرفته نمیشه والله قسم من سری قدرت بیام اون انسان ها قهرمان های تاجیکستان رحمانوف یکم وچه سوراچ الله میزنیم در جای رحمانوف این برادرها را میمونیم یکی محمد علی حیتا یکی نه برادر دیگری به خدا عزت امان مثلا هزار برادرایی که دیگر هستن من اینجا نماشون نمیگیرم که بعضی وقت در یاد نمیمونم و همین خاطر این انسان ها قهرمان های زنده ما مرد پرست شدگی مردم
یک کس از دنیا میگذره که یگان کار میشه بعد ما میگن که فلانی زور بود. این انسان ها واقعا زنده‌اند، زورند، با سواد یگان کار کرده میتونن. ما برای میگم که برای یک کادر تیار کردن 25 سال در کاره. ما اگر اونی با امید باشیم که در اروپا 25 سال بعد کادر تیار می‌کنیم با میریم پیروارات میکنیم، این خطا. او آدمایی که امروز زندان شو کردن اون انسان ها خاکستر شو نمیمونه دیگه، سقوم شونه خاکستر شو نمیمونه بعد 25 30 سال بعد دیگه. او آدما برای ما رفتن زندان شدن، ما اینجا اومدگیم بگیم که نمیتونم دمی چون چی گپ گرفتگی گشته شده رحمان دا اوجا ولاست بود کرده شده. بعضی طرفدارای همدیگرمون بگیم که اینش با وایش میزنه. خب آخری برنامه برادرای عزیز، بازم یک بار دیگه میگم که کسی که رنجونده باشیم، دغل گفته باشیم، بخشش برادرای عزیز ما را دستگیری بکنین، به طرف نباشین. بگیم که ما را 500 600 نفر تماشا کرد، ما 160 لایک نتونستن کرده. تا 600 نفر همین روز ما را تماشا داشت، 155 لایک. برادرای عزیز به طرف نباشه، آبونه شوید در برنامه ما، دستگیری فراموش نکنید. دستگیری شما پیشروی ما. من نیاز به کمک مالی ندارم برادرای عزیز. من کمک بکنه با همون لایک دام، لایک به پلای، همون آبونه باشین، همین قش بسه. آدمایی که میخوان برنامه سومی دارن، یگان برنامه دارن که سوم قطعی میشوه، مرحمت برین اونا را کمک بکنین. من یگان چی نمیگم، فرق نداره کیه، کسی که نباشه دعوت داره که برادرای عزیز من برنامه دارم، این خیلی سوم رسخود میشه، یاردمش بتینده برنامه‌اش پیش ببره، بگیم که موفق شین تستر. باقی خب این برادر عزیزمون آخیره که برنامه اومدی، خب خیلی بیا ریسک میکنی میگوی دعوالی برنامه بیام، میگوی دعوالی برنامه بیام. سلام علیکم. علیکم السلام برادر عزیز. نه من راستیش خیلی بفرما که دیگه ما خیلی شاد میشیم که مثال محمد تقایف اومد خودت اومدی، باید دو برادر دیگه مرد ما دعوت کنی باور که این قد نوام 3 4 تا اومده شده، خیلی که تیز اومده شده یا که خبرای ما نمیرسن. راستی برنامه را تماشا داشتم، اما جایی که بحثی برادری است من کوشش میکنم که در اون بحثا وارد نشم و به همین موضوع و به همین دلیل دیگه وارد برنامه نشیدم، چون من دوست ندارم که بدرم در بحث‌های صحبت کنیم که اونجا اسم برادرای مبارز کشیده میشه و این طوری. از این طریق دیگه کوشش کردم که دیرتر و در آخر برنامه داخل شیم و صحبت کنیم. البته مشکلات ها در همه جا وجود داره، ولی ما باز هم کوشش کنیم که طرف مثبت، یعنی طرف خوبی ها نگاه کنیم. این خوبی ها برای ما ان شاء الله که فایده میرسونه. اگر که ما بیشتر به مسائل منفی نگاه کنیم، این چیز برای ما ضربه میرسونه. البته منفی ها را با همین انتقاد سازگار ما باید اصلاح بکنیم، در شکی نیست، اما کوشش کنیم که بگذاریم احزاب ها و جنبش ها مشکلاتشون در داخل خودشون حل بکنن و اگر که مشکلات های آنها در داخل حل کرده نشد و تاثیر آنها به جامعه یعنی رسید، منظور تاثیر منفی، در اون صورت ما میتوانیم در این حالت با اونها انتقاد کنیم و حرفای خود بزنیم. به نمونه مثالش اشخاص برومدن امروز در سامانه‌های مجازی از نام این حزب و حرکت ها مثلا استفاده میکنن و گویا که طبق اساس آیین‌نامه های کدوم حزب ها و حرکت ها کار میکنن، اما کارهایی میکنن که اونها کارهای امنیتی تاجیکستان است، کارهای فسبی روسیه است و کارهایی است که یک حزب سیاسی در چارچوب برنامه ها و آیین‌نامه های خود که داره این مشکلات ها را این چیزها را ذکر نکرده، ولی اونها از این استفاده میکنن و کارهای را انجام میدن که اون بیرون از دایره اون حزب و حرکت هاست. و اگر سری راهی این اشخاص گرفتن نشود، در شک نیست که در اون صورت میشود با تنقید نسبت حزب ها و حرکت ها اشاره کرد و اونها را فهموند که اشخاص معینی اول این چیزا در داخل حرکت ها باید با طریق همون اشخاص هایی که میشود رسان از این طریق رسان و در غیر از صورت اگر که نرسید و نفهمیدن بعد میشود به طریق سامانه‌های مجازی این چیزا رو حل زد. حالا مثلا مشکلات هایی که در بین مخالفا به میان میآید و من این چیزها را بارها گفتم که
من هیچ وقت نمیپذیرم که یک مخالف بین خود بیاید بحث بکند در حالتی که یک حکومتی و یک بوزی امنیت در مابین ما هست و صحبت‌های را بین ما میاندازد. من مثلا دیروز صحبت‌های تلفنی چندین اشخاص را گوش کردیم، در اونجا یک حکومتی میآید بین دو مخالف جنگ می‌اندازد. یک مخالفش این درک میکند مثلا اون امنیتی را یعنی حقارت میکنه و فحش میده میگه کاری تو به این نباشد، ولی این مخالف دیگری برعکس به همون داده میشود و نسبت یک برادر مخالف دیگه شرط میده. نه عقیده های متفاوت بین مخالفا باید باشد. یعنی زیبایی جامعه در همین است که ما با عقیده های گوناگون در جامعه زندگی میکنیم. یعنی اگون میدان با گل یک رنگ زیبا نمیشود، گل های گوناگون میتواند اون میدان رو زیباتر بکند. به همین خاطر مخالفت هم با داشتن افکاری متفاوت میتواند زیبا باشد. اگر ما افکارهای متفاوت نداشته باشیم و یکدیگر با این افکارهای متفاوت داشتن نپذیریم، در این شکی نیست که جامعه زیبا نمیشود و جامعه خوب نمیشود و پیشرفت نمیکند. و پیشرفت ما در یکدیگر پذیری ماست و مهم است همه که شایسته سالاری در میان ما باید موجود باشد و ما با کسانی که علم و دانش دارند و در راه مبارزه خدمت میکنند چیکار کنیم؟ ارج بگذاریم و شایستگی اونها را بدانیم که اونها وقتی خود، علم خود، دانش خود، مال خود، زندگی خود در راه مبارزه مصرف میکنند به هر راهی که نباشد. حالا با اینها باید اجرگذاری کرده شود و نباید بگذاریم که در راه مبارزه اشخاصی که به مانند مثلا امروزه که در حکومت تاجیکستان مشهور میشن، مثلا در یک دمی میبینی که با یک رقص قدم قربان مثلا برمت در چون کجا رفته چندین میلیون ها بیننده پیدا کرد و در عرصه چی برآمد تو کلی تاجیکستان. این چیزها چی را نشان میدهد؟ یعنی نشان یاد میدهد که بیسوادها، ناتوانها جای شایسته ها را میگیرند و باید ما مخالفت تاجیک امروز به اون درجه نیاریم برسونیم که 4 تا ناشایسته، ناتوان بیاین جایهای اشخاصی را بگیرن که اونها میآیند و در راه مبارزه مال خود، جان خود و تمام بد نابود خود چیکار میکنن؟ در اینجا مصرف میکنن. و 4 کسی که امروز پیدا شده و میآیند نه علم دارن، نه توانایی دارن، نه تجربه دارن و میآیند در مابین این مبارزه برای منفعتی که خودشان دارن اون کارو میکنن. برای این اشخاصی که مثال میگیریم مستقلا یا که زیر کدوم برنامه احزاب پشت پرده پیش میرن، برای اینها کی دستور داده است که باید در راه زندگی مخالفان سیاسی باید در زندگی شخصیشون دست درازی کنند، باید برن بفهمن که این در زندگی شخصیش چی دارد. مهم یعنی اینها را کی وظیفه دار کرده است. باید این چیزها آشکار کرده شود و اشخاصی که چنین دخالت ها را میکنن باید ما کوشش کنیم که از بین ببریم. یکی از سبب‌هایی که ما وقتی که من سخنگوی حرکت سیاسی گروه 24 معرفی کرده شدم و چیزهایی که من در اینجا مجبور کردم شورا و رهبر حرکت که برای من معین کنن که همین مشکلات بین مثلا نهضت و گروه 24 چی است، چون سالها زیاد میشد چون سخنگو من پاسخگو بودم. یکی از سبب‌هاش یعنی کوشش دخالت در حرکت سیاسی بود. ولی امروز وقتی که قطع رابطه برای کوشش دخالت در داخل یک حرکت کرده می شود، یعنی به همین خاطر باید ما کسایی که در داخل زندگی یک شخص کوشش دخالت میکنند با هر راهی که موجود است باید اونها رو به جوابگری بکشیم. اینطوری نیست که امروز میوی و زندگی یک انسان دیگه دخالت میکنه، کارهای زندگی و انسان مثلا برهم میریزه، خانواده و انسان خراب میکنه، شأن شرف و ابروی انسان میبره و باز بیای بگوی که نه من کاری انجام ندادم. و این وظیفه را اصلا برای شما کی داده است؟ کی برای شما چنین یک مسئولیت داده است که شما میتوانید برید مثلا یک مبارزه سیاسی که امید میکند برای همین مبارزه از روسیه، از تاجیکستان، هر جای فرار میکنند، مبارزه میکند، اول میبینند جانش در خطر میاد، فرار میکنند میاد به اروپا و امروز تو میای اون مبارزه که به ما امید کرده است، فرار کرده است، اینجا اومده است، زیرش آب میگذاری و کوشش میکنی که این انسان چیکار کنن؟ دپارته سکنه رویش کنن برن تاجیکستان در پشت پنجره بشینه. فکر میکنیم این برنامه‌های امنیت ما احساس کردن نمیتوانیم. البته اینا احساس میشن و اگر احزاب‌های سیاسی در اینجا دخالت نکنن، در این شکی نیست که سری راهی منظورم اینا را نگیرن، در این شکی نیست که جامعه شهروندی، احزاب‌های توان سازمان‌ها و اینها خود دست به کار میشن و این اشخاصی که با زندگی مبارزان مستقل دخالت میکنن و در این شکی نیست که اقدام‌های ضروری گرفته میشود و این چیزا دیده میشود. و هم خود ما کوشش کنیم که در پخش‌های مستقیم طور صحبت کنیم که به یکدیگر
اونقدر سخت حرف نزنیم. حرفای تنقیدی که سازشمندن ما میتونیم اونها رو در علیحدگی با همون طور و کانال هایی که داریم برسونیم. من فکر میکنم که ما احزاب های سیاسی یا اینکه مخالفانی مستقل با احزاب های سیاسی بین هم اونقدر دوری ندارن که نتوانن حرف خودشون در راهبرش و یا اینکه در جانشین راهبر و یا اینکه در سخنگویی یک حرکت یک حزب برسونن. البته این کارها امکان پذیر است و من مطمئنم که راه سازیش و خوبترش همین است که ما از این طریق بتوانیم صحبت‌های خود برسونیم. البته گوگو درد میکنه، رنج میکنه، علم داری، درد داری که چرا چنین میشود و چرا چنین اون میشود، ولی بازم کوشش کنیم که این نقاط رو بگذاریم به همون صحبت‌های خصوصی و به صحبت‌هایی که در داخل بتوانیم راه حل چه پیدا بکنیم. نه برادر عزیز من چی بگم؟ انشالله زور گفتی که همینجا دور نیست مسافتمون ما میتونیم که بگیم که پیدا بکنیم. به خدا قسم پیدا کردن نمیشه. والله قسم 3-4 نفره بس 3-4 آدم نامش گفتگیم که برادر جایی که صحبت کنیم در شخصیت در نمیدونم لبوی خیل پیداش نکردم، جواب نگرفتم تا حال. 1 ماه زیاد چید، 2 ماه زیاد چید، یا مانه 2 ماه زیاد چیده. من این برنامه را نو سر کرده بودم. 2 ماهگی بود، توزی 4 ماهگی شده، 2 ماه پیش بود. 2 ماه پیش من یک خواستم که با همین 2 نفر هم صحبت چند تا امروز جواب نگرفتم. واقعا هم مشکله وقتی که بعد میبرو یگان چیز میگوی کو بعد نمیدونم قهر شما میکنه که ما را یگان چی بوده. بچه چیکار کردن مخالفین در گروه 24 سال 2000 کی اومد ای دوری پیغمبر در اروپا چون مردم سرجم کردن نتونست. من اینجا علمی من در این که چون صحیح پیدا نکرد مخالف اومد پراکنده دوره میشه هر روز. مردم چون نهضت اومد یا که نهضتی ها اینو فریاد نکردن که اینو نمیدونم چون اینو یخی کردن که مردم هم علاهیده شدگیه. دردی من اینه نباید مشکل نباید تنها در مخالف در حرکت ها دید. ببین بیایید سوال به طور دیگر بتیم که آیا در حالت سختی حزب‌های سیاسی قرار گرفتن آیا مردم در کنار حزب ها بود؟ کدام وقت مردمی توجیه اومده در پشت و در کنار همه حزب ها قرار گرفته است و حزب ها به یک حرکت ها کار انجام ندادن؟ یعنی این طریق چون باید نگاه کرد. یک طرف شما نگاه میکنیم که اینها نتوانستن برنامه تاثیرگذار در جامعه پیشنهاد کنن که ملت رو جمع کنن، سرجم کنن و برون شکار کنن، انقلاب کنن. ولی سوال دیگهش این است که آیا ملت اومد در کنار اینها بیسته که اینو برنامه خود پیشنهاد کنن؟ ملت هم دوری میجوید. مثلا من مثال آشکار میگم، ما وقتی که به اونجا سفر میکنیم بین توجیک وقتی که میریم از ما میگریزن. وقتی که توجیک از تو میگریزه و میترسه تو چگونه میتونی برنامه خود برای او پیشنهاد کنی؟ من با یک برادر روسی یک سال 2020 بعد انگلیس گذشت صحبت نکردم، یعنی چندین بار اشاره کردم با من صحبت نکرد. یک روز چی طوره که با تلفن یک برادر دیگه زنگ زد، من تلفن او را برداشتم با من صحبت کرد. وقتی با من صحبت کرد گفت که برادر من اومدم تمام کارا بکنم. گفتم تو در این مدت چرا با من صحبت نکردی؟ گفت که من فکر کردم مثلی. گفتم شما وقتی که میوید با اشخاصی که توانایی متقاعد ساختن طرف دیگر را دارن صحبت نمیکنید و نمیشینید، حرفا و سوالای خودتون پیشنهاد نمیکنید که جواب و پاسخ منطقی بگیرید، پس هیچ وقت آماده یگان کار عملی نیستید. یعنی در صحبتایی که در صحیفه مجازی کرده می شود و من میبرم در یک برنامه میکنم، این فرق کننده از اون است که تو درد دل داری، حرف داری و مقصد داری که میای در من در تنهایی صحبت میکنی و سوال تا میکنی، پاسخ تا میگیری و متقاعد میشی که چیکار کرد در آینده و اون زمان مطمئن میشه که میشه کرد یا نکرد. یعنی ملت وقتی که دوری میجویه نه میترسه بیا بعد سوال جواب کنه، فقط از صفحه مجازی یک دو نقطه تا گوش میکنه میره و به این متقاعد نمیشه چون هر کس سوال مشخصی خودش رو داره. با این اساس ما میتونیم بگیم که حزب‌های سیاسی متاسفانه امروز تنها قرار گرفتن، ملت از اونها دوری جست. این یک نقطهش. نقطه دوم، در همه حزب‌های سیاسی امروز اشخاصی هست که فقط به خاطر بدن نبدنن، یعنی هستم نیستم. این همین قچز است. یعنی وقتی که یک روبر حزب بخواه یک کار عملی انجام ده، مثال اشکار میگیریم، حاضی مثلا یک حزب سیاسی یک حرکت تصمیم بگیره که مثلا یک جبهه مثلا نظامی تشکیل بکنه در یک جا، چند نفری از همین اعضای همین حزب حرکت ها میخیزه به اون جبهه میروه
من مطمئنم که یگان تاش نمیره با تو 3-4 تا میگی. یعنی وقتی که راهبر این چیز رو درک میکند وابسته به این تصمیم میگیرد که چیکار باید کرد. وقتی که میبیند ملت آماده نیست، اطراف برش آماده نیست و در این صورت او باید چیکار کنه؟ کدام برنامه را تحریزی بکنه. وقتی جان فیدایی موجود نیست، امکان انقلاب بدنش به میان نیست یا تحریزی کردن برنامه یا عملی کردن اون موجود نیست. به همین خاطر ما میگیم که مطمئن باشه که روزی که ملت آماده قربانی بد، اون زمان تصمیم گیرنده ها و تشکیل کننده ها به میان خواهد آمد. البته باید ذکر کرد که ملت تاجیک متاسفانه تشکیل کننده چیزهای دقیق نیست. ملت تاجیک یک جایی که تشکیل شده باشه آماده رفتن است، در اوج اشتراک میکند، ولی جایی که تشکیل نشده باشه نمیرود. از همین دیدگاه ما میبینیم که یعنی کسایی که در عملا مخالف حکومت رفتن، در عملی اشتراک کردن، مثلا میبینید هزارها تاجیک در جنگ سوریه و عراق اشتراک کرد، در افغانستان اشتراک کرد، میگه در ایران انفجار کرد. یعنی اینها فقط در جایی میروند که براشون نقشه و برنامه کار عملی در دست داده شده است. یعنی تاجیک تحریزی کننده نیست، فقط اجرا کننده ای وظیفه است. به همین خاطر مشکل حزب‌های سیاسی همین هم هست که همین کار تشکیل نمیکنند. شاید از سببش گفتیم که در بری مخالفو کناری یعنی در حزب‌های مخالف و در ریاست‌های مخالف و کسایی قرار گرفته است که خودشون اهل عمل نیستند که بروند به همونجا و این اقدام اولا خودشون بگیرن تا ملت از پشت اونها برود و شاید میتونه سبب دیگه ناامیدی اونها راهبر باشه به همون اشخاص اطرافش که اینها نمیروند، پس اگر من این کارو بکنم یعنی بیکار، یعنی رنگی هجوم علیه قوات دهم تشکیل کرد و اعلان کرد و کسی نرفت. چرا؟ چون اشخاص‌های مهمی که در اونجا میرفتن اشتراک میکردن نرفته بودن. به همین خاطر این میتونه یکی از سبب‌ها باشه که سری روی چنین مشکلات رو بگیره. ولی والله اعلم دیگه اون طرفش ما میسپاریم به الله و به همون اشخاصایی که توانایی دگرگونی کردن جامعه را دارن. برادر ولی من میخوام که برم برادر، اینا میخوام که بیان مردم در بر من توپ بزنن، شما تماشا کنید که من چیکار میکنم. من شما رو نمیگم شما من مبلغ بتیه یگان کار میکنید، راه هست، همه چی هست، همه چی هست، فقط رفتن در کار. بیا یگان کار بکنید. من پروستا نمیگم که مثال کبیری بروه، من نمیگم اشورف بروه، من نمیگم سلمان بروه. این آدمای کلیدی ان، اینو بست شما گپ تو ندارم. نه که مثال میگیریم نهضت یک دنیا اعضا داره، گروه 24 هم باشه مخی قصه چورتای تو بونه اصلی تو بیای بریم مخی. این من یک قدم طاقم، من او آدمای من نمایون نیستن، این من قطعی اعضای شما میرم. بیای بریم یک کار بکنیم مخی. اونا شما برای بچه چند بار شد گفته شدم که همین آدمایی که ما اومدیم حجت داریم، زندگی داریم در اروپا، اینو کی گرفته؟ حجتمون به خدا قسم میگم جواب میتیم روز قیامت. این آدما رفتن زندان شدن، اپشتی کی؟ اپشتی ما رفتن گفتن که همین مردم ما برمدن گپ زدن بودن زندانشون کردن. امروز ما اومدیم اینو اونها دکمن گرفتگیم. امروز نه کمک میکنیم نه کار میکنیم که بریم اونها را آزاد بکنیم. من میخوام که مخالفین یکم اچره همین خیلی سرجم بشوه دیگه مشکی یک چند قدم پیش بریم. آرزوی من همین چیزه. او چیزی که ما رحمانو چپا میکنیم نمیکنیم ویش حرکت ما برکت چای پروردگار. فقط من آرزوی من همینه که ما یک جایه باشیم و همه کسا یک کار کرده بتونیم در دست جمعانگی. نه همیخواه دیگه یکان چیزی دیگر نی. خب بگذار انشاءالله همینی که متحد شوند. ما را مشکلات رو در متحدی نمیبینیم بلکه آسانی را در اون میبینیم. البته متحد بودن مخالفان خودش یک ضربه سخت به رحمانوف میزنه، ولی مطمئن باش که تا زمانی که آدم‌های کلیدی بر نگردن و آماده برگشتن نباشن هیچ دیگرگونی به میان نمیآید. اولین نقطه باید کسایی که نقشه را میکشن همون نزدیکترین اشخاص و باید برای بازگشت آماده باشند و به هر راهی که نباشد تشکیل کننده اول باید خودش برود در اونجا، تو اینه که امیدی برای هم اعضای همون حزب سازمان و حرکت ها باشد و هم برای جامعه امروزه تاجیکستان. و اگر این دو نباشد دیگرش انجام نمی شود. یعنی شما فکر کنین که فردا یک حزب حرکت یک چیز تشکیل میکنند و یک انسان نوباوری و یک پس مثال میگیریم یک حکومتی در بین مخالفا هست و او آماده رفتن است،
اون همون را روان میکنن میره در همونجا و در هر جای تشکیل کنن دیگه هم هر کسی را اونجا برای بفروشنش بروه. وقتی که چهره‌های دقیقی را در راه مبارزه در راه عمل نمیبینی مطمئن باش که اونجا کسی نمیروه. راه مبارزه دقیقاً اون چیزهایی را طلب میکنه که اونها مثلا چهره هستن و سالها مبارزه بردن و پشت اونها کسی میروه. و اگر انسان های نامعین نامشخص رفتن در اوجا به اونها هزارها تهمت زده میشوه. فکر میکنی امروز دولت های ابوالقدرت میپذیرن ما مثلا تروریست میزنن، اکستریمیست میزنن و ده ها اسم دیگه نام میکنن. به همین خاطر وقتی که حزب های و جریان ها و سازمان ها و حرکت ها اشخاص های معینی خود و مشهور خود اونجا روان میکنن، اینها سالها در اینجا صحبت کردن، تجربه دارن و حرف اینها، یعنی یک کس میگه که مثلا این تروریست است، میگه چگونه تروریست؟ هزارها صحبت کرده و برنامه داره و این کسی میشناسه و تهمت اتهام کردن به این سخت‌تر است نسبت اون چیزی که مثلا به دیگران اتهام وارد میکنن. به همین خاطر بعضی حالاتو ده باید اینو بروند. نرفتن اشخاص کلیدی، منظور من این نیست که خب راهبر حتما، ولی اشخاصی که آبرو دارن در جامعه باید بروند. نرفتن امکان نداره، باید بروند تو مردم پیشو بروند. مثلا ما همین جنگ تاجیکای افغانستان باید دور نبینیم. وقتی در زمان امید احمدشاه مسعود در داخل افغانستان بود، تمام تاجیک‌ها در کنارش جمع شدن و در مقابل روسیه و بعدا در مقابل طالبان جنگیدن. اما پسرش وقتی که افغانستان را ترک کرد کی در کنارش موند؟ حوزی در تاجیکستان و در فرانسه در هر جا گشت است و هیچ نفریم در کنارش تقریبا نمیبینی در داخل افغانستان. یعنی وقتی که شما میخواهید در یک جای یک کار عملی انجام داده شود باید بره اوجا، بدون رفتن چی نباشید، یعنی منتظری نتیجه نباشید. و همین خاطر باید بروند، بدون رفتن نمیشود. بله درسته برادر عزیز، باید بریم. من پروسته اگر به مثل نهضت یا که 24 اگر نفوذ می‌داشتم در بین مردم، والله قسمه حاضر میرفتم، به پگر نمیموندم. انقلاب قضا شدگی در تاجیکستان ما باید 5 سال پیش باید میخواستیم، نه که من نمیدونم که من چه این مردم بگم که این مردم به گپی من بکنن. آخه مردم به گپی گروه 24 به گپی نهضت میکنه به گفتی خودت. اینا نفوذ دارن، اینا رو یک کس میشناسه. من کی میشناسه؟ اگر بشناسم شما مردم در حالت با فکر نظر یک حزب حرکت کار میکنه که او حزب حرکت باید در جریان یگان کاری عملی نشان داده باشن که میتونن انجام بدن و یا که دارن برنامه‌ای که میتونن مثلا همون کار به خیر و صلاح جامعه عمل کرده شود. وقتی به خیر صلاح جامعه یک کار انجام دادن نمیشود، مردم چگونه میروند؟ باید این چیز اول نشان داد. خودی حزب‌ها و حرکت‌ها تو امروز یک اقدام عملی انجام ندادن، مگر اینه که در سال 2014 و مرحله قوت یک بار این کار کرد. همونطوری که گفتم متاسفانه سبب نرفتن اشخاص کلیدی یا اینکه نزدیک نبودن اونها در کشورهای همسایه که یک نیرو امید ببخشه برای تاجیک‌ها که میتونن مثلا اگر بر بخیزن، اگر قربانی هم شدن قربانیشون چیکار کردن نیست، یعنی به اثر نیست و مردم پیش اونها هستن. وقتی که اونها دیدن که تمام اشخاص‌ها و مدیرات‌ها و کسایی که اراترن و صحبت میکنن دعوت میکنن در خارج کشور در داخل خانه در بر زنها نشستن، البته که مردم مطمئن نشد و به میدان نبرآمد. همین خاطر بعضی حالات قطعی باید دید که صدای همین مخالفا هم او قدر موثر نیست، یعنی نمیشنونشون ملت. سال 2014 خودش یک نمونه مثال است. به همین خاطر نشنیدن صدا را. نه درسته، نه این گپ ختم درسته که مثال درباره مخالفین مردم نبود یا که امروز پروسته من نگاه می‌کنم مردم ما زیادش مثال گیله دارن. من نمیدونم درست میفهمونم مردم یا نمیشم بگیم که دل شکسته شده، مرغی دلش گفتی همون مردم کوچکی قدیکی مرده، ولی قبولش نمیکردیم. ما همین صحبت ما تمام میکردیم آخری برنامه بود. کمونش چی میگه آخری؟ مونش صحبت کنه آخری خیلی تو قید دیگه مردم هم بودی صحبت کنن گوگو.
این همی خیلی سلام علیکم. خوی اینترنتش باز سسته. و علیکم السلام. نگاه کن وایدلو یک گپ گفت با خاطر همین سخن وایدلو اومدم تا تو گفت امروز رو برای حزب حرکت میبینن که مردم تیار نیست خب میکنن. همینجا ده سوال همیون اومد مردم تیار نیست که مردم قبول نداره امو حزب حرکت داره. ببین قبول داشتن نداشتن این یک سوالی مثلا زمانی است، چون یک زمانی میشه یک انسان قبول کرد، یک زمانی میشه قبول نکرد. مثلا اگر ما مثال او را ببینیم در زمان سهراب ظفر بعد از زندان شدن یا که دزدیدن عزت امان در یک صدوی حرکت سیاسی گروه 24 زیاده از 18 تا 20 هزار در پخش‌های مستقیم تماشا میکرد و آماده تمامی کارها بودن. اما چون بعد از او دیگه مسئله کرونا ویروس این چیزا به میان بود و مخالفان نخواستن در این حالت سختی یک انقلاب در تاجیکستان صورت بگیره. خود سهراب ظفر چندین بار این مسئله اشاره کرد. به این خاطر این مسئله زمانی است. میشه بعضی حالاتو که یک رهبر قبول نکنن و بعضی حالاتو میشه که رهبر قبول میکنن. این حالت است و به هر زمانی میتواند متفاوت باشه. امروز شاید قبول نکنه، فردا یک حرف میزنه که ملت او را بالاتر هر چی میدونه. مثلا محمد گاندی یک زمانی زندان بود و بعد از زندان یک حالت دین برآوردن و قهرمان امروزه مثلا یک کشوری بزرگ. و به خاطر این سوال زمانی است. یک مخالف میتواند یک حالتی ده نقطهش حرف قبول نکنن، ولی بعد از یک بیداری او یا که خودآگاهی ملی او میتواند صحبتش هم یک ارزش مقدسی و ولوی در یک ملت قبول کنه. نگاه که یعنی از خودت گفتنی که اول ملت همه به عقلم به سوادم تو پایان که گپایش ما را درک نمیکنه، بعد یکون وقت با سواد شوانه بعد انقلاب کنه. من یک سوال مثلا خیلی کوچک میدم. ببین تو من این حرف نزدم، این حرفی خیلی شما است که ملت رو با این نام ها و نامبر میکنید. من این حرف رو در ملت تاجیک نزدم و نخواهم زد. مسئله یک چیز دیگه ای است که هر چیزی که به یک انسان مثلا میدهی نتیجه همون رو میگیری. مثلا اون خودت اگر که به درخت آب ندی همون درخت برای خودت میوه میتیه یا نمیتیه؟ اسفندیار درخت ها شما بتی نک میره هم دلونه چینی نفتگی گنبور. نه ببین دلونه او هر یک درخت وابسته به فضای خودش داره. ببین درختی هست که بدون چی میتونه و در من منظور از ببین ما ما درخت میوه وقتی که میوه‌جات تاجیکستان در نظر میگیریم، میوه ما در عموم به زبان پارسی بسیار سیب، نوک و دیگر چیزها را ما میوه میگیم. و ما درختی میوه را وقتی که میشنونه بدون آب برای ما میتیهد همون حاصل شد. مطلب با دیگه فهمونده استم که زویش عباد هوا میکنه بهار خیلی نبیگذار تمام. ببین هزار بارون هم باره یک الماس. اوکی اسفندیار یک سیاست یک چیز بدون اسفندیار ببین اسفندیار نگاه هیچ چیز بدون زحمت برای تو نتیجه نمیتید. و ملت تاجیک امروز از همون ساحه خودآگاهی ملی و آگاهی سیاسی یا یکی بیداری سیاسی دور است. حتی حکمتی ما یه لحظه بعد به حرف میزنیم. حتی خود امام علی رحمانوف در صحبت سال گذشتهش در آخر سال به نظرم در روز استقلال سال 2024 بود این نقطه را اشاره کرد که ملت ما باید به سیاست دست نزند. شما با سیاست چیکار دارید؟ وقتی که این حکومت با راهبرش اجازه نمیتید که مردم آگاهی سیاسی را بگیرد، چگونه میتواند اون ملت اون آگاهی را پیدا بکند؟ وقتی که در مکاتب درس سیاست دادن نمیشود، چگونه اون ملت به خودآگاهی سیاسی یا که به آگاهی سیاسی برسد و بداند که یک سیاست یا دولت چگونه اداره کرده میشود؟ ما هم گپ زنم مخمن در قبیلتی شدم فکر مرا هم مشکل
اگر بگو چیزی دیکتاتوریش گپ زنیم ما میبریم افیر گوش کردن تون میگیریم. خب بفرما صحبت کن. بیو گوش کرد نگاه کن وقتی که تگو که میلاد از سیاست و گوه نیست چی یا اینکه میلاد در کورت خودی نیست یا لایق نیست یا تیار نیست برای چی تو فکر نمیکنی که میلاد یک بار فندی خورد فند یعنی مخالفو را خورد در تاجیکستان جنگ شد بعد هر یک جنگ باز سیاست مداری که هم خرید لاکیش نفکر میکنه و درست نخری بپرسینش چکنه نکم $50 کره که با میلاد برقرار شود نکم $50 اون یکی از سکون بس همین صدای همین دتران کرده میره که با من خیلی کم کم کنده میره ولی فهمیدش میشه بیجا چون اینترنت تاجیکستان از دیگه اینترنت امومالیستی است دیگه هیچ گم نداره بگذار صحبت که اجازه شد ممکن ما در اینترنت باز ما گم کنم لکن نگاه که باید لوبا که ما میبریم میگیم که میلاد امروز آماده است این میلاد تا پس میزنید نمیدونید که میلاد یک وقت است یک حکومت قدرت آمد حکومت اثر قدرت گرفت خودش حکم این کرده که مردم خیز در بین 6 ماه 7 ماه بود 7-8 ماه سرش کرده اثر قدرت برای که مردم خودش انتخاب میکنه مردم بها بده هیچ درک نمی مردم بها داد نازدم و 7-8 ماه که راهبری کرده بود زد اثر قدرت سرش کرد نفشین گفت بدون مشمو خیلی بار هم ویدیو هست که نشان اسفندیار یک بار همینجا مسئله که مردم اومد و حکمت مخالفا رو از بین برد همین مسئله شاید بر اشکارا بگو که خیلی همین مردم اومد از کدام طریق همین مردم اومد همین حکمت مخالفا رو از بین برد و اساسگذار این بود کدام بار در دوشنبه مردم اومده حکمت مخالفا رو از بین برده است خودت همین نقطه رو آشکار بگو تا اینکه بینندگان ما مطمئن میشن که حرف خود حقیقت داره و چگونه حکمت مخالفا از بین رفت سال وقتی که سر آزاد اومد یک بچه فلوبی بود همین چیزو همین گپا روی روزی نبود شاید شما نمیدونم در جمع خوینو که هست در همو اروپا در جمع زعفر همو چیش میگن همو خود میشنن ناشم دونن بچه را بردن در بین میلاد گفتن که این کفیره گردن شریده گیان کلجه آتش جیدو وقتی مردم اشراوی اومد شوروی دیگه نبود یک برای چیزایی شد گفت دفشن شما لایق حکمرانی نیستین حکومتی نیستین زد شما مردم خست فرونت خلق فرونت دستی کن بست اسفندیار همین یه بار خواهش میدم همه براو همین ویدیو تا بار تماشا کن من نفهمیدم میگم گپتره من خواهش میکنم که یک اینترنتی خوب که التماس همین آخری برنامه 4-5 ساعت شتگی بخدا یک گپ تنه فهمی یک گپ تنه مسئله اسفندیار بار بدرو از نو بدرو آوازت کنده میومد مسئله ای که در حزب کدام حزب سیاسی که در سر قدرت بدن مخالفا و او را کس از بین برد هیچ مردم هیچ وقتی در هیچ گاهی بازی حکومت مخالفا نبود اینجا یک اثری خارجی بود که اومدن با هر طریقی در بین مخالفا که به دو گروه تقسیم بدن اینها مشکل ایجاد کردن و یک جنگ شهروندی را به میان آوردن و خودی رحمانوف به خوجند را و در خوجند او را از طریق کمک روسیه و اجباراً با کمک فرانت خلقی در سر قدرت آوردن تمام حکومت مخالفا را ایالاو هر کسی که صدا بلند میکرد رحمانوف با کمک فرانت خلقی و حکومت روسیه از بین برد در اینجا هیچ نمونه ای که کسی اومد و دیگران را به قتل رساند و مردم خیست اینا را سر کرد حرفای وجود نداشت این دروغ ها را میشه در پیش اشخاصی گفت که نه ملت بشناسن نه وطن بشناسن و نه تاریخش رو بدونن محمد رسول هم پیوست کنید کی است خب سلام علیکم
Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Aka Ubaydullo, aka Abdulwasi. So'zing tinching? Alhamdulillah. بهترین. من aka Almaz از savol دارم. بفرما. اگر اجازه باشه. بله اجازه همین افیر برای چی میکنی برات؟ افیر برای سرجمعی همین مردم. تا همیده باوری داری که سرجمع میشه این مردم؟ چونه؟ به باوری هم کار میکنی یا آدم یکسا نیاد مینه باور مینه مبروی هم کار مینه. تا اگرنی باوری داری هم؟ بله باوری دارم که ما مردم سرجمع میشیم رحمان فای طرفه مینه. این کاری بهترین اگر سرجمع شد این کاری بهترین اینه که هم میونه داد فتنه شده ایسته. تو خیلی کیسی همیره؟ میدونم 100% میدونم. من میگم که من با یکون کس مشکلی ندارم. پروست ایجا دساوگیره کنم. من پروست یک سنه میدونم که همین راهبرای همین حزبا و حرکتان نتونستن درست تربیه کرده اعضاهای خودشونه. وقتی که یک آدم ما تنقید میکنیم یا که یک چیز میگیم 10 مینوت مثال زیق میشوند. برادر عزیز ما رحمان فقط شپیده شدیم. شما کیه با کی شما در ممکن نبوده است. رحمانوف رئیس جمهور شما یا مخالف وقتی که مثلا یک کاری خطاگی میکنه یک کس میگه تو این نباید که تیر کمون پر کنی و سنیان برادرت بشپی. بعد بین ما و رحمانوف چی فرق داره؟ همون هر دوش همون یک دیکتاتور. به همین خاطر باید ما تحمل پذیر باشیم. فکرها باید دیگر باشن. گپ نیست مثلا تو میخوای اسلامی بکنی یگان مشکلی نیست. تو میخوای کمونیستی بکنی یگان مشکلی نیست. تو نمیدونم او زردشتیه من یگان پرابلم ندارم با یگان آدم داشه نمیدونم بودیسته چیزی که نباشه. کسی که در تاجیکستان زندگی میکنه سرزمین تاجیکستان زندگی میکنه باید برای من تاجیکستانیه تاجیک نه تاجیکستانیه. من او قبول دارم عقیده‌ش هم قبول دارم حرمت دارم عقیده‌ش. نه که مورم باید عقیده مورم باید دیگه انسان ها قبول کنن بپذیرن باید کو. هدف اینه که مثال ما اونو را حرمت کنیم اونو هدف ما را حرمت کنن. مثال من میخوام که ریش داشته باشم نمیدونم کودکای من قرآن تعلیم بگیرن در این چیز اجازت باشه. او آدمایی که دیسکوتک میرن ایله هم که برون و پیش گلی رقص کنن با یگان مشکلی نیست. مثال هر کس یا الماز این مسئله طرف هم مخالفانه باره موضوع خوبتر بود. برادر محمد این سوالی خودت همین مسئله رو میبری همون طرفی که باید حتما حرف زده بشود با اون طرفی که باید مخالف اسمش گرفته شود و مخالف تنقید کرده شود. خیلی همین سوال خودش نه اکا جون شما مرا نیپرای فهمیدین. من مثلا من همین سوال برای خود برعکس همین سوالی که در الماز دادی برعکس سوال میتونم. و یک انسان وقتی که بخش مصرف میکنه پولش مصرف میکنه زندگیش هم مصرف میکنه خب که برای مادر و پدر و اولادش همش در خطر میشه. همه برای اینجا صحبت میکنن او به فایده هم خیلی بدون یگون نیت میبره همینجا بخش مصرف میکنه عمرش برباد میتونه مالش میسپره. نه من مقصد دیگه من همین بود که یعنی همون سوال خودت دادی مثلا همون سوال تا پاسخ بدی که همین خودت همون سوالی کردی آیا همین امید نداشته باشه اگر همین کارا میکنه مثلا الماس مثال پدر مادرش امروز در عذابن برادرش به خاطر برآمداش 7 سال دیگر زندان کردن هر روز تهدیدش میکنن از وطن بی وطن است برای این برنامه پرداخت میکنه برای اینترنت پرداخت میکنه در این استریم پرداخت میکنه ده ها چیز دیگر پرداخت میکنه. سوال خودت جواب بده که اگر همین باوری نداشته باشه همین کارا میکنه اونه یک البته باوری داره که مقصد خب پس همون سوال خودش بی منطق میشه. سوالی بی منطق دادن پاسخ بی منطق میگیره یعنی اختلاف با میون میاره. مشکلات اصلی هم در همین جا است که ما وقتی یک سوال میکنیم منتظر همون نمیشیم یعنی اول تشخیص نمیکنیم که همین سوال وقتی که من میتیم اویم به خودم اول یه بار بتیمش که خودم چگونه جوابش میتیم بعد برمیگردم همون به این باره به کسی میتیم که اون باید پاسخ بده. یعنی بدون یگان تحلیل همین سوال ما میپرسیم و منتظریم که یگان جوابی فایده آور بگیریم. خب این جوابش میره و طرف اون طرفی که خود مخالفت دیگه درجه اگر دوستی مخالف باشه این سوال نمیته تو اینه که باز هم موضوع بر نگرده طرف همون نقطه ای که
یک مخالف، یک حزب، یک حرکت تنقید کرده نشود. در این شکی نیست که باید هر حزب حرکت تو اندازه اعضای خود را بتوانه اداره کنه. ایدئولوژیشون طریقی باشه که یک نفر در نفوذ کرده بتوانه، که یک نفر نیا از چارچوب و دایره اون نبره. مثال میگیریم اگر که دین اسلام پیروی کنی، چارچوب و معین مشخص داره، از چارچوب بیرون شدی خارج میشه از دین. حزب حرکت یک دایره و یا آیین‌نامه داره که از چارچوب همون نباید بیرون برآمد. از چارچوب او بیرون برآمدن البته این خودش ضررآور به همون حزب حرکت میشود و این مشکلات به میان میاره. مثال عادیش همون کسی که در زل و برمت دودو جان عطایلویف به احساس دوده کرد، همون اعضای گروه 24 بود، همون طرفدار گروه 24 بود که دودو جان عطایلویف برمت گروه 24 تو نسکی و تو فلان رو شق خورد کرد. نه، او دشمن حرکت سیاسی گروه 24 بود که اومد چیکار کرد؟ به احساس دوده کرد دودو جان عطایلویف تا او از همون ضعفیش استفاده کنه و حقارت بکنه. هم اوبروی اون نفر برد، هم ضربه زد به بچهای حرکت سیاسی گروه 24. وگرنه یک انسانی که در چارچوب یک حرکت و یک سازمان میروه و نیتی نیک برای همین ملت و همین حزب‌ها و حرکت‌ها داره، این کار انجام نمیده هیچ وقت. چون این حرفا میتونن ضربه بزنن. در حالت احساسی ما باید کوشش بکنیم که چون این سوال‌ها را، این احساس خود کنترل بکنیم، نداریم کاری کنیم که در اونجا به اصطلاح روسی پروکاسیون بکنیم، احساسی کنیم یه انسانه. این چه ضربه میزنه. ما ضربه‌اش در گذشته دیدیم. این سوال‌ها همش تشخیص تحلیل کرده میشه و که چرا چون این سوال‌ها داده میشه، برای چی است این عاقبتش. ما خود کوشش کنیم که همین اختلافی بین حزب‌ها، حرکت‌ها، جریان‌ها دوری بجوییم. ما را فقط یک چیز متحد میکنه و اون هم تاجیکستان است. با همین هدف باید ما مبارزه ببریم. برنامه به خاطر تاجیکستان است، آینده تاجیکستان میخواه. پس بیا امروز ما در روی یک میز، یک منبر، در یک پیاله چای میخوریم و میریم در داخل وطن و اختلافات خود در داخل وطن حل میکنیم. چرا باید من بیام اختلافی داخل وطن خودم در بیرون در جای دیگه حل بکنم؟ بیایی بشینه صحبت کنیم. بالای یک نقطه تاجیکستان باید اتحاد شیم. مثلا من قبول نداشته باشم، الماس قبول نداشته باشم، فردا ما تاجیکستان رفتیم چگونه با هم زندگی میکنیم؟ من الماس در یک کنج دیدم یاد تاش بزنم، اون در یک کنج دید یا لغت دیگه هم بزنه، تو مرا یک جای دیگه دید پیش کسی اخورات کنی، جنگ کنی. ما همه خیلی میتونید با یک دیگر زندگی کنیم. پس باید با عقیده‌های گوناگون با یک دیگر را پذیرفت. اگر ما حوض یک دیگر را نمیپذیریم، مطمئن باشید که در آینده هیچ وقت یک دیگر را پذیرفته نمیتونیم. یک انسان میتونه تنقید کنه، یک انسان میتونه حرف بزنه، ولی این حرف باعث باید نشود که دیگه تمام دیگه تو از ما نیست. تنقیدی باعث اصلاح میشود. ما چرا میگیم که ما آینه حکمت امروزه ایم؟ اگر ما نباشیم حکمت خودش دیده نمیتونه. همین مخالفت اصلش همی است. در حکمت امروزه مخالفت عملی کرده نمیشود. پس ما فقط مخالف در چه هستیم؟ در سخن. در عمل، در اجرای او نیست، دست نداریم. چون حکومت تاجیکستان ساختارش اجازتی ایران نمیتید. پس وقتی که ما این کار انجام دادن نمیتوانیم در عمل، پس مخالف سخنیم. ما خودمون مخالفت میکنیم، تقدیم میکنیم و میخوایم رحمان برای ما هیچ کاری نکنه. پس باید در طرف دیگر هم اگر مخالفت و سخن یعنی سازنده هست، سوزنده نیست، مشکلی ندارد. بیایید بگید که برادر انصاری تین امروز فلان اشتباه کردی. این همین حرف سوزنده نباشه، اگر سازنده باشه من میگم تشکر برادر عزیز که من اصلاح کرده. خاطر این نقاط رو باید بستیم فکر کنیم برادر. انشالله که مطمئنم که همین موضوعی که یک انسان برمد یک احساسش یک نقطه در موبایل مخالفا یگون حرف زد، دیگه این کار ما نکشونیم. دیگه کوشش کنیم از این موضوع فرار بکنیم بریم یک طرف دیگر و اون موضوعی را که گذاشتیم آینده تاجیکستان و آینده جامعه در این صحبت کنیم بریم دیگه. مسئله مخالفت رو بگذاریم به یک روزی که به تاجیکستان برگشتیم. بله. ممکنه که گپ زنم؟ بفرما برادر. شاید من اشتباه کرده باشم سوال دیده، نه که مقصد من این نبود که من الماس بگم که تو مخالفا را گپ زن. مقصد گپی من همون بود که من افیر تماشا کردم، اما یا اپاشکا درآمد پروستا همه را همون هر گشت میبینم تغییر میکنه. ده او فرق نداره چی الماس باشه چی دیگریش باشه میدره، پروستا همون غو میکنه، نه که
ҳадафи мо бояд як чӣ боша, як кас медоре ҳозир фикри ҳамаро ҳамун сини худиш кашид. мақсади ман ин ҳам буд ки мисоли гап барои ҳам гуфтум ки фитна шуда истаи меёнада. мақсади ман ӯ набуд ки мисоли гап ака алмаз бироя ягон каси дигара таҳқир кина ё дигараш бироя таҳқир кина. просто ҳам шояд ман иштибоҳ кардам савол диида. не туғурия нигоҳ ки бародари азиз, ростан манам ҳамин минбари худам як хитоб мекунам ба ҳамаи ҳамин калонкалоно. роста тарафдоротуна дуруст тарбия бикунед ки наёя мана ёки тирада пеши ман ягон чӣ нага ёки як каси дигара. ман ку проблема надорам ба ягон кас, валлоҳи надорам, ба ягон инсон мушкилӣ надорам. ман мехоҳам ки ҳамамон якҷоя бошем, дар як барнома бидурем суҳбат бикунем, бирем Раҳмонова чапа кунем. ин ҳеҷ чиза орзуи ман. орзуи ман ин несте ки мисол Муҳаммад Иқбол аделӣ бошаву ваиш инишу дигараш. не, ман мехоҳам ки мо ҳамамон якҷо бошему, дар барномаҳои ҳамдигар бурем суҳбат бикунему, як коре бикунем ки як барнома бисозем ҳамакасаву бирем Тоҷикистон бирем. мана ин чизаи ҳадафи ман. просто иҷода баъд як кас медуроя намедонам ин хеле мега бача бояд мана нафарҳое ҳастанд ки танқид мекунанд ба худо дӯстшон медорам ки мегӯянд ки ту амҷад хатои дар фалон ҷо фалон гапа бояд ту намегуфтӣ. мегӯям бародари азиз тамом дига такрор намешавад. тамом. барои чӣ ман мисол барои ҳамун гапи ҳамун одаме ки ман танқид дора ман хафа шавам. барои ҳамин хотир мардими мо нотуғурӣ мефаҳманд. барои ҳам мо вақте танқид намекунем ҳамдигара баъд ҳамун одам диктатор мешавад. یعنی رحمانوف تنقید که نکردیم 33 سال رحمانوف جناب عالی شد، رحمانوف پیشوای ملت شد، رحمانوف نجات بخش سیاره شد. برای که تنقیدش نکردیم. اگر ما اینا تنقید میکردیم این ویروس به این منصبای بگیم به این خلکی پیشوا و پسوا و به این خلکی نمیرسید. برای همین خاطر باید ما هم تحمل پذیر باشیم، هم تنقید بکنیم هم دیگره. تحقیر نه، تحقیر باید همین مردی ما کم ترک یه بار دبولی تروزای نمیدونم دیگان جو بومنه یه بار پیروادش بکنه همینه که چی معنی داره. بعد مثال همون بگیم که خب اینجا چند نفر دیگه سمینا قبول میکنیم باور که 4 ساعت چند خشید بعد خداحافظی میکنیم. همجا یک دو نفر هست. خیلی برادر محمد رضایی خدا نگهبان تو آخر سخن کنم ممکنه یا تمام برو. نه بله مرا مردوف این اکای عبیدالله چی دا افیر میگم افیرو همه دا میدرم مثالی گپای خوب شد مثالی گپ خودم نمیگیرم گپای خیلی نوجور شد خودم دور میکنم نه که هم مقصد باید یک تا باشه که هم بریم هممون هم وطن دا زندگی کنیم وطن ما خونه ما است باید بریم خوش خرسندی که زندگی کنیم اگر نه اکای عبیدالله بخش نکی سوال اگر یکم بزی بوده باشم بخشی زیاد نه برادر 100% نه 100% برادر عزیز 100% نه اینجا من یه مسئله را من گفتم که تو این هر یک کدمی ما بیستیم فکر کنیم ده وقتی یک چیزا میبرویم صحبت میکنیم همین من میگم یک چیزی که ما میگیم سوزنده نباشه نه تنها به خاطر مخالفت بلکه به خاطر تاجیکستان هم میگیم سوزنده نباشه سازنده باشه در مسئله سازندگی ما بیشتر کوشش کنیم که خدمت کنیم یک حرف میتونه منفی باشه مثبت باشه ما فکر میکنیم شاید مثبت است ولی باید طرف منفیش هم پهلوی منفیش باید نگاه کنیم که این ضرر میرسونه یا نمیرسونه سوال هایی که مثلا میتونه پاسخش منفی باشه کوشش کنیم از اونها دور بشیم تو یک مدتی که همون حزب‌های مخالفی که با هم مشکلات دارن همین مشکلات ها از بین بره و با یک دیگر بیان در سر یک میز بشینن و ما هم همین چیزا میخوایم همین چیزا میخواد و بورها تایید از مردم این چیزا میخواد که مخالفا با هم اتحاد باشن سرجم باشن البته اگر همین حزب‌ها و حرکت‌ها با هم اتحاد و سرجم شن این دیگه حرفایی که عین حال موجود است یک نفر میبره یک جای نقطه در نقطه میزنه اینا همش از بین میرود پس روی و چهره این اشخاص آشکار کرده میشود که دیگه اینها بهانه نمیوان ببینید این بیشتر از اشخاصی است که با هر رومیه این شاید بیشتر اینها امنیتی باشند که میان در مابین مخالفای این جمعیت همچون مخالف خود گرفته است و بین حزب‌هاش کار میکنه اختلاف نقطه میگرده کارش همین است برای این کار شاید معاش میگیره و به همین خاطر ما و شما باید کوشش کنیم که دوری بجوییم تا همون زمانی که همین حزب‌ها و حرکت‌ها و سازمان‌ها با هم بیان سازش بکنن و یک
عقیده کتی که تاجیکستان آزاد اتحاد سرجم شوند و برای تاجیکستان مبارزه برند. او صورت ده همین کسایی که امروز میبرند در بین اختلاف میدوزن اینا میمونند دیگه، چهره‌هاشون هم خیلی میمونند دیگه، هیچ کاری کردن نمیکنن، حرفی برای گفتن هم پیدا نمیکنن دیگه. او زمان چهره اینو آشکار کرده میشه دیگه. برادر الماس اگر منم خارج میشم دیگه برادر رو صحبت یا وقتون زیاد نگیریم. همین یه نفر دیگه بعد خداحافظی می‌کنیم، قبول کنیم و فکر کنم همین بخوریم که خیلی سوال داره. خب نه اگه ما اگر هنی کلینتو اخترام. سلام علیکم. و علیکم سلام. اکا جان یه مینوت بیستو. اکا من بوز بدم نگاه کنه. اینا میخوام فکر کنه. وقتش تا دوری بعد نمیریم. 2 روز پیش در گجو بوده. برنامه محمد اقبال تماشا کرده. خب یسلی او جمشیدی من نمیدونم دوای داشتم نمیکنیم خر گپی بیزه بشه اگر گپ خوشروش میفورم بزنم برویا خیلی گودک احمق چی میگی او را دیگه برویا ایشا پاستا وکنه پریچون زیس کبیری برو مدیان رئیسا کتوری در بالا ششتگی فرمان میتیه من ویدیوش دارم چوه همو چه نمی دهنی همی را محکم کنی این همی حوز یک کس برویا این همی گوه کی این همی هر سیده همی جایسه این همی خوهر انامورا من ویدیوش دارم در بالای ستال چوه همون ممینده نمیدروی محمد اقبال اگوی که هی بچه چی کو کدیسی یک آدمی بسواد جهان میشنوسش برومده خانواده هدای میکشه بیونی یوتیوب در میبروری در پیش شرکت که اسدالله و در پیش اونا بسخندیارش لخمه میپرتایی بگی بخوی اپا دقیقه نگه کده او آدم سوی استفاده داره اینام این نحظه وقتی که یک آدم میبروی مثال الماس هستیم اینجا منم جای سوال دارم که همین سوالی که همین چیزی که اپا اومدن در اینجا حرف زدن همین چی ربط داره به برنامه شما؟ با برنامه ما اگر من محمد اقبال همونجا قبول میکرد اپا من با برنامه الماس در همینجا همین مسئله از الماس در همینجا صحبت داره همین مسئله که چی در خود انا نگاه که شما چه نپرف اکا جون گوش کن چی خیلی همون برنامه را گوش کردی ملت خوش ایسرش پریده همین با الماس با برنامه الماس که امروز برمده صحبت داره چی ربط داره؟ اگانی برنامه او رحمت الله چی ربط داره میدروی من در فیسبوک خیلی برو وردن نشان دادن تو دختر نباشی تنتا نشان دادن همین چیز من موضوع اوست نباید من همین چی ربط داره در همین برنامه اینو ببینین ربطی خوشرو داره اگر محمد اقبال قبول کنه ما هیچ وقت نمیدونیم سری الماس گرنگ نمیکنیم اگر شما صلاحی همین رو میخواین صلاح این کاری است که وقتی که میبینین در یک من صحبت شما رو زیاد میبینم در این اطراف و طرف انسان در حالتی که میبینه در یک جا حرفاش ضرر رسان است و در جایی میبینه که حرفاش بیشتر اختلاف وارد میشوند کوشش میکنه که اگر در همونجا حرفش تاثیر رسان نیست کم اطراف دیگر را انتخاب کنه و همون لفظ گویش تغییر بده و اگر درمدن در فضای جامعه و همچون یک دادگاه و یا قاضی خود معرفی کردن و اومدن اینو او را حکم کردن این کار درست نیست. درست گفتی منم قاضیم بیا این کار بگذاریم اگر که محمد این کار نگذار یا لحظه اگر که محمد اقبال یگان مشکل با شما دارد باید شما زنگ بزنید یگان مشکل ندارم با یگان مشکل با حل بکنید اگر مشکل شما با رحمت الله است توجه ندارم با رحمت الله را زنگ بزنید اگر مشکل شما با حسین اشور فاس باید شما در مستقیم توجه ندارم همین میدونم انا همین مشکل وقتی که شما اگر دوست هستین پریچون زیست مشکلی من اکا جون اپا شما جواز برمدین اپا چی در کارم که شما بحث میکنین ما هم جا میگوید که ما نه شما من گفته ایسی که لیتسوش نشون نتیه ممکن همون بوز باشه گوش کو دانیوی من ما در جوازن در مسئله بزی گپ زدیم خب پاسپورت نه بحث شما یه آدم دیگه گپ زد چه دست ما جنگ کنیم ما هم جا هر کسی که هم جا یا صلاحی همین را میخواه باید از این مسئله اختلافی کنار شما توری گپ میزنی شما توری گپ میزنی چوبا ای گوشی تقایف نمیگیری نمیکشی کو گروهی 24 تهمت نکن
چیگاه سلیمان ایگوشش نکشیدی که میگی که حسین اشرف با چهره خیرات میکنه میفروشه نگویی گپ دروغ موضوع برنامه چی ربط داره؟ ما همینجا اومدیم ما در یک موضوع خاص تاجیکستان صحبت داریم و نه حرف ختم اینجا کشیدیم نه حرفی کسی دیگر در اینجا کشیدیم. من تقریبا 20 دقیقه میشه در اینجا الماس از مسئله اختلافات دورتر کردیم و خواستیم در موضوع تاجیکستان و مشکلات آینده صحبت شما گفتیسه که اکا جان شما گفتیسه که ما باید چیزی گفتم نگفتم فراموش کنم آخه خب کنی اگه نه بروی رحمت الله می بروی باور کد همو کبیری بیچاره شرمنده کردی آخه بسواده همو بیچاره شرمنده کردی همو بیچاره اوجه نمیدونه که ای خدا چیکار کنه شما اپا یگون دوستانی کبیری یگون قاضی یگون کسی وکیلی کسی هستین من قاضی یگون کسی نیستم نخیزه یک کسی دیگر شرمنده نکنه اپا ببین نحضرت اسلام در زمین نزنه اپا یا لحظه همین مسئله که شما من روز یک مسئله دودو جان اتویلوف در همینجا صحبت کردم که یک انسان دودو جان اتویلوف هم سگ شیطان یا لحظه من تأخیر نکنین اگر یک بار تأخیر کنین من خودم از این برنامه خارج میشه من در جایی که تأخیر از دیگه نمیکنم تمام دودو جان اتویلوف در سال 15 بود یا 16 بود اولای 16 و آخرای 15 همه قطعه بود تقریبا یک نفر اومد از اسم گروه 24 و نه گروه 24 بود نه طرفدار گروه 24 بود یک امنیتی ابله از اسم نام گروه 24 دودو جان اتویلوف احساسی کرد پرووکاسیونش کرد و دودو جان اتویلوف اومد دشنام کرد و حاضر دودو جان اتویلوف در کنار گروه 24 است و برها از گفتش شرمنده است و میگه بخشیشم پرسید و گفت که من با احساسات دوده کردن. یعنی وقتی که شما حوض میبروی همینجا شما از نوع کبیری وقتی حرف میزنید همین حرف شما دفاع از کبیری نیست بلکه کار میکنید که در همینجا ابروی همون شخصیت بیشتر بریزه. چرا؟ چون بحثای کردن میشه یک نفر در برنامه محمد اقبال ابروش نرسونه. یا لحظه من وکیل محمد اقبال نیستم که این سوال برای من بکنید. وقتی که شما اینجا میبرین در اسمی کسی حرف میزنین یعنی منظور است که شما به بحث ما همون را میکشین. یک نفر دیگه اینجا میبره او را اینامی که شما در بحث میکشین حقارت میکنه در همینجا گناهگار او کسی حقارت میکنه شما تاثیرگذاره. وقتی که یک انسان قتل میکنن سبب قتل همون اول میپرسن که چرا چی باعث گشت شاید که همون انسان را قتل کردن همون انسان را پرووکاسیون کرد که او را قتل کرد یعنی خود دفاعی این چی نمیشه. شما همینجا بیایی کار میکنه که همینجا همه مردم دشمن میشون بو کبیری دشمن میشون نگاه کنه منطقی گفتم گوش کن همین خاطر چی در کار است شما نه وکیل اون باشید نه مدافع اون باشید. جان گوش کن اکا جان من تلخه میکفم مبارزه را یکمش انمیا کلیت کردم. گوش کن وقتی که میدروی کدام معلمه نهضت اسلام میبروی وای ای خیلی بودو وای ای تریش کردن و ای خیلیش کردن دکزه دارم و با همونجا میگی که استاد کبیری آخه ما چیکار داریم با کبیری محیدین کبیری نهضتی محمد اقبال صدرالدین نهضتی ما برنامه مو جداگانه من رئیس سازمان جوانان برادر الماس یک انسان مستقل ما پریچو موضوع در همجا در موضوع محیدین کبیری و موضوع محمد اقبال صدرالدین شما درمده در موضوع نه با من رب داره نه با الماس رب داره. من سوال شما من گپای شما در یگم چه گفتنی نیستم. من فقط درآمد گفتی ممکن چهرهش گوش کنه دنیای پاسپورت های من در دستی همون گروه 24 هم هست آدرس های من در دست محمد اقبال هم هست فهمیده. اگر که من بوز باشم من میدونم من یعنی دهم ایتاش خودم دنگالا میکنم اگر من بوز باشم یکمش دویمش که من در عقلم در طوری نمیگیره که در برنامه محمد اقبال گوش که چی کار کردن او در برنامهشون چی گپا زدن با میگه استاد توکل شو با خدا که چیکار منه فکر باید ما دمی اونا نگیریم که مردم چیکار میکنن باید کاری بکنیم که سنی تاجیکستان رو بیشتر گپا که منم نمیگم اگر همین اپا یک سوال میکنم اپا شما همین چند در همین هفته گذشته چند مرتبه در همین سامانه مجازی در اومده صحبت کرد منظورم در همین کانال حسین اشرف در اومده ما تمام حسین اشرف انمی الماس در اومده گیم تمام. بله من همین صحبت‌های شما را اخیراً در این طرف میبینم تقریبا 99% درصدش
مسئله اختلاف با میان است 99% یا این طرف یا اون طرف یا با این یا با اون. آیا فکر نمیکنید مهم بز بدن نیست، مهم این که حرف شما اثر منفی بگذارد و بیسوادی ناتوانی اثر بگذارد که اون طرف اختلاف با میان بیاید؟ یعنی شما فکر نمیکنید شما در پرو کردن مردم، در نفرت ایجاد کردن بین احزاب ها، بین شخص ها تاثیر میگذارید؟ شما در همین فکر مهم چیه؟ مهم من باید ایدور تماشا کنم، من باید ایدور تماشا کنم در تنهایی صحبت کنید. اگر شما خوزی باشید بین این کار دیگر بزرگ زنگ بزنید. من شما بار دیده که من مثلا شما دیدم من صورتون چخلیه، من دلسوز همین رو بار نداره اومدم بین این حزب و حزب رو که تو جنگور فلان کار کردید تماشا بین. من هیچ نه من در تنهایی زنگ میزنم برادر این همین مسئله اختلاف است و این مسئله را نکشیده به مسئله اجتماعی را نکنه. اگر که حرفی من گرفت من یا لحظه اگر حرفی من گرفت من ثواب گرفتم، اگر حرفی من را نگرفت من همچون یک مسلمان، همچون یک تاجیک، همچون یک هموطن وظیفه خود را اجرا کردم. اون میکنه نمیکنه توکلش به خدا. به همین خاطر این مسئله اختلاف را بگذاری کنار. برادر الماس ما خروج میشم اگر بشینیم من بازم همین مسئله مشکلات مخالفه با میون میاد. یعنی ابراهیم بدونی جوشید ما را 800 نفر تماشا داره. برادران عزیز یک جهان تشکر، کسانی که ما را دستگیری کردن. من هم همه قچز گفتنیم که باید فکر نظر مردم گفته شوه و نه که تحقیر نشوه. مثال از اول اومد گفت که نمیدونم کبیریت مثال آورده محمد اقبال. من خواهش می‌کنم که اگر کدمت چی گپ خبر داره مثال در همه آدمو بروی بگه، مثال در برنامه من نگه، گپی من در پیش اشورف نگه، گپی مثال در یگون برنامه دیگه نگه. با من مشکلی داره یگون گپ داره مرحمت من برنامه دارم یا که با برادر عبیدالله بروی فکر نظرهاتون بگه. شما میتونید که تنقید بکنید، شما میتونید که طرفداری بکنید، نه که در پیش یک کسی دیگه برای مثال یک کسی دیگر سفید سیاه بکنی. او برنامه محمد اقبال وای برای ما چی گفت نگفت کاری وای درست میگن درست میگن. مثلا الماس دادگاهی بین حزب ها و حرکت ها نیست. خود دادگاهی قوزگی کردن نمیتونی. مثلا کی برای من یا برای خودت یا برای کسی دیگر یک مهر داده است که من برام بگم که فلانی فلان کار کرده است، ابله است، خائن است، کافر است و برام مهر بزنم. ما مسئله مهر زدن به عهده نگرفتیم که بیایم بین مخالفا هر اختلافی می شود، بین داخل حزب ها هر مشکلی که می شود باید بدونیم این خب انسان یک سوال داره میداره سوالش میتیا پاسخش میگیره میره. چرا باید من در پاسخ دادگی مثلا پافشاری کنم؟ مشکلی ندارد. اگر که بین اونها مشکل ایجاد شد چرا باید من به این مشکلات داده شود؟ بین خودشون حل بکنن. حزب‌های سیاسی باید در داخل خودشون همون اینستیتوت یا که دپارتمنت نظارتی و یا جای باید داشته باشن که اگر اختلافات به میان اومد باید اون نقاط مثل که یک شاخه حاکمیت مثلا تاجیکستان اگر در نظر بگیریم مثلا قانونگذار است، حکمت یا اجراییش میگن و سودی است قاضیات و این سه شاخه از همدیگر باید جدا باشن. در آینده تاجیکستان هم چنین میشود. قانونگذار قانونش هم میگیره، اجراییه عملی میکنه و سود نظارت میکنه و جزا میتیه برای. باید همین حزب‌های سیاسی چنین ساختار در داخلش داشته باشن و این ساختارها وقتی که میبینه که مثلا شورا ریاست و یا یک انسانی که همین کار کرد و یا که غیری چی در مابین همین اختلاف اومد این حالت بیا به میان بیا. ما کوشش تلاش داریم حتی در حرکتایی که ما هستیم و در جای ما هستیم چطور تشکیل بکنیم این چیز داشته باشه و اگر این چیزا موجود نباشه مشکل تو به میان میاد. ولی ما چی حق داریم که بریم در مسئله مثلا داخل حزب نهضت اسلام دخالت بکنن، مشکل خودشون حل بکنن و این مسئله به اونها تعلق داره یا که به مشکل حرکت سیاسی گروه بسیار اگر مشکل دارن خودشون حل بکنن یا اینکه بین حرکت سیاسی گروه بسیار و حزب نهضت اسلام اگر مشکل دارن خودشون حل بکنن. خودشون صلاح‌تر میدونن برای اونها چی خوب است و چی بد است. سیاست اساس منفعت هاست و اگر منفعت اونها با هم دیگر یک بیا بکنن، اگر منفعت یک نمیاد ما چی باید بیایم با اونها منفعت بفهمونیم.
اونها هم که عقل دارن، اونها هم که قلم دارن، اونها هم که دانش دارن میفهمن یک چیزا. همین خاطر ما قوزی نیستیم. بیا اگه خورید چه معلومات بود میگیم نه بستیم یا بریم دیگه. نه تمام خداحافظی می‌کنم. منم راستش میون مدار گرفت. 4.5 ساعت 6 دیگه. من خب چشمم صدار میگیره. برای چیه؟ میزنم چشمم. خب اینجا چند کسا در کامنت ها گپای خوب نویسن نسبت خودت ملادس و بدلو نه مسئله تعریف توصیف هیچ وقت نه. وقتی که یک انسان یک گپی مثال ساز میزنه، مثال شما واسه نظر با من مثال گپ زدن شما میدروید در برنامه من شما در اومده گیتا 500 نفر زیاد چی برای که شما لهجه گپ زنیتون دیگه طرزی گپ زنید من همون کوچگیده قبولم کنه گفتم شهرامک امریکا من خدمت ایدئال کردن نمیتونم. هر هم زیباگیر هم در همون لهجه هاست. اگر لهجه نباشه بازم زیبا. من از زیاد نمیفهمن بچه‌ها کو خیلی بیشتری مردم شکایت میکنن که من نمیفهمم کو با همین خاطر گوگل غرمی گپ میزنن من میگم کو سر کردم کم میشه. ما تشکری میکنیم که شما در برنامه ما اشتراک کردید. من اگر خودت میشم دیگه من خیلی خرسندم که مثال برادرای مخالف میان در برنامه‌های ما اشتراک میکنن. به خدا این سرجمی ما انشالله من امیدوارم که اولی روزش میشه محمد اقبال میاد، اشورف میاد، کبیری میاد، دادا جان عطاقلویف میاد، شرف الدین گدایف میاد، همه اینها میان در برنامه من اشتراک میکنن. من آرزوی چیزا دارم که این مردم میاین ما همه کسا سرجم میشیم میریم رحمان و سرنگون میکنیم. ما سرجم میشیم در این شکی نیست، اما از کسای باقی میمونه در مابین که بین حزب‌ها اختلاف به میان میاره اونها روشون سیاه میشود. هر کسی که رهبر حرکت سیاسی گروه 24 اومد بد گفت و او را خائن شمارید و امروز در زندان است، او رو آبروش میروه. اگر فردا منفعت ها بین حزب‌ها با هم بیایه، همطوری که اگر برنامه ما را تماشا کرده باشید در مسئله اوکراین، من همه حرف زدم وقتی منفعتی یا ارزش‌های روسیه و امریکا یک شوه دیگه اوکراین قربان میشوه، از بین میروه دیگه. اونها دیگه در مسئله اوکراین بین خودشون صحبت میکنن، اوکراین حتی دعوت نمیکنن. فهمیدین؟ همه خیلی وقت حزب‌های سیاسی با هم منفعت چون یک میشوه و اینها با هم نزدیک میشون، همین کسایی که امروز میان به خاطر یک نفر دیگه با یک حزب دیگه میاد بدبینی میکنه، حرفای بد میزنه و اختلاف وارد میکنه، جنگ میکنه، ابروش میره و تنها میمونه و توقع میمونه و او زمانی هست که همه دروش توف میکنن. به همین خاطر ما باید کوشش کنیم که هیچ وقت به خاطر یک شخص دیگر، یک حزب حرکت، یک سازمان و یک نفر دیگر بدون دلایل اثبات کننده حرفی نزنیم. اشخاص بودن که حرفای زدن که هیچ اثباتی ندارن در مسئله حرف، یعنی بدون اثبات نباید ما بیایم بگیم که فلانی مثلا بزی حکمت است. خب تو اثبات که نداری نمیشود نقاط رضایت که اون آینده شرمساری به میون بیارد. به همین خاطر مطمئن باش که روز میشود که همه ای اشخاصایی را که نامشون گرفتی در برنامه نه در اینا را ما در منبرها در یک جا خواهیم دید. سهراب ظفر اگرچه با حزب نهضت اسلامی تاجیکستان قطع ارتباط کرده بودن، وقتی در مسئله بدخشان وقتی صحبت رفت در اونجا آشکار گفت که ما عین حال وقتی که هدف تاجیکستان و رفت بازگشت به تاجیکستان باشه هیچ چیز سر راه ما را نمیگیره. با دشمن ما میریم اتحاد میکنیم، میریم تاجیکستان رو میگیریم. ما آماده ایم با نهضت بشینیم و یک سازشنامه را بنویسیم که ما یک سال با هم اتحاد میکنیم تا زمانی که تاجیکستان از دست همین ظالم نگیریم ما میریم برمیگردیم تاجیکستان. این حرف سهراب ظفر در یک جلسه در عموما در بین بچه‌ها زد. این ارتباطی که عین حال هست این به خاطر اون است که آینده حزب‌های با یکدیگرش کوشش نکنن ایش در مابین ایش دخالت کنه، ایش در ایش دخالت کنه، ایش به نظر نگیره، ایش به نظر نگیره، بلکه گوناگون اندیشی و دیگرگونی را در مابین یکدیگر بپذیرن و یکدیگر را قبول بکنن و اگر قبول نکردن این مشکلات ها به میون میآید. این یک درس عبرت است و این چیزی دیگری نیست که باید دیگر تمام درجه گردن کسی دیگر از زدگی است و حزب‌ها با هم یا که حرکت‌ها با هم یک جا نمی‌شود. این یک زمان کوتاهی را میخواد و در حالت ضروری
با همدیگر اتحاد میشوند، ولی کسای روشون سیاه میشود که در همین موبایل به حرف یک کس منفعت داره که باور کرد یک نقطه را گفتش، اومد در همین موبایل اومد حرفایی زد که ضرر رسون به یک حزب، ضرر رسون به ایمیج یک راهبر یک حرکت. پس آینده در این شکی نیست که در این موبایل اینها روشون سیاه می شود. به همین خاطر من این مادر چندین بار فرمودم که مادر عزیز کوشش کنید مسئله اختلافی را در داخل حل بکنید و هیچ وقتی نبروین در برنامه در عموم، یعنی کسی باشین که فقط از زبانتون اختلاف به میان بیاید. یعنی این شخصیت نباید باشین، شخصیت باشین که از زبان شما محبت، سرجمعی، اتحادی، وحدت به میان بیاید. شما وحدت سالار باشه، شما کاری کنه که وحدت رو به میان بیاری، اتحادی رو به میان بیاری. همیشه هر از اختلاف زدید کجا بوی اتحاد میآید؟ در کجا شما میتونید یک نفر با یک نفر دیگه اتحاد کنید؟ بازی شما اومدی مثلا در بین مثلا محیدین کبیری و محمد اقبال حرف بد زدید، فقط چگونه میخواهید هر دم اینا رو شما با این اختلافایی که بین یک دیگرش ایش بد میگه، اوش خوب میگه، ایش خوب میگه، اوش بد میگه، بتونید اتحاد جمع کنی؟ نمیشود دیگه، خودت نمیتونی نمیکره بکنی. اونها شاید یگان نفری دلسوز دیگه در مابین شو بیا اونها را اتحاد بکنه و چی روی شما آخر میشود با سیاه، اونها با هم دیگر میشوند دوست و روی شما در مابین سیاه. به همین خاطر باید ما کوشش تلاش کنیم که در جنگ و دعوای دو نفر خودمون دخالت نکنیم، کوشش بکنیم برای اصلاح، اون هم در پشت پرده. اگر که نشید پس کوشش تلاش کردیم و اوش به خدا میسپریم و ما یتوکل علی الله فهو حسبه. هر کس توکل کرد به خدا، خدا بوست. ما توکل میکنیم میریم دیگه برای خودمون. بله. یا جهان تشکر برادر عزیز. زنده باشی برادر، زنده باشی. دیگه خارج میشیم، خداحافظی که دیگه با من خارج میشم دیگه، خودت بعد دیگه خداحافظی میکنی. بله. منم خداحافظی میکنم. زنده سلامت باشین. از تمام برادران تشکر که این مدت با ما بودن، از برادر الماس برای زحمت ها و تلاش هایی که طول 4.5 ساعت در بخش مستقیم بودین. واقعا تشکر از زحمت، تلاش، وقت مصرف کردین. و بازم برات راجع به برادرت که هفته دیگه زندان شد، پروردگار دعا میکنم که صبر جمیل دیگه، امیدوارم که پروردگار ظالما را شکست میده و برادر شما و دیگر بزرگانی که در زندان هستند در کوتاه‌ترین فرصت آزاد میشوند و امیدوارم که این ملت از اون ارزش هایی که داره آگاه میشه و اون نقطه اصلی که تاجیکستان است و آزادی او است به اون میرسه و میاد این ظلم و ستم، این فساد و این چاپلوسی را از بین میبرد و با اون شایسته سالاری، با اون راه مقدسی که ما هممون آرزوی او را داریم رسیدن برای دین صراط المستقیم است، با اون میرسیم و تاجیکستان را اون تاجیکستانی میسازیم که همه در یک فضای صلح، آرامش و یکدیگر پذیری زندگی میکنیم و هیچ نفر دشمن یک نفر دیگر نمیشود و هر عقیده گوناگونی که نداشته باشیم تاجیکستان رو گوگوش فال میکنیم و زندگی میکنیم. همونطور که اجدادان ما این سرزمین رو برای نه تنها تاجیکان بلکه برای دیگر ملت ها یک سرزمین آسایشته و آرام انجام داده بودند که در اونجا ملت ها زندگی کردن. امروز هزارها ملت ها رو در آسیای مرکزی میبینیم، همه اینها با شرف ما در اونجا زندگی کردن، اونجا خانه خود اختیار کردن و همین گونه ما را بتوانیم که یک ملت باشیم که از بزرگای خود با آموزیم آینده نسل آسیای مرکزی را زیر دست خود بگیریم، زیر کنترل بگیریم و صلح و آرامش را در این منطقه به میان بیاریم. دیگه همه شما رو به پروردگار میسپارم. الله همه شما را حفظ نماید. السلام علیکم و رحمت الله. تشکر زیاد شما. خب برادران گرامی قدر، یک نفر من گفت که بیننده های تو فکر، من همیشه میخوام که بفهمم ما 190 لایک داریم، ما را 700 نفر تماشا داره. برادرای عزیز، همین 200 تا لایک نیکو میشه و یا که همین واقعا همین مردمی که من تماشا دارن فکرن، همون گپی همون انسان میخوام که اثبات بکنم. ما 190 تا لایک داریم، ما را 700 کس تماشا داره، 200 تا لایک میشه و پروسته. خب بعد انشالله که 200 لایک آجی زیاد چه من آماده هم که برادرای عزیز چند ساعت دیگه با شما بمانم. مثال من 3 تا بچه میگذرده با میمونیم. برادران عزیز واقعا دستان در نکنه، گپ تا ندارم.
همتون تشکری، کسانی که اشتراک کردن، کسانی که لایک موندن، کسانی که ابونه شدن، کسانی که اشتراک کردن، دستاتون درد نکنه. در برنامه‌های آینده بازم دعوت دارم از همه مخالفین، مقابلین، از همه طرفداران به طرف خواهش میکنم که بیاید در برنامه ما اشتراک بکنید. هدف من سرجمعی همین ملت سرنگونی رحمانوف، یگان چیز دیگر نیست. به همین خاطر برادرای عزیز به طرف نباشه، ما را دستگیری بکنید، بیاین صحبت بکنیم. تا برنامه‌های دیگر، خدا نگهبان. سلام علیکم.